سلام و ارادت خدمت شما دوستان عزیزم. اولین داستان رو بچه بریم با هم دیگه داشته باشیم. The Captain and Fisherman. The Captain and Fisherman. ناخدا و ماهیگیر. The cautious captain of a small ship had to go along a coast with which he was unfamiliar. داره میگه یک ناخدای هوشیار از یک کشتی کوچیک مجبور بود که در امتداد go along میشه در امتداد a coast میشه ساحل، ساحلی که نمیشناخت مجبور بود he was unfamiliar نمیشناخت مجبور بود حرکت کنه. So بنابراین he tried to find a qualified pilot to guide him. برای همین اون تلاش کرد he tried بچه ها گذشته است اون تلاش کرد تا یک ناخدای آشنا بچه پایلوت همون ناخدا میشه چون ما اینجا راجع به کشتی داریم صحبت میکنیم میشه ناخدا. من تو اگر مثلا در مورد هواپیما صحبت میکردید میشد خلبان. to guide بنابراین تصمیم گرفت یه ناخدای آشنا qualified pilot یعنی کسی که کاربلد بشه ناخدای کاربلد رو پیدا کنه برای اینکه اونو به سمت اونجا بتونه راهنماییش بکنه. He went ashore in one of the small ports. اون ashore یعنی ساحل بچه ها. اون رفت به سمت ساحل در یکی از اون بندرهای کوچیک توقف کرد. پورت بچه ها اینجا معنای بندر میده. small port یعنی بندر کوچیک. Where his ship stopped که کشتی اون اونجا توقف کرده بود. And a local fisherman pretended و یک ماهیگیر محلی fisherman میشه ماهیگیر لوکال میشه محلی pretend میشه در واقع وانمود کردن. pretended بچه ها ببینید داره گذشته است. ما یه داستانی تو گذشته رو داریم نقل میکنیم برای همین افعال به صورت گذشته اومده. pretended that خب وانمود کرد که چی؟ he was won because he needed some money و اون اینطور وانمود کرد که اون همون کسی هستش که اون بنده خدا دنبالش میگرده. برای چی؟ به خاطر اینکه اون یه مقدار پول نیاز داشت، به پول احتیاج داشت. ادامه بدیم بچه‌ها با هم دیگه. The captain took him on board and let him tell him where to steer the ship. داره میگه که اون کپتن اون ناخدا took him اونو سوار کشتی کرد on board and و به اون اجازه داد و به اون گفت where to steer the ship که کشتی رو به سمت کجا برونه. ببینید بچه ها این عبارت و این اصطلاح روندن کشتی خب برای ماشین ما درایو استفاده میکنیم میگیم درایو کار درایو موتور بایک خب اما وقتی که میاد در مورد کشتی ما داریم صحبت میکنیم میشه steer where to steer the ship چطوری شما در واقع میتونید کشتی رو به اون ساحل برسونید. بچه قبل از که باز بخوام حالا ادامه بدم این قصه رو با شما بخواستم یه خواهش دیگه هم ازتون بکنم اون که بچه این ویدیو رو هم لطفاً لایک بکنید که ما بتونیم اینو به دست همه دوستان عزیز برسونیم. خب بریم ادامه قصه رو هم ببینیم با آخرش به کجا میرسه این ناخدا و این ماهیگیر محلی. After half an hour بعد از نیم ساعت the captain ناخدا began فعل گذشته است اینجا در واقع شروع کرد به چی؟ to suspect مشکوک شد that که the fisherman did not really know what he was doing که میگه بعد یه نیم ساعت که گذشت خب began to suspect. ببینید بچه داریم میخوام بگیم مثلا شروع کرد به مشکوک شدن که چی؟ the fisherman اون ماهیگیر did not really know نمیدونست what he was که داره چه کار میکنه what he was doing or where he was going یا داره به سمت کجا میره. so he said to him بنابراین اون بهش گفت are you sure you are a qualified pilot تو مطمئنی که یه نوع خدای ماهر هستی؟ ببینید بچه‌ها یه نکته خیلی جذاب میخوام اینجا بهتون بگم. ببینید ما راجع به گذشته اینجا صحبت میکنیم اما وقتی راجع به یه کاری که تو گذشته انجام شده میخواد بیاد صحبت بکنه میاد گذشته استمراری استفاده میکنه. he was doing he was going
خب اینا همش میشه گذشته‌های استمراری. خواهشم اینه که حتما اون پلیلیست گرامر ما رو ببینید یا اون ویدیویی که من کل گرامر گذاشتم که انتهای این ویدیو هست تو آیم، الان کلیک بکنید هست. خلاص آقا به این مشکوک شو که آقا تو اصلا میدونی داری چیکار میکنی یا نه. بعد چی شد؟ Oh yes answered the fisherman. بله اون ماهیگیر جواب داد که بله میدونم دارم چیکار میکنم. I know every rock on this part of the coast. داره میگه که من هر سنگ این بندر رو خب از کنار دریایی که وایسم میشناسم. یعنی میخواست بگه من خیلی واردم دیگه. داره میگه هر سنگ من اینجا، یعنی تو سوالی که وایسم همه سنگایی که اونجا هستن رو میتونم ببینم. Suddenly there was a terrible tearing sound from under the ship. داره میگه ناگهان there was a terrible tearing sound، یه صدای پاره شدن خیلی شدید از زیر کشتی اومد. At once the fisherman added در همون لحظه بود که اون ماهیگیر اضافه کرد and that's one of them، و این یکی از اون سنگ ها بود. یعنی مثلا خیلی با اعتماد به نفس بالا داشت خالی هم میبسخه این بنده خدا. هری خیلی خوب بچه، در واقع این قصه که اینجا داشتیم به این شکل که شما دیدید به پایان رسید. خب دوستان عزیزم ببینید هدف این قصه در واقع این هستش که هم جنبه فان داشته باشه و هم کلماتی که اینجا استفاده شده کلمات کاملا ساده‌ای باشه برای اینکه شما به صورت کامل بتونید تعریف بکنید. این قصه اول به این ترتیب تموم شد. اگه دوست داشتید تا اینجا ویدیو رو حتما لایک کنید. بریم بچه‌ها قصه بعدی رو ببینیم. The old man and whiskey. Harry did not stop his car at some traffic light when they were red. داره میگه که هری did not stop his car، ماشینشو متوقف نکرد. کجاها؟ at some traffic lights، در واقع روی یه جاهایی که حالا چراغ راهنمایی رانندگی بود. when they were red، داره میگه که حالا اگه خیلی روان بخوایم ترجمه بکنیم میگه هری وقتی که چراغ قرمز شد ماشین خودشو نگه نداشت. چی شد خب؟ and he hit another car، و اون با یک ماشین دیگه برخورد کرد. ببینید بچه‌ها واسه اگه راجع به برخورد کردن با یه ماشین دیگه، یه شخصی، هر اشیاء دیگه بخوایم صحبت کنیم از کلمه هیت میتونیم استفاده کنیم. and he hit another car. خب بریم ببینیم چه اتفاقی افتاد. Harry jumped out and went to it. ببینید دوباره بچه‌ها چون داریم داستان میگیم اینجا از فعل گذشته استفاده کردیم. jumped گذشته است، went گذشته، go به معنای رفتن هست. داره میگه هری از ماشین پرید بیرون و رفت اونجا ببینه چه اتفاقی افتاده. He was very frightened. اون خیلی ترسیده بود. ببین بچه frighten میشه ترسیدن. He was frightened. ببینید این یه ساختار مجهول داره که حالا توضیحاتش رو تو اون فایل گرامر دادم. And said to Harry، اون خیلی ترسیده بود و به هری گفت What are you doing؟ چی کار میکنی؟ What are you doing؟ داری چی کار میکنی؟ حواست هست؟ بعد You are nearly killed me. داره میگه نزدیک بود منو بکشی. بعد Yes Harry، از هری جواب داده بله I'm very sorry، من خیلی متاسف هستم. He took a bottle out of his car and said داره میگه که اون یه بطری از داخل ماشینش در آورد. He took بچه میشه گذشته. A bottle out of his car، اون یک بطری از داخل ماشینش در آورد. And said و گفت Drink some of this then you'll feel better. داره میگه کمی از این بنوش و این حال تو رو بهتر میکنه. You'll feel better، و این حال تو رو بهتر میکنه. He gave the man some whiskey. داره میگه اون به اون آقاه یه مقدار ویسکی داد. الان به جای اینکه ماشین زده در و داغون کرده، به جای اینکه خسارت یارو بده تازه داره چی هم بهش تعارف میکنه. And the man drank it but then he shouted again You nearly killed me. داره میگه که اون مرد drank it، بچه drink میشه نوشیدن، drank میشه گذشتش، اون خلاصه خورده. And then she shouted again، دوباره فریاد زد You nearly killed me، تو تقریبا یا نزدیک بود که منو بکشی. بعد داره میگه هری دوباره چه کار کرد؟ هری gave him the bottle again. هری یه بطری دیگه هم
به اون داد. And the old man drank a lot of whiskey. داره میگه که اون پیرمرده یه مقدار خیلی زیادی از اون نوشیدنی رو خلاصه نوشید، از اون حالا چیزی که اونجا بود. بعد چی شد؟ Then he smiled and said to Harry, Thank you. I feel much better now. But why aren't you drinking? داره میگه که اون پیرمرده بعد اینکه خلاصه کلی از اون داستان رو خورد و از اون حالت آتیش خارج شده به هری گفته Then he smiled. اون لبخند زد and said to Harry و بعد به هری گفت Thank you. ازت ممنونم. از شما متشکرم. I feel much better now. I feel much better now. الان احساس خیلی بهتری دارم. But why aren't you drinking? اما تو چرا نمی نوشی؟ حالا ببینیم هری چی جواب داده. Harry answered, Right. I don't want any whiskey now. هری جواب داد. Harry answered, بله الان من نمیخوام. I'm going to sit here and wait for the police. آها الان شما دوستان عزیز دیگه کلکی که این هری زده رو احتمالاً متوجه شدید. من میخوام اینجا بشینم و منتظر بمونم که پلیس بیا. خلاصه این هری، این بنده خدا پیرمرده فکر کرد که این هری داره بهش لطف میکنه، دیگه نمیدونست که این کلک زد. الان چون پلیس که میومد دیگه چیکار میکرد؟ تست الکل. اینجا تست الکل میگیرن دیگه. تو ایران این خیلی مرسوم نیست، انجام نمیشه، اما تو کشورهای غربی مثلا ما تو استرالیا که زندگی میکنیم اولین کاری که میکنن از راننده تست الکل میگیره. همون بنده خدا پیرمرده با اینکه مقصر نبوده، چون احتمالاً تست الکلش مثبت میشه، اون رانندگی اون تصادف میفته گردنش. خیلی خب بچه‌ها، کیف کردین از این داستانم؟ اگه اینطور بوده و هنوز سابسکرایب نکردی و لایک و نظری، همین الان به افتخار خودت که داری برای یادگیریت وقت میذاری بزن. بریم بچه‌ها داستان بعدی رو هم دیگه ببینیم. I can never find shoes for my feet. من هرگز نمیتونم کفش برای پاهم پیدا کنم. خب این دیگه چه داستانیه؟ One of Harry's feet was bigger than the other. داره میگه یکی از پاهای هری، این هری هم همچنان داستانش ادامه داره. One of Harry's feet، یکی از پاهای هری was بود bigger than the other، از اون یکی بزرگتر بود. ببینید بچه راجع به بزرگتر بودن چجوری میایم استفاده میکنیم. اون صفت شما ER میگیره، بعد than دارید و بعد حالا اون قسمت بعد میگه was bigger than, smaller than. این بازی یک ساختار گرامری هستش که باید اون بخش گرامر ببینید. I can never find boots and shoes for my feet. میگه من هرگز نمیتونم چکمه یا کفشی رو برای پاهم پیدا کنم. He said to his friend Dick. داره میگه اون به دوستش دیک گفتش آقا من هرگز نمیتونم چکمه یا کفش برام پیدا کنم، برای اینکه یکی از پاشم اون یکی پاهاش بزرگتر بود. Why don't you go to shoemaker? Dick said. دیک بهش گفتش آقا چرا پیش یک کفاش نمیری؟ خب ببینید بچه‌ها، کفاش چی میشه؟ میشه shoemaker. shoemaker میشه کفاش. A good one can make you the right shoes. یک کفاش خوب میتونه برای شما حالا یک کفش خیلی خوب با اون سایزی که میخوای رو چیکار کنه؟ درست کنه. حالا بریم جلوتر ببینیم داستانش چیه. I've never been to a shoemaker, Harry said. هری بهش گفتش که من هرگز سراغ یک کفاش نرفتم. Aren't they very expensive? اونا خیلی گرون نیستن؟ No, Dick said. دیک گفتش که نه. ببینید بچه یه نکته جالبی هم راجع به قصه گفتم توی انگلیسی به شما بگم. وقتی یه جمله ای رو میخوان بگن، توی این اصطلاحاً این علامتی که اینجا شما دارید میبینید علامت کوتیشن اصطلاحاً بهش میگیم، یعنی نقل و قول. خب این جمله فرد رو توی نقل و قول میذارن، بعد اسم فرد رو میذارن و بعد کلمه said یعنی گفت رو این در واقع میذارن. این در حالی که تو فارسی ما برعکس میکنیم، یعنی چی؟ یعنی اول میگیم هری گفت، بعد اون جمله رو میایم استفاده میکنیم دیگه، درسته؟ منتها تو انگلیسی این برعکسه، یعنی اول جمله رو میگن، داخل کوتیشن هم قرار میدن به معنی اینکه نقل و قول، و بعد اسم اون فرد رو said رو میگن. اینو هم توجه بهش داشته باشید. Some of them aren't. بعضی از اونها گرون نیستند. There's a good one in our village and he's quite cheap. داره میگه که یه خوبش تو شهر ما، تو اون حالا دهکده ما، روستای ما هست و خیلی هم ارزونه. He's quite cheap. ببینید بچه ها این خیلی
عبارت جذابی، یعنی تو انگلیسی کسی که میخواد نیتیو صحبت کنه، مثل آدمای نیتیو صحبت کنه، اینطوری جمله است. he's quite cheap. ببین معمولا ما تو فارسی چی میگیم؟ اینایی که مثلا حالا یه مقدار سطح بیسیک میگیم he's very cheap، very استفاده میکنیم، درسته؟ میگیم خیلی ارزونه ها، ولی به جای کلمه very شما میدونی he's quite cheap، it's quite expensive. میدونی وقتی میخوای بگی کاملا یه صفت زیادی رو میخوای به یه موضوعی بدی، از کلمه quite میتونی استفاده بکنی. اینم یه نکته‌ای بود که تقدیم شما شد. خب ببینیم آقا بالاخره این پای هری به کجا میرسه. Here's his address. Here's his address. بفرمایید آدرسشه. He wrote something on a piece of paper and gave it to Harry. wrote گذشته است. gave گذشته است توی این جمله. چرا؟ چون ما داریم داستان تعریف میکنیم. He wrote something، یه چیزی نوشت on a piece of paper، روی تیکه کاغذ، and gave it to Harry، و دادش به هری. Harry went to shoemaker in Dick's village a few days later. داره میگه که هری went میشه گذشته go، رفت به اون کفاشی که تو دهکده دیک بود، چند روز بعدش رفت اونجا. And the shoemaker made him some shoes. و اون کفاشه براش چند تا کفش درست کرد. made گذشته make هست بچه ها. Harry went to the shop again a week later and looked at the shoes. هری یک هفته بعد خلاصه رفت اون فروشگاهه که خلاصه کفشا رو ببینه چه اتفاقی افتاده. Then he said to shoemaker angrily, you're a silly man. داره میگه که خلاصه بعد یک هفته که برگشت اونجا با اون کفاشو گفت تو خیلی مرد نادونی هستی. سیلی بچه میشه نادان، احمق. خیلی مرد نادون احمقی هست. این کلماتو خیلی تو انگلیسی نباید استفاده کنید، خیلی مؤدبانه نیست. ببینیم چی میگه بعد. I said make one shoe bigger than the other. میگه من بهت گفتم که یکی از کفشا رو بزرگتر از اون یکی درست کن. But you've made one smaller than the other. اما شما یکی از اونا رو کوچکتر از اون یکی در واقع اومدید درست کردید. یعنی به جای اینکه بیاد یکیشو بزرگ، یعنی یه پاش که سایزش درست بوده، به جای اینکه بیاد اون یکی رو بزرگ کنه، برداشته اون یکی رو چیکار کرده؟ کوچکتر کرده. این بنده خدا هری هم از کفش شانس نیاورد. بچه‌ها از این داستانا اگه خوشتون اومده داخل کامنت ها بنویسید برای من کدوم داستان براتون جذاب‌تر بود. حالا من که بخندم ممکنه بگی این خیلی بی‌مزه است، ولی خب به نظر من خیلی خوشمزه بود این اتفاق. این خود این داستان تو این لحظه خودش یه جورایی جوکه. داخل کامنت ها بنویسید. اگر هنوز سابسکرایب نکردید و جزو 65% هستید، آقا سابسکرایب کنید. سابسکرایب کردن برای شما دوستان عزیز کاملا رایگانه و بهتون کمک میکنه که ویدیو بعدی رو ببینید و البته لایک هم فراموش نشه. بریم داستان بعدی. Destiny. During a momentous battle. ببینید بچه‌ها کلمه، حالا اون رفقایی که میخوان مخصوصا امتحان تافل یا آیلتس شرکت کنن، این کلمات بچه‌ها میتره کنه تو رایتینگ یا تو اسپیکینگ اگه استفاده بکنید کلمات میتره کنه. During a momentous battle ها داره میگه در طول یک نبرد بسیار مهم و سرنوشت ساز ها Japanese general decided to attack even though his army was greatly outnumbered. ببینید بچه‌ها اینجا دو عبارت خیلی جذاب وجود داره، من میخوام اینا رو براتون توضیح بدم تو این جمله. A Japanese general decided، اولا که decided اینجا میشه گذشته، درسته؟ تصمیم گرفتش که حمله کنه. خب اگرچه even though اگرچه his army حالا سربازانش was greatly outnumbered، با وجود این که سربازاش در واقع خیلی تعدادشون کمتر بود. خب توجه داشته باشین. حالا البته این ترجمه که اینجا الان نوشته شده ترجمه صحیحی نیست. یعنی outnumbered یعنی چیه؟ عرضم به حضور شما خیلی تعدادشون کمتر بود نسبت به دشمن. outnumbered بودن یعنی یعنی اون سربازای دشمن تعدادشون خیلی بیشتر از اینا بودن، درسته؟ یه نکته اولا نکته که می‌خواستم اینجا در واقع خدمتتون بگم outnumbered بود. یه نکته دوم، ببینید بچه‌ها من تو داستان گذشته گفتم از کلمه quite اومد اینجا استفاده کردیم برای اینکه بگیم خیلی زیاد، ولی اینجا ببینید از کلمه greatly اومدیم استفاده کردیم. greatly داره میگه
greatly outnumbered، با که تعدادشون خیلی کمتر بود. درسته؟ به جای اینکه بگیم very outnumbered میگیم greatly outnumbered. لطفاً بچه‌ها به اینا دقت کنید. اینا هستش که در واقع شما رو تبدیل میکنه به یک کسی که حالا میتونه خیلی حرفه‌ای و مثل آدمای نیتیو صحبت کنه. خیلی خب بچه‌ها بریم ببینیم ادامه خلاصه این ژنراله که سربازاش هم خیلی کمتر بودن چی میشه. یه جمله بچه‌ها بهتون میگم destiny، عنوان این در واقع داستان هست destiny که این بالا نوشته شده که معناش میشه سرنوشت. بریم بچه‌ها ببینیم. He was confident they would win but his men were filled with doubt. بچه‌ها ببینید چقدر این جمله جذابه. He was confident، اون مطمئن بود they would win که اونها پیروز میشن. ببین وقتی راجع به یه اتفاقی که هنوز نیفتاده و اطمینان داریم میخوایم صحبت کنیم از چه فعلی استفاده می‌کنیم؟ از کلمه would استفاده میکنیم. درسته؟ He was confident، اون مطمئن بود they would win but his men، اما سربازاش were filled with doubt. ببینید بچه‌ها این کلمه، این حرف بی که این وسط میبینید خونده نمیشه، اما سربازاش تردید داشتن، دو دل بودن. ها بریم ببینیم این حالا چه کار کرده، چه تریکی زده. On the way to battle، تو مسیری که برای جنگ میرفتن they stopped at a religious shrine. تو این مسیری که داشتن میرفتن اونا در یک religious shrine بچه‌ها میشه معبد مقدس. ها مثلا مثلا ما به حرم امام رضا چی میگیم؟ holy shrine of امام رضا. درسته؟ holy shrine میشه معبد مقدس یا گنبد مقدس، یه همچین معنایی میده. religious shrine میشه معبد مقدس. توی معبد مقدس خلاصه اونجا وایسادن. after praying with the man، بعد از اینکه حالا با هم دیگه دعا کردن با سربازاش the general took out a coin and said، داره میگه که ژنرال یه سکه در آورد و گفت I shall now toss this coin، میخوام این سکه رو به هوا پرتاب کنم. I shall now toss this coin. ببینید بچه برای وقتی تاس میخوایم بریزیم یا سکه میخوایم در واقع به هوا پرتاب کنیم از این کلمه استفاده کنیم toss، از TOSS در واقع میایم استفاده میکنم. واسه بعد اینکه اونجا رفتن دعا کرده اینا یه سکه در واقع گفت آقا من این سکه رو میخوام بندازم هوا. خب بعد چی حالا؟ If it is head we shall win and if it is tail we shall lose. خب ببینید بچه‌ها ما شیر یا خط داریم دیگه. حالا توی ارزم به حضور شما فارسی اینجا چی دارن؟ اینا میگن head or tail. head میشه خط، tail میشه شیر. توجه کردین؟ پس سکه شیر یا خط ما میگیم، اینجا میگن head or tail، خط یا شیر. داره میگه که آقا اگه خط اومد میبریم، اگر شیر بیاد شکست میخوریم. Destiny will now reveal itself. سرنوشت reveal میشه آشکار کردن، فاش کردن، مشخص کردن. سرنوشت خودش رو الان مشخص میکنه. He threw the coin. ببینید دوباره اونجا برای toss the coin استفاده کردیم، اینجا یه فعل جدید تر یاد کردیم. throw THROW بچه ها میشه پرتاب کردن. He threw میشه چی؟ میشه گذشتش میشه. اون سکه رو خلاصه threw into the air، اون سکه رو خلاصه انداخت به هوا. And all watched intensely as it landed. چقدر بچه زیباست. داره میگه که اون سکه رو پرتاب کرد و همه and all watched و همه نگاه میکردن مشتاقانه، intensely مشتاقانه نگاه میکردن تا وقتی که این سکه روی زمین افتاد. بعد به نظرتون چی شد؟ It was head. در واقع اون خط بود. درسته گفته بود آقا اگه خط بیاد ما برنده میشیم، اگه تیل بیاد میبازیم. اون خلاصه عرضم به حضور شما خط اومد و the soldiers were so overjoyed and filled with confidence. ببین سربازاش قبلش ترسیده بودن، یادتون هست؟ دو دل بودن، شک داشتن. دارم میگی سربازاش خیلی خلاصه شادی کردن و از خودشون بیخود شدن و همه اعتماد به نفسشون رفت بالا. and they ببین بچه اینجا یه کلمه جذاب دیگه داریم، vigorously.
vigorously. البته اینجا این کلمه vigorously بچه با V در واقع باید نوشته بشه، با W نیست. vigorously هست، یعنی با قدرت vigorously attacked the enemy and were victorious. خب یه جمله بچه‌ها بهتون بگم در مورد در واقع تلفظ کردن. ببینید دوستان عزیزم، وقتی شما W رو میخواید تلفظ کنید نباید بگید the soldiers were so. were اشتباهه. وقتی شما میگید V میشه were درسته، یعنی لبا رو باید قنچه بکنید بگید were. خب یکی از جایی که در واقع ما وقتی فارسی تلفظ میکنیم همینجاست. vigorously attacked، پس داره میگه the soldiers were so overjoyed and filled with confidence that they were vigorously attacked the enemy and were victorious. داره میگه سربازا خلاصه خیلی خوشحال بودن و حمله کردن و پیروز شدن. After the battle، بعد از جنگ a lieutenant remarked to the general. داره میگه بعد از جنگ یه ستوان اومد به ژنرال گفت No one can change destiny. هیچ کس سرنوشت رو نمیتونه تغییر بده. یعنی اومد یه اشکالی بهش گرفت که آقا جنگ ما اومدیم اینجا بکنیم، حالا این چه داستانی با یه سکه، اگه این بیاد فلان میشه، اگه اون بیاد اینجوری میشه. یه اشکالی خواست به این بگیره. Quite right, the general replied. اون ژنرال گفتش که کاملا درست میگی. بعد چه کار کرد؟ As he showed the lieutenant the coin. داره میگه بعد اون سکه رو به اون ستوان نشون داد. Which had head on both sides. که نشون داد که هر دو طرف اون سکه چی بود بچه ها؟ خط بود. یعنی یه سکه داشت که دو طرفش خط بود. گفت اگه این بیاد اگه هد بیاد پیروز میشیم، اگه تیل بیاد شکست میخوریم. اما چون دو طرف سکه در واقع هد بود، خط بود، در واقع بهشون کمک کرد که بتونن تو اون جنگ پیروز بشن. به این وسیله در واقع میخواست چیکار کنه؟ به سربازاش یک انرژی بده. امیدوارم که این داستانا تا اینجا مورد رضایت شما بوده باشه. اگر بوده که لطفاً لایک رو افتخار خود که برای یادگیری وقت میذاری بزن. خب بریم داستان بعدی رو با هم دیگه داشته باشیم. The butterfly and the cocoon. The butterfly and the cocoon. A small crag appeared on a cocoon. cocoon بچه‌ها میشه اون پیله در واقع کرم ابریشم رو میگن. butterfly میشه پروانه، cocoon میشه اون پیله کرم ابریشم. داره میگه a small crack appeared on a cocoon. داره میگه یک شکاف خیلی کوچیکی روی پیله کرم ابریشم ظاهر شد. crack میشه شکاف، appear میشه ظاهر شدن. A man sat for hours and watched carefully the struggle of the butterfly to get out of that small crack of cocoon. داره میگه یه آقای نشست خلاص ساعتها با دقت. A man sat for hours. sat گذشته سیته. اون یه آقای یه مردی sat for hours ساعتها نشست. خب که چی؟ And watched carefully و با دقت نگاه کرد the struggle زحمت و تلاش of the butterfly پروانه رو to get out برای بیرون آمدن of that small crack از اون سوراخ کوچیک of cocoon از اون سوراخ کوچیک پیله نگاه کرد. Then the butterfly stopped striving. It seemed that she was exhausted and couldn't go on trying. اما داره میگه then butterfly stopped striving. اما پروانه دست از تلاش برداشت. Then the butterfly stopped striving. دست از تلاش It seemed اون به نظر میرسید that she was exhausted که خیلی خسته شده بوده. ببین بچه خیلی خسته شدن میشه exhaust. And could not go و نمیتونست بره on trying و نمیتونست به تلاشش ادامه بده. خب The man decided اون مرد تصمیم گرفت to help the poor creature. اون مرد تصمیم گرفت که به اون موجود یا اون مخلوق بیچاره کمک بکنه. چیکار کرد؟ He widened the crack by scissors. widened یعنی پهن کردن، گشاد کردن.
داره میگه که خلاصه برداشت یه قیچی آورد و اون سوراخ کوچیکی که بود و با قیچی باز کرد که مثلا میخواست به این پروانه لطف کنه. حالا ببینیم تا آخر داستان واقعا آیا بهش لطف کرده یا نه. The butterfly came out of cocoon easily. داره میگه که اون پروانه خیلی راحت از داخل اون پیلش بیرون اومد. But her body was tiny and her wings were wrinkled. این W که اولش هست خونده نمیشه. داره میگه اون پروانه به راحتی از اونجا خارج شد، اما her body was tiny. ببینید بچه دوباره به جای کلمه small که همه استفاده میکنن شما از کلمه tiny به معنی کوچیک استفاده کنید. صحبت کردن شما خیلی متفاوت‌تر خواهد بود. داره میگه که اما اون بدنش her body was tiny، بدنش خیلی کوچیک بود، and her wings و بالهاش were wrinkled و بالاش چروکیده بودند. خب ادامه بدیم با هم. The man continued watching the butterfly. این مرده همینجوری به این پروانه زل زده بود و نگاه میکرد. He expected to see her wings become expanded. اون توقع داشت که بالهای پروانه باز بشه که چیکار کنه؟ To protect her body، که از بدنش بتونه محافظت کنه. But it didn't happen. اما اینطور نشد. یعنی این آقای مثلا اومده بود که به این کمک کنه و انتظار داشت که این الان بالاش باز بشه، اما بالاش باز نشد. As a matter of fact، ببینید بچه‌ها یه جمله بسیار زیبا، مخصوصا دوستان عزیزم که تافل آیلتس دارن. As a matter of fact، در حقیقت the butterfly had to crawl on the ground for the rest of her life. در حقیقت the butterfly had to، اون پروانه مجبور بود crawl، خزیدن بچه ها میشه crawl، میشه خزیدن on the ground، روی زمین بخزه for the rest of her life، برای باقی زندگیست. for she could never fly، و اون نمیتونست هرگز پرواز بکنه. The kind man didn't realize that God had arranged the limitation of cocoon. اون مرد مهربون، بالا بنده خدا آدم خوبی بوده دیگه، میخواستم مثلا کمک کنه. The kind man didn't realize، اون مرد مهربون متوجه نشد. That God، که خداوند had arranged the limitation of cocoon، که خداوند این محدودیت رو برای پروانه قرار داده. And also the struggle for butterfly to get out of it. و پس یعنی میخواد بگی که این خدا در واقع اومده این محدودیت رو برای اون کلمه ابزاری قرار داده و اون تلاش برای اون پروانه که چی بشه؟ So that a certain fluid could be discharged from her body، که یک سری مایع خاصی از بدنش خارج بشه. A certain fluid، یه مایع خاصی could be discharged بچه اینجا میشه ترشح شدن، خارج شدن. from her body، از بدنش جدا بشه. to enable her، که به اون قادر میکنه، بهش کمک میکنه. to fly afterward، که در واقع بهش کمک میکنه که پرواز کنه. پس در واقع این طراحی که خدا اومده کردن، این بنده خدا برداشت به هم ریخت، چون اون مایع داخل بدن اون پروانه بنده خدا مونده بود، در همین این دیگه نمیتونست پرواز کنه. خیلی خب بچه‌ها میبینید تنوع کلماتی که تو این قصه ها وجود داره خیلی تنوع زیادیه. تو همین پیج که الان در خدمتتون، کلمه realize به معنای در واقع ارزم به حضورشون تشخیص دادن، فهمیدن. arranged limitation، محدودیت رو گذاشتن. struggle، تلاش، کوشش. fluid میشه مایع. discharge میشه خارج شدن، ترشح شدن. ببینید اینا enabled میشه قادر بودن، قادر کردن. اینا همش بچه کلمات جذابی بود به اضافه ساختارهایی که تقدیم شما رفقای عزیز شد. خیلی خوب. Sometimes struggling is the only thing we need to do. و این به نظرم بزرگترین درس برای ما دیگه ها. بعضی اوقات تلاش و کوشش تنها چیزی هستش که ما باید انجام بدیم. مثل بچه‌ها این زبانی که الان شما دارید یاد میگیرید، اگرچه ممکنه که شما الان دارید سخت میکشید، تلاش میکنید، اما همین که 3 تا 6 ماه در واقع با کانال صدای استرالیا همراه باشی، شما خواهید دید که مثل این پروانه که بالاشو باز میکنه و خیلی راحت پرواز میکنه، شما هم انگلیسیتون پرواز خواهد کرد. اگر تمرین کنید و زحمت بکشید
و به دیدن این ویدیو ادامه بدید. خیلی خوب. If God had provided us with an easy to live without any difficulties, then we become paralyzed. If God had provided us. داره میگه اگه خدا فراهم میکرد with an easy to live، یک زندگی خیلی راحت و آسون رو، without any difficulties بچه ها میشه سختی، بدون هیچ گونه سختی، چه اتفاقی میافتاد؟ then we become paralyzed. بعد ما فلج میشدیم. couldn't become strong and could not fly. نمیتونستیم هرگز قوی بشیم و نمیتونستیم که پرواز کنیم و به اون اهدافی که داریم برسیم. به نظرم خیلی داستان جذابی بود. خیلی خوب بچه، امیدوارم که تا اینجا ویدیو از دیدنش این داستان ها و از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. همچنان این ویدیو ادامه داره و شما متناسب با اون میزان وقتی که میخواید برای یادگیری وقت بذارید میتونید روزانه این داستان ها رو گوش کنید، هم انگلیسی رو تقویت کنید، هم به قول معروف یه چیز جذابی هم از تو هر کدوم از این داستان ها هست دیگه. یاد میگیریم یا میخندیم یا اتفاق جذابی. Do you know who I am؟ تو میدونی من کیم؟ One day a student was taking a very difficult essay exam. یه روزی یه دانشجویی مشغول دادن یه آزمون سخت مقاله نویسی بود. بچه من این فکر کنم ویدیوش هم شماها احتمالاً دیدین، ویدیو اینم درست کردن، این ویدیوش خیلی جذابه، بخونیم با هم داستانش رو. میگه one day یه روزی a student was taking a very difficult essay exam. دوستان عزیزم، آزمون دادن، ببینین take exam، ببین یکی از جایی که شما انگلیسی تقریبا نمیشه taking a exam. داره میگه یه دانش آموز خب چیکار میکرد؟ مشغول دادن یه آزمون سخت اسی، میشه مقاله نوشتن، مقاله نویسی بود. At the end of the test، در انتهای آزمون، the prof یعنی اون پروفسور استاد asked خواست all the students to put their pencil down. داره میگه از همه دانش آموزا خواست که مداداشون رو بذارن زمین. And immediately handing their test، و بلافاصله برگه خودشون رو تحویل بدن. آقا خودکار زمین، دست بالا، برگه ها رو میخوایم چیکار کنیم؟ جمع کنیم. The young man kept writing furiously. ببینید بچه چقدر جذابه کلمه furiously، با خشم و ناراحتی و با استرس. اون مرد جوان خیلی با خشم و ناراحتی و استرس خلاصه به این نوشتن ادامه داد. Although he was warned that، اگرچه he was warned، بهش گفته شده بود که if he did not stop، که اگر اون stop immediately، اگر خیلی سریع استوب نکنه، دست نگه نداره از نوشتن، he would be disqualified، اون از این امتحان محروم خواهد شد. داره میگه اون مرد جوان خیلی با خشم تو این اسلایدی که در خدمتتون کلمه furiously خیلی جذاب بود. warned بهش هشدار دادن، disqualify محروم شدن. خب ببینیم چیکار کرده. he ignored the warning finished the test. اون اخطار پایان و اینا رو ایگنور، در نظر نگرفتن، نادیده گرفت و امتحان رو تمام کرد. minutes later، دقایقی بعد، and went to hand the test to his instructor. دقایقی بعد رفت که برگه خودشو به اون استاده چیکار کنه؟ تحویل بده. الان فکر کنم دیگه همتون تو ذهنتون اومد که چه اتفاقی میخواد بیفته. The instructor told him he would not take the test. اون آموزگار، حالا اون استاد بهش گفت که آقا من برگه‌تو ازت نمیگیرم. حالا این استودنت چیکار کرد؟ The student asked، اون ازش سوال کرد Do you know who I am؟ میدونی من کیم؟ بعد این چی جواب داد؟ The prof said no and I don't care. اینجاش خیلی جذابه. اون پروفسور بهش گفتش که نه من اصلا اهمیتی نمیدم تو کی هستی. The students asked again Are you sure you don't know who I am؟ مطمئن هستی که نمیدونی من کیم؟ بعد یعنی حالا این پروفسور مثلا احساس می‌کرد که این حالا از موضع بالا اومده با استادش صحبت میکنه، میگه میدونی من کیم، میدونی، یه حالت انگار تهدید میخواد منو بکنه.
The professor said no. The professor again said no. پروفسور گفت که نه. Therefore, بنابراین the students walked over to the pile of the test. داره میگه بنابراین دانش آموز، ببینید بچه کلمات جذاب بهتون میگم، walked over به سمت برگیان رفت حرکت کردن. to the pile of test. pile بچه ها چی میشه؟ میشه برگه های حالا یه پشته، یه جمعی، مثلا از یه چیزی رو بهش میگیم یه پایل. a pile of apple, a pile of test. رفت خلاصه به سمت برگه‌های امتحانی. انگار این برگه‌های امتحانی همینجوری رو هم دیگه تنبار شده باشه. همین چیزی رو تصور کنید. placed his in the middle. چیکار کرد؟ اون برگه خودش رو وسط اون برگه‌های امتحانی خلاصه قرار داد. then threw the papers in the air. good, the student said. بعد داره میگه برگه خودش رو لابلای اون برگه‌هایی که اونجا بود قرار داد و بعد تمام برگه‌ها رو چیکار کرد؟ پرتاب کرد تو هوا. همه برگه‌ها رو خلاص تو هوا پرتاب کرد و گفت حالا خوب شو. He walked out. این پس داره میگه که اون از اونجا خارج شد و اون دانشجو قبول شد. چرا؟ چون استاد دیگه نمیتونست بفهمه که آقا این کی بود. خلاص برگه رو آورد دیر به ما تحویل داد. A long time ago، زمانهای خیلی دور، سالهای پیش، there was an emperor، یک امپراتوری بود، یک حاکمی بود، who told his horsemen، که به یکی از سوارکاراش میگفت که که if he could ride on his horse and cover as much as land area as he likes، که اگر اون بتونه سوار اسبش بشه و تا اونجایی که میتونه با اسبش یک سرزمینی رو طی بکنه، then بعدش the emperor، امپراتور یا حاکم، would give him، به اون میده چی رو؟ the area of land he has covered، اون مقداری از زمینی که در واقع اون اومده باهاش طی کرده. به نظرم خیلی اتفاق جذابیه دیگه ها. خب بعد چی شد؟ sure enough. خب ببینید دوستان عزیزم، یکی از ارزم به حضور شما اینجا میتونم بگم یکی از اصطلاحات جذاب زبان انگلیسی رو در خدمت شما هستیم. میگه sure enough بچه‌ها یعنی چی؟ خب یعنی همونطور که انتظار میرفت. sure enough همونطور که انتظار میرفت. یه اصطلاح جذاب. the horseman، اون سوارکار، quickly، خیلی سریع، jumped onto his horse، پرید روی اسبش، and rode as fast as possible. خب یه نکته بچه‌ها اینجا براتون گرامری بگم. دوستان عزیزم، ما داریم تو زمان گذشته صحبت میکنیم. سوال: چرا کلمه در واقع فعل جامپ به معنی پریدن وقتی میخواست تبدیل به گذشته بشه ما ایدی گذاشتیم جامپت شد، اما رود که گذشته راید هست به معنی روندن، سوارکاری کردن، یه همچین حالا معناهایی، وقتی خواستیم به صورت گذشته تبدیلش کنیم شد رود، نشد رایدد. دلیلش اینه که بچه‌ها ما دو مدل افعال توی انگلیسی داریم، افعال با قاعده، افعال بی قاعده. افعال با قاعده همینایی هستن که شما میبینید جامپت، و افعال بی قاعده هم مثل همین کلمه راید هست که گذشتهش میشه رود، یعنی برای گذشته و قسمت سوم یا اسم مفعولش ما فرم های دیگه داریم. یه خبر جذاب بهتون بدم، تو یه ویدیویی که به زودی برای شما رفقای عزیز منتشر میشه، من تمام افعال بی قاعده رو به صورت کامل براتون جمع خواهم کرد. یعنی هم افعال بی قاعده، خود فعل، گذشتهش، قسمت سومش، معنای فارسی و ترجمهش، و یه مثال براتون میزنم که به صورت کامل جا بیفته. به شرطی این ویدیو رو لایک کنید و به ما انرژی بدید. خب برگردیم به داستان. and rode as fast as possible، و تا اونجایی که میتونست با سرعت در واقع شروع کرد تاختن، to cover as much land area as he could، تا اونجایی که میتونه، حالا به قول معروف بتونه به اون سرزمین هایی که میخواد تصاحب بکنه اضافه بکنه. he kept on riding. kept on دوباره بچه گذشته از keep on، یعنی به قول معروف riding یعنی ادامه دادن به در واقع حالا سوارکاری، and riding اون در واقع به روندن ادامه داد. wiping the horse. دوستان عزیزم یک کلمه جذاب براتون دارم. wiping میشه شلاق زدن. the horse to go as fast as possible، خیلی محکم به اسب شلاق میزد و برای اینکه میخواست با آخرین سرعت
در واقع برونه تا بیشتر به قول به فکر خودش بتونه زمین به دست بیاره. When he was hungry or tired، وقتی که اون گرسنش بود یا خسته بود، he did not stop، اون توقف نکرد، because he wanted to cover as much as area as possible، به خاطر اینکه میخواست تا اونجایی که میتونه سرزمین‌های بیشتری داشته باشه. خب بعد چه اتفاقی افتاد؟ came to a point، به یک جایی رسید، ببین به یک نقطه ای رسید، when he had covered a substantial، یک کلمه خیلی جذاب بچه‌ها، substantial میشه خیلی زیاد، خیلی قابل توجه، substantial area and he was exhausted. دوباره حالا یک کلمه جذاب دیگه که تقدیم شما میشه بچه، exhaust خستگی نمیشه. خب ببین توی این اسلاید قبلی کلمه tired میشد خسته. خب exhaust بچه اون خستگی مفرط رو میگن که دیگه طرف حتی تکونم نمیتونه بخوره. exhausted and was dying، ببین در کنارشون ولی در واقع مردن. پس داره میگه came to a point، به این نقطه رسید که he has covered a substantial area، که یه مقدار خیلی زیادی مناطق رو طی کرده بود، and he was exhausted، و به شدت خسته بود، and was dying، و داشت میمرد. then he asked himself، بعد اونجا از خودش سوال کرد why did I push myself، من برای چی انقدر خودم رو وادار به تلاش کردم so hard، خیلی سخت to cover so much land area، که بخوام این مقدار زمین به دست بیارم. یعنی بعد اینکه این همه رفته افتاده به حالت مرگ، تازه از خودش پرسید که آقا من اصلا برای چی اینقدر زمین نیاز دارم. now I'm dying، الان دارم میمیرم، and I only need a very small area to bury myself. دوستان عزیزم، bury میشه دفن کردن، خاک کردن. یه الان که دارم میمیرم فقط دیگه یک جای خیلی کوچیک نیاز دارم برای اینکه خودم رو دفن کنم. The above story is similar with the journey of our life. داره میگه قصه بالا مثل قصه زندگی ماست، مثل سفر داستان سفر زندگی ماست. We push very hard every day. ما هر روز خیلی سخت تلاش میکنیم که چی میشه؟ To make more money، که پول بیشتری به دست بیاریم. To gain، بچه ها gain میشه به دست آوردن، gain میشه به دست آوردن. یه اصطلاح جذابم اینجا تقدیمتون شد بچه ها، برای در واقع پول در آوردن عبارتش میشه make money. make money میشه پول در آوردن، make more money میشه پول بیشتر در آوردن، ثروت بیشتر. To gain power، gain میشه به دست آوردن، and recognition شهرت. recognize بچه ها یعنی مثلا میشه انگار یکی منو بشناسه ها. recognition میشه شهرت. داره میگه we push very hard every day to make more money to gain power and recognition. میگه ما خیلی سخت تلاش میکنیم برای اینکه قدرت و ثروت و شهرت به دست بیاریم. بعد چی میشه؟ دوباره کلمه خیلی جذاب میخوام بهتون در تقدیم کنم. we neglect بچه یعنی صرف نظر کردن، چشم پوشی کردن. neglect our health، ما چشم پوشی میکنیم، صرف نظر میکنیم از چی؟ our health، از سلامتیمون. time with our family، زمانی که میخوایم با خانواده بگذرونیم. and to appreciate the surrounding beauty and the hobbies we love. و appreciate بچه چی میشه؟ appreciate میشه در واقع عرضم به حضور شما قدردان بودن، قدردانی کردن ها. surrounding beauty یعنی میشه زیبایی های اطرافمون. هابی بچه ها میشه چی؟ میشه سرگرمی. داره میگه we neglect our health، میگه ما از سلامتیمون سرپوشی میکنیم. اون زمانی که باید با خانواده بگذرونیم هیچی، که چی بشه؟ و همچنین to appreciate the surrounding beauty، و همچنین این محیط اطرافی که زیبایی که اطراف ما هستن، و در واقع سرگرمی هایی که ما دوستشون داریم مشغول باشیم. حالا چی میشه؟ one day when we look back، یه روز وقتی که ما به گذشته نگاه کنیم. ببینید دوستان عزیزم، اینم باز یک اصطلاح بسیار زیبا تو انگلیسی. look back یعنی به عقب نگاه کردن. به عقب نگاه کردن معنیش نیست که شما سر مبارک برگردونید به عقب نگاه کنید. منظورش بچه اینجا میشه به گذشته نگاه کردن.
ببین کلمه به کلمه اگر بخوای معنی کنی، به کلمه رو اگه توی جمله معنی نکنی دچار این اشکال میشی. One day when we look back، یه روز که وقتی به گذشته نگاه میکنیم چی میشه؟ We will realize بچه ها میشه متوجه شدن. خب میگه ما متوجه خواهیم شد که که we don't really need that much، ما این مقداری که داریم فکرشو میکنیم، این مقدار بیش از نیازمون رو واقعا بهش نیاز نداشتیم. But then، اما در اون لحظه، در اون موقع we cannot turn back time، ما نمیتونیم زمان رو به عقب برگردونیم. بچه اصطلاح برگردوندن زمان به عقب turn back time ما نمیتونیم زمان رو به عقب برگردونیم for what we have missed، برای اون چیزی که از دست دادیم. خب ما اینجا مقدار در واقع سلیقه به خرج دادیم و نوشتیم نمیتونی آب رفته رو به جوی برگردونی. ها این هم داریم دیگه توی فارسی خودمون اینو داریم. Life is not، زندگی life is not about making money، زندگی تنها پول در آوردن نیست. acquiring power، بچه چه کلمه جذابی. acquire میشه به دست آوردن، acquiring میشه به دست آوردن قدرت or recognition یا شهرت. هان زندگی به دست، یعنی پول در آوردن به دست آوردن قدرت و شهرت نیست. چیه؟ life is definitely not about work، زندگی قطعاً فقط در واقع کار کردن نیست. حالا نمیدونم چقدر شما از رفقای عزیزی که الان دارید این ویدیو رو میبینید با این قضیه موافقید؟ بنویسید داخل کامنت ها. من البته به زبان انگلیسی ترجمه میدم که آقا شما آیا با این موافقید که life is not about making money, acquiring power or recognition، زندگی تنها پول در آوردن و قدرت و شهرت نیست؟ اینو بنویسید برای من داخل کامنت ها. life is definitely not about، حالا من با این تیکش که خیلی موافقم که life is definitely not about work، که زندگی قطعا فقط کار کردن نیست. work is only necessary، میگه کار necessary بچه میشه ضروری. چقدر کلمه جذابیه. to keep us living، که در واقع بتونه به ما کمک کنه به زندگی ادامه بدیم یا امرار معاش کنیم. so بنابراین as to enjoy the beauty and pleasure of life، که در واقع به ما کمک میکنه بتونیم از زیبایی ها و لذت های زندگی بهره ببریم. پس تنها خاصیتی که در واقع میخواد میگه work برای میگه کار کردن، work is necessary، work is only necessary، کار تنها برای امرار معاش. ببین چقدر قشنگ ما معنی کردیم اینجا. to keep us living میشه امرار معاش، پول در آوردن که بتونیم به زندگی یا به زندگی ادامه دادن، که بتونیم از زیبایی ها و لذت های زندگی بهره مند بشیم. life خیلی جذابه. life is a balance of work and play, family and personal time. balance بچه ها میشه یک تعادل، زندگی یک تعادل بین کار و تفریحه. ببین رفقای عزیزم play اینجا میشه چی؟ اگه بخوای به صورت فعل استفاده کنی میشه بازی کردن، اما معنای درست اگه بخوای انجام بدی نمیتونی بگی آقا زندگی تعادل بین کار کردن و بازی کردنه. خب این اصلا معنی نمیده، درسته؟ ولی میتونی بگی زندگی تعادل بین کار و تفریحه. family and personal time، خانواده و اوقات شخصیه. you have to decide میشه تصمیم گرفتن. تو باید تصمیم بگیری how you want، که چطور میخوای to balance your life، که چطور میخوای زندگیت رو متعادل کنی. define your priorities. خب ببینید بچه حالا الان خیلی جذابه دیگه، داره در واقع به ما میخواد یاد بده تو این داستان که چطور زندگیمون رو متعادل کنیم. ببین چی داره میگه، میگه define، تعریف کن your priorities. priority یعنی اولویت ها. define your priorities یعنی اولویت های خودت رو تعریف کن. realize، تشخیص بده، بفهم what you are able to compromise. این چقدر کلمه در واقع جذابیه. ببین کامپرومایز کردن بچه یعنی به توافق رسیدن، یه جور ریسک عاقلانه انجام دادنه ها. but always let some of your decisions be based on your instincts. خیلی بچه کلمات جذابی است. خب کلمات یه بار دیگه من مرور کنم خیلی سریع براتون. define میشه تعریف کردن، priorities میشه اولویت ها، realize میشه تشخیص دادن، فهمیدن، compromise میشه توافق کردن، ریسک کردن منطقی در واقع، decisions میشه تصمیم ها، decision میشه تصمیم.
instinct میشه غریزه درونی. حالا چی داره میگه؟ میگه اولویتاتو تعریف کن و بدون و بفهم که چطور میتونی what you are able to compromise، که چطور میکنی با دیگران به توافق برسی. but always let some of your decision، اما همیشه اجازه بده که چی؟ some of your decision، بعضی از تصمیمات مایی که میخوای بگی بر اساس غریزه درونی خودت باشه. happiness بچه ها میشه خوشبختی، شادی is the meaning and the purpose of life، و نهایتا در واقع داره مقصود زندگی رو تعریف میکنه دیگه. ها happiness خوشبختی، شادی is the meaning معنای و در واقع هدف زندگی است. the whole aim بچه ها میشه هدف. the whole یعنی همه هدف of human is existence. خیلی خیلی جذاب این کلمه existence. بچه ها میشه وجود، human میشه انسان. داره میگه شادی، حتی بچه شادی معنا نمیده، happiness توی یه لول بالاتری از شادیه. خب joy میشه شادی، happiness بچه ها میشه خوشبختی. خوشبختی معنا و مقصود اصلی زندگیه و هدف تمام بشریت و انسان از وجود هم همین در واقع چیه؟ خوشبختی است. بچه این داستان به نظرم داستان بسیار جذابیه. بریم بچه ادامهش هم با هم دیگه ببینیم. خیلی به نظرم هم جملات خیلی باحالی داره، هم کلمات خیلی باحالی داره. من خودم خیلی لذت میبرم. امیدوارم که این لذت به شما هم منتقل شده باشه. But happiness has a lot of meaning. اما خوشبختی معناهای زیادی داره. برای من بنویسید داخل کامنت ها که happiness چه معنایی برای شما داره. مثلا میتونید اینطوری بنویسید که happiness means to me. بعدش حالا یه کلمه میتونید بنویسید، یعنی خوشبختی برای من این معنا رو داره. happiness means to me serving other people، خدمت کردن به بقیه آدم هاست. happiness to me is spending time with my loved ones. خوشبختی برای من اینه که با کسی که دوستشون دارم وقت رو بگذرونم. داره میگه but happiness has a lot of meaning. داره میگه که حالا خوشبختی معانی زیادی داره. which kind of definition would you choose؟ شما چه تعریفی رو بچه define دادتون اونجا گفتم میشه تعریف کردن، definition میشه تعریف. شما چه تعریفی رو انتخاب میکنید؟ which kind of happiness would satisfy your flyer soul؟ چقدر بچه ها جذابه. your high flyer soul. soul بچه ها میشه روح، high flyer میشه بلند پرواز. چقدر کلمه جذابیه. پس اگه ازتون پرسیدن بلند پرواز به انگلیسی چی میشه، میگید high flyer، روح بلند پرواز، high flyer soul. ها بعد چی میگه؟ میگی which kind of happiness، چه نوع خوشبختی would satisfy یعنی ارضاء کردن. چه نوع خوشبختی روح بلند پرواز شما رو در واقع چیکار میکنه؟ ارضا میکنه. بچه خیلی به نظرم داستان جذابی بود. من خودم خیلی چیزای جذابی یاد گرفتم. لطفاً با من توی کامنت ها بنویسید که چه جور تعریفی دارید. What is your definition of happiness؟ داخل کامنت ها برای من بنویسید. دمتونم گرم. بریم بچه‌ها داستان بعدی رو با هم دیگه داشته باشیم. I was just checking my performance. من فقط داشتم حالا به قول معروف پرفورمنس، اون اجرای خودم رو چک میکردم. بریم ببینیم داستان چیه. A little boy went into a drugstore, reached for soda carton and pulled it over to the telephone. داره میگه که یه پسر کوچیک a little boy went بچه گذشته go هست، رفت به یک داروخونه. یه نکته بچه براتون بگم، drugstore آمریکاییه، در واقع داروخونه میشه. اینجا تو استرالیا به داروخونه میگن کمیست اصطلاحاً. خب مثلا میگن کمیست استور به دارو، حالا به کسی که عرضم به حضور شما کارش تو داروخونه کار میکنه میگن کمیست. به اون حالا به اون مغازه‌ای چیزا میگن کمیست استور. یه همچین چیزی. متا این آمریکایی دراگ اتفاقا معنی خیلی بدی داره تو استرالیا. دراگ استور بس میشه کار عرضم به حضور شما داروخونه. reached رفت for a چی؟ سودیا کارتون. سودیا بچه میشه جوش شیرین. and pulled it over to the telephone و اون رو به سمت تلفن هل داد. حالا باید ببینیم چیکار میخواد بکنه. He climbed onto the carton so that he could reach the buttons on the phone and proceeded to punch in 7 digits. اون
حالا پس معلوم شد که اصلا این کارتونه رو کاری خیلی باش نداشته، درسته؟ فقط می‌خواست بذاره زیر پاش. خلاصه he climbed رفت بالای اون کارتون so that he could reach the bottom که بتونه به چی برسه؟ the buttons on the phone که بتونه به دکمه‌های تلفن برسه and proceed بچه ها میشه شماره گرفتن، یک در واقع کاری رو انجام دادن. proceed to punch in 7 digit و در واقع رفت برای اینکه در واقع شروع کرد به گرفتن یک شماره 7 رقمی. the store owner صاحب ارزم به حضور شما داروخونه observed دید، خب and listened to the conversation و به مکالمات اون پسره گوش داد. خیلی جذاب دیگه، یه پسر جذاب کوچولویی رفته این کارو بکنه، بعد ببینید چیکار میخواد بکنه. the boy asked اون پسر سوال کرد lady can you give me the job of cutting your lawn. پسره پرسید که خانم میتونم حالا از شما خواهش کنم که شغل کوتاه کردن چمن‌ها رو به من بسپارید. بچه‌ها lawn میشه چمن، خب cutting your lawn یعنی میشه کوتاه کردن چمن‌ها. خب بعد یه کلمه دیگه هم داریم برای چمن کوتاه کردن یا چمن زدن، بچه‌ها میشه mow، lawn mow MOWE. توجه کردین؟ این میشه در واقع برای کوتاه کردن چمن. خب ببینیم چه اتفاقی میفته. The woman replied اون خانم جواب داد I already have someone to cut my lawn. من یه کسی رو دارم که در واقع این کارو داره برای من انجام میده. Lady I will cut your lawn for half the price of the person who cuts your lawn now replied boy. یه نکته بچه جذاب براتون بگم تو قصه گویی به زبان انگلیسی، تو فارسی ما میگیم پسره گفت بعد اون جملهشو میگیم، تو انگلیسی برعکسه، یعنی اول جمله رو میگن بعد میگن پسره گفت. replied boy پسره گفت که نه خانم من I will cut your lawn من چمنه شما رو کوتاه میکنم for half the price به نصف قیمت of the person who cuts your lawn now نصف قیمت اون کسی الان داره چمنه شما رو میزنه. The woman responded اون خانم پاسخ داد that she was very satisfied with the person که اون خیلی در حال حاضر راضیه از اون کسی who was presently cutting her lawn که الان داره چمناشو کوتاه میکنه. زن گفت این که الان داره واسه من کار میکنه من باهاش راضیم. The little boy found more perseverance. بچه‌ها خیلی خیلی کلمه جذابی perseverance، خب اصرار خیلی زیاد رو بچه‌ها بهش میگن perseverance، میشه اصرار. مخصوصا بچه دوستان عزیزی که حالا که میخوان امتحان آیلتس و تافل و ارزم به حضور شما PTE و اینا بخوان بدن، این جور کلمات وقتی شما استفاده می‌کنید هم تو رایتینگ شما تاثیر داره هم تو ارزم به حضور شما اسپیکینگ شما perseverance میشه اصرار خیلی زیاد. and offered اون پسر خیلی خیلی بیشتر اصرار کرد و پیشنهاد داد که چی؟ lady I'll even sweep your curb. ببینید بچه خیلی خیلی مهمه. خب and your sidewalk میشه چی بچه ها؟ میشه اون جدول در واقع حالا جلوی خونه رو میگن. your curb میشه پیاده رو. sweep میشه عرضم به حضور شما یعنی تمیز کردن، جارو زدن. sweep میشه جارو زدن. on Sunday you will have the prettiest lawn in all of the Palm Beach Florida. داره میگه که من علاوه بر این که خیلی بیشتر اصرار کرد من پیاده رو جدول رو هم براتون جارو میزنم. خب و به این ترتیب on Sunday روز یک شنبه you will have the prettiest تو زیباترین چمن رو خواهی داشت in all of Palm Beach در تمام سواحل پالم در فلوریدا. خب بچه ها پالم هم بچه ها معنی نخل میده، درسته؟ حالا اینجا پالم بیچ در واقع یه اسم دیگه با پالم در واقع میشه نخل. خب ببینیم چه اتفاقی میفته. Again the woman answered دوباره اون خانومه in a negative دوباره اون خانومه جواب منفی داد. With a smile on his face the little boy replaced the receiver. پسرک در حالی که لبخند روی لب داشت گوشی رو گذاشت. چرا حالا ببینیم لبخند میزده گوشی گذاشته. The store owner who was listening to all اون صاحب داروخونه که داشت به تمام این گفتگو گوش میکرد walked over به سمتش رفت to the boy and said به سمت اون پسر رفت و گفت son
پسرم I like your attitude. من از رفتارت خیلی خوشم اومد. بچه ها attitude میشه رفتار، منش. I like the positive spirit. من از این روحیه خوبی که تو داری و مثبتی که داری لذت بردم. and would like to offer you a job. و میخوام به تو یک کاری پیشنهاد کنم، یک شغلی پیشنهاد کنم. فکر کنم کم کم راز قصه داره روشن میشه. The young boy replied. اون پسر جوون بهش پاسخ داد no thanks. نه ممنونم. I was just checking my performance. من فقط داشتم عمل کرده خودم رو میسنجیدم. یعنی فکر کنم الان دیگه اینجا یه جوری قصه لو رفته. هان I'm the one who is working for that lady. من همون کسی هم که برای این خانم داره کار میکنه. I was talking to. من همون کسی هم که واسه این خانم دارم کار میکنم و این خانم داشت راجبش صحبت میکرد. یعنی در واقع یه جوری اومد و تصدیق تلفنی زنگ زد بود برای اینکه مطمئن بشه این عمل کردی که داره خیلی عملکرد جذابی. این هم حالا یه داستانی بود که مثلا یه جوری تازه امیدوارم شما از شنیدنش لذت ببرید و اگه لذت بردین به افتخار خودت لایکو بزن همین الان. خیلی خب بچه‌ها بریم سراغ داستان بعدی. date of birth میشه در واقع تاریخ تولد. date of birth میشه تاریخ تولد. بعضی وقتا به صورت خلاصه DOB هم می‌نویسن. Joe Richards finished school when he was 18. این آقای جو ریچارد مدرسه رو وقتی که 18 سالش بود تموم کرد. And then his father said to him. و بعدش باباش بهش گفت You've passed your examination now, Joe. تو امتحانات رو به پایان رسوندی. And you got good marks. و تو نمره های خوبی گرفتی in them. Now go and get some good work. تو میگه امتحانات خودت رو سرگذشتی نمره خوبی گرفتی. حالا برو یه شغل مناسب پیدا کن. They are looking for clever people at the bank in town. داره میگه در شهر به دنبال clever بچه ها میشه باهوش. به دنبال افراد باهوش برای کار توی بانک میگردن. The clerk there get quite enough money now. داره میگه منشی ها یا اون کارکنان بانک الان اونجا پول خوبی رو دارن دریافت میکنن. ببینید بچه ها یه نکته این میخوام اینجا بهتون بگم. ببین به جای این که بگه پول خوب، خب مثلا پول زیاد، میگه quite enough یعنی پول خیلی خوب. توجه میکنیم مثلا very they get paid a lot مثلا اینجوری هم میتونه بگی، ولی اینم یه عبارت به نظرم خیلی جذابی بود که میشه مقدار زیاد پول میخواست بگه. A few days later چند روز بعد Joe went to the bank and asked for work there. داره میگه که Joe went چند روز بعد جو به بانک رفت and asked for work there و برای کار در واقع اونجا تقاضا داد. A man took him into a small room and gave him some questions on a piece of paper. داره میگه یه آقای بردش داخل یه اتاق کوچیک و چند تا سوال که روی کاغذ نوشته بود و بهش داد. Joe wrote his answers on the paper. جو جواباش رو اون کاغذ نوشت and then he gave them to the man و بعدش به اون مرد تحویل داد. The man looked at them for a few minutes. اون مرده برای چند دقیقه کوتاه به اونا نگاه کرد. And then he took a pen و بعد یک خودکار برداشت and said to Joe و به جو گفت Your birthday was on the 12th of June, Sir Richards. تولد شما 12 جون بوده آقای ریچارد. Yes sir, Joe said. جو گفتش که بله آقا. What year? بعد the man asked. اون آقا ازش سوال کرد چه سالی؟ Every year, Sir Joe said. و بعد جو بهش پاسخ داد که هر ساله. در واقع این اتفاق میفته. نه حالا اینا یه جور شوخی بود دیگه. ازش سوال کرد که تاریخ تولدت چه سالیه؟ اینم گفت واقعا جواب تاریخ تولد من هر ساله. اینم حالا خیلی جذاب بود به هر حال. خب بچه‌ها بریم این داستان رو با هم دیگه داشته باشیم. Fred works in a factory. Fred توی کارخونه کار میکنه. He does not have a wife. اون همسر نداره. And he gets quite a lot of money every week. ببینید بچه‌ها کلمه quite دوباره اینجا استفاده شد. توجه میکنید چجوری ساختار رو به شما یاد میده. He gets quite a lot of money every week. و اون هر هفته بود خیلی خوبی رو به دست میاره. یه خبر خوب بچه‌ها دیگه بهتون بدم به زودی.
توی ویدیو تمام فعل هایی که با در واقع کلمه get شما میتونید بسازید رو جمع میکنم و اونجا امیدوارم حالش رو بدید. اگه دوست دارید اون ویدیو رو ببینید داخل کامنت ها برای من بنویسید و یه انرژی خوب به من بدید. He loves cars and has a new one every year. اون به ماشینا خیلی علاقه داره و هر سال یه دونه جدیدشو میخره. He likes driving very fast. اون دوست داره که خیلی سریع رانندگی کنه. And he always و buys small fast red car. اون همیشه ماشین‌های کوچیک سریع قرمز رنگ میخره. خب ببینیم چی میشه. He sometimes takes his mother out in them. اون بعضی وقتا مامانشو داخل ماشینش حالا میبره بیرون. And then she always says و اون همیشه بهش میگه But Fred, why do you drive these cars? اما فرد چرا تو با این ماشینا رانندگی میکنی؟ یعنی میخواد بگی چرا اصلا این ماشینا رو میخری؟ We're not almost sitting on the road. میگه ما تقریبا انگار روی جاده نشستیم. یعنی مثلا ماشین کوچیکو تصور کنید که صندلیش به زمین خیلی نزدیکه. When Fred laughs and is happily. بعد در اون هنگام اون فرد خیلی خوشحال بود و میخندید. He likes being very near to the road. اون خیلی دوست داشت که نزدیک جاده باشه. Fred is very tall and very fat. فرد خیلی چاق و قد بلند بود. Last week هفته گذشته حالا میخواد توضیح بده که چرا اینجوری این اتفاق میفته. He came out of a shop. اون از یک فروشگاه بیرون اومد and went to his car و به سمت ماشینش رفت. There was a small boy near it. یه پسر کوچیک نزدیک اون وایساده بود. حالا بودش. He was looking at the beautiful red car. اون داشت به اون ماشین قرمز خیلی خوشگل نگاه میکرد. Then he looked up and saw Fred. و بعد اون سرش بالا گرفت و دید فرد اونجا داره وایساده و فرد رو دید. How do you get into small car? He asked him. اون از فرد پرسید که تو چجوری مثلا تو آدم چاق قد بلند داخل این ماشین کوچیک بری؟ Fred laughed and said. اون فرد خندید و بهش گفت I don't get into it. من داخلش نمیشم. I put it on. من تنم میکنم. یه چیزی بچه تو این مایه ها در واقع معنی میده دیگه. یعنی حالا به جای اینکه مثلا روی اون سوار میشه خیلی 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 کلمه به کلمه میتونیم بگیم اینجوری معنی شده. put on بچه ها میشه در واقع پوشیدن. داره میگه که من داخل ماشین سوار میشم من میپوشمش. اینم به هر حال یه جوری یه جوکی داخلش بود که شاید خیلی هم خنده دار نباشه ولی من خب خندم گرفت. success ساکوریت. خب ببینیم این عرضم به حضور شما داستان چی میتونه میشه. ساکسس که میشه موفقیت. ساکوریتس در واقع میشه سقراط. A young man asked Socrates the secret of success. یک مرد جوان از سقراط راز موفقیت رو پرسید. من به نظرم این داستان خیلی میتونه جذاب باشه بچه‌ها. Socrates told the young man to meet him near the river the next morning. سقراط به اون مرد جوان گفت که من رو که فردا بیا نزدیک رودخونه. فردا صبح بیا نزدیک رودخونه که اینجا با هم ملاقات بکنیم. They met each other. اونا ملاقات کردن. Socrates asked the young man to walk with him into the river. سقراط بهش گفتش که بیا بریم با هم دیگه داخل آب و رفتن وارد رودخونه شدن. When the water got up to their neck. وقتی که آب به زیر در واقع گردنشون رسید و بچه‌ها گفتم get up to their neck. ایشالله به زودی ویدیوشو براتون میسازم صفحه کنید. Socrates took the young man by surprise and swiftly ducked him into the water. خب کلمه خیلی جذابی داریم بچه‌ها اینجا. ducked یعنی بردن زیر آب، غرق کردن. swift میشه خیلی سریع. swift میشه quick. swiftly یعنی به سرعت. سقراط سر اون جوونه رو گرفت خیلی به سرعت و در یه حالت سورپرایزی و سرش کرد زیر آب. The boy struggled اون to get out. ببینید بچه‌ها دوباره get اینجا داریم. The boy struggled اون پسره با تقلای خیلی زیاد. بچه‌ها struggle میشه تقلا کردن. To get out
اون پسر خیلی تقلا میکرد که بیاد بیرون. But Socrates was strong and kept him there. اما سقراط خیلی قوی بود و اون زیر نگه داشته بود. Until the boy started turning blue. تا وقتی که پسر از شدت خفگی دیگه نزدیک بود که در واقع صورتش یواش یواش داشت کبود میشه. Socrates pulled the boy's head out of the water. سقراط اون سر پسره رو از آب آورد بیرون. And first things the young man did was to gasp. بچه gasp میشه نفس عمیق کشیدن، در واقع یه جور نفسی که با صدا در واقع کشیده میشه. من یه مقدار در واقع الان از میکروفون فاصله میگیرم اداشو دارم. این حالت بچه‌ها بهش میگن gasp، نفسی که الان اینجوری من کشیدم. And take a deep breath of air. بعد که حالا سرش از آورد بیرون، مرد یه نفس خیلی عمیقی خلاصه اول کشید. بعد چی شد؟ Socrates asked him. سقراط ازش سوال کرد. What did you want the most when you were there? چی رو بیشتر از همه میخواستی؟ تنها چیزی که در واقع خیلی میخواستی وقتی زیر آب بودی چی بود؟ The boy replied air. اون پسر جواب داد که هوا دیگه. خب این چه سوالی بود سقراط ازش پرسید. بریم ببینیم چه درسی میخواد بهش بده. Socrates said. سقراط بهش گفت that is the secret of success. این راز موفقیت. When you want success as badly as you wanted the air, then you will get it. بچه عجب جمله جذاب و طلاییه. خیلی برای من خودم خیلی کیف کردم از این جمله. When you want success، وقتی که تو موفقیت رو خواستی as badly as you wanted the air، به همون شدتی که هوا رو میخواستی، تو به اون موفقیت خواهی رسید. There is no other secret. و هیچ راز دیگه‌ای وجود نداره. بچه من به نظرم خیلی این داستان جذاب، یعنی میخواد بگی اگر یه چیزی رو شما خیلی بخوای و تلاش بکنی براش، بهش میرسه. مثل اینکه شما عزیزانی که تو این لحظه ویدیو رو همراهی کردید، معنیش اینه که خیلی دلتون میخواد انگلیسی یاد بگیرید و قطعاً با همراهی کردن با کانال ما به این هدف خودتون خواهید رسید. Smart soldier، سرباز باهوش. Fred was a young soldier in a big camp. فرد یک سرباز جوان در یک پادگان بزرگ بود. بچه کمپ در واقع هم معنای پادگان میتونه بده، هم یه جایی که شما میرید خارج از شهر، مثلا توی جنگل و کوه و اینا چادر هم میذارید، به این کارم میگن کمپ یا کمپینگ. During the week they always worked very hard. در طول هفته معمولا خیلی سخت کار میکردن. But it was Saturday. اما شنبه بود. And all the young soldiers were free. و تمام سربازای جوان آزاد بودن. So their officer said to them. بنابراین افسرشون به اونا گفت You can go into the town this afternoon. But first I'm going to inspect you. Inspect بچه میشه بازرسی کردن. بهشون گفتش که امروز بعد از ظهر همتون میتونید برید بیرون، اما اول من شماها رو میخوام بازرسی بکنم. Fred came to the officer and the officer said to him your hair's very long. فرد به سوی افسر خیلی با سرعت حرکت کرد و افسر بهش گفتش که تو موها خیلی بلند شده. خلاص انگار این فرد هم بنده خدا باید کچل میکرده میرفته سربازی. Go to the barber and then come back to me again. برو به سمت آرایشگاه و دوباره برگرد پیش من. Fred ran to the barber's shop. Fred ran to به سمت آرایشگاه. بچه run گذشته run هست. تو اون افعال بی‌قاعده حتما این فعل رو هم شما دوستان عزیز خواهید دید. داره میگه خیلی به سرعت رفت سراغ آرایشگاه. But it was closed. اما بسته بود. Because it was Saturday. برای اینکه شنبه بود آرایشگاه خلاص بسته بود، بره تفریح و استراحت. Fred was very sad for a few minutes, but then he smiled and went back to the officer. Fred was very sad for a few minutes. فرد برای چند دقیقه به شدت ناراحت بود، اما اون لبخند زد and went back to the officer و برگشت پیش افسر. Are my boots clean now, sir? He asked. فرد ازش پرسید که قربان الان پوتینای من تمیز هستن؟ اینم خلاصه یک کلمه که خیلی جذابی زده. The officer did not look at the Fred's hair. officer اون افسره به موهای فرد نگاه نکرد. He looked at his boots and said yes, they're much better now. بله و الان خیلی تمیزن، الان خیلی بهتر شده.
و you can go out. الان میتونی بری بیرون. Next week first clean your boot and then come to me. هفته بعد اول پوتیناتو تمیز کن و بعد بیا سراغ من. بعضی وقتا در واقع چون حالا این سربازم اینجا خلاصی میدونست که اون یادش رفته که چی بهش گفتش حالا بذار این کار انجام بدیم. حالا شما اگه سربازی میرید شاید از این یلک بتونه استفاده. حتی اکثر افسرها خیلی باهوش هستن. Drinking milk is dangerous. نوشیدن شیر خطرناکه. آقا این خیلی باید جذاب باشه داستانش. George was 60 years old. George 60 سالش بود and he was ill. و اون مریض بود. He was always tired. اون همیشه خسته بود. And his face was always very red. و صورتش همیشه خدا به شدت قرمز بود. He did not like doctors. اون دکتر رو دوست نداشت. But last month his wife said to him. اما ماه گذشته بهش همسرش گفت که don't be stupid George. احمق نباش جورج. احمق نشو. Go and see doctor. برو پیش دکتر. George said no. بهش گفتش که نه. But last week he was worse and he went to the doctor. اما هفته پیش اون بدتر شده بود و به خاطر همین رفت دکتر. Dr. Brown examined him and then said to him. examine بچه ها میشه آزمایش کردن، معاینه کردن. You drink too much. اون دکتر بهش گفتش که در واقع ازش تست گرفت و بهش گفتش که تو خیلی زیادی نوشیدنی می نوشی. Stop drinking whiskey. نوشیدن ویسکی رو کنار بذار. And drink milk. و شیر بنوش. George liked whiskey and he did not like me. جورج خلاصه ویسکی رو خیلی دوست داشت و اصلا شیر رو دوست نداشت. I'm not a baby. He always said to his wife. میگفت اون همیشه به همسرش میگفت آقا من بچه نیستم که مثلا بخوام شیر بخورم. حالا اینا که شیر میخورن که بچه نیستن همه که. No, he looked at the Dr. Brown and said, but drinking milk is dangerous, doctor. اون نگاه کرد به دکتر براون و گفتش که آقا نوشیدن میلک خیلی خطرناکه دکتر. The doctor laughed and said. اون دکتر laughed and said. خندید و گفت dangerous. خطرناک است. How can drinking milk be dangerous? چطوری میشه که نوشیدن شیر خطرناک باشه؟ بعد گفت well doctor. جورج گفتش که خب دکتر it killed one of my best friends last year. دکتر گفتش که سال گذشته شیر یکی از بهترین دوستای منو کشت. The doctor laughed again and said how did it do that? دکتر دوباره خندید و گفت how did it do that? چطور چنین اتفاقی افتاد؟ The cow fell on him. جورج بهش گفتش که گاو افتاد روش. Pain که میشه همون اسپانیا. Mir Edwards likes singing very much, but he is very bad at it. He went to dinner at a friend's house last week. میر ادواردز از آواز خوندن خیلی خوشش میاد. خب بچه ها دقت داشته باشید دوستان عزیزم که من خیلی آروم در واقع جملات رو دارم میخونم دیگه، درسته؟ میر ادواردز likes his singing. داره میگه که اینا میر ادوارد ظاهرا سیدم بوده میره چون آواز خوندن رو خیلی دوست داره. But he is very bad at it. اما اون خیلی بد این کار رو انجام میده. He went to dinner. Went گذشته go هست. At friend's house last. اون هفته گذشته رفت شام خونه خلاصه دوستش. There were some other guests there too. میگه اونجا مهمونای دیگه هم بودن. They had a good dinner. شام خیلی خوبی درست کرده بود. And then the hosties went to Mir Edwards and said, you can sing Peter. بعد اون میزبانش، خانوم میزبان در واقع، the hosties، خانوم میزبان، went to Mir Edwards، رفت به سمت میر ادوارد و گفت میتونی برامو بخونی پیتر؟ Mir Edwards likes، ببخشید رفتیم صفحه اول. Please sing us something. لطفاً برای ما آواز بخون. Mir Edwards was very happy and he began to sing an old song about the mountains of Spain. میر ادوارد خیلی خوشحال شد. Was very happy. خیلی خوشحال شد. And he began بچه ها گذشته begin هست. Begin میشه شروع کردن. خب
حالا چرا بیگن گفته میشه؟ چرا بعضی جاها ایدی میگیره؟ گذشته ساده چی؟ حال ساده چی؟ اینو باید برید توی پلیلیست گرامر ببینید. To sing an old song about the mountains of Spain. اون شروع کرد یک آهنگ در مورد یک آهنگ قدیمی در مورد کوههای اسپانیا رو خون. The guests listened. ببینید بچه ها اینجا دوباره گذشته است منتها ایدی گرفته، درسته؟ To eat for a few minutes. میگه مهمونا چند دقیقه‌ای بهش گوش دادن. And then one of the guests began to cry. و بعد از چند دقیقه یکی از مهمونها شروع کرد به گریه کردن. حالا باید ببینیم چرا که شروع کرده به گریه کردن، چون این واقعا خواننده بدیه. She was a small woman. اون یه خانم حالا نسبتاً کوچولو بود، با یعنی منظورش راجع به اندامش داره صحبت میکنه دیگه. یعنی had dark hair and very dark eyes. موهای مشکی داشت و چشمانی هم خیلی، حالا چشمش هم خلاصه مشکی بود. One of the other guests went to her. یکی دیگه از مهمونا رفت سراغش. Put his hand on her back and said, please don't cry. یکی از مهمونای دیگه رفت سراغش. Put his hand. خب ببین بچه اینجا متوجه میشیم که یه آقایی بوده رفت خلاصه سراغش دیگه. Put his hand. چون داره میگه his. بچه ضمیر his برای آقایون استفاده میشه. دستشو گذاشت پشتش و بهش گفتش که please don't cry. لطفاً گریه نکن. Are you Spanish? آیا شما اهل اسپانیا هستید؟ Another young man asked, do you love Spain? یکی دیگه از اون آقایون حالا جوان ازش پرسید که آیا عاشق اسپانیا هستی؟ چون داشت از اسپانیا خوند. خانم زد زیر گریه. بعد ازش پرسید که اسپانیایی هستی؟ عاشق اسپانیا هستی؟ چی آخه قصه داره اینجوری گریه میکنی؟ No, she answered. جواب داد که نه. یه نکته جذاب براتون میگم بچه، توی داستان ما توی فارسی وقتی میخوایم نقل و قول کنیم چی میگیم؟ میگیم که مثلا فلانی این رو گفت و بعد اون جمله رو میاریم. تو انگلیسی برعکسه، اول جمله رو میارن بعد میگن اون گفت. میبینی این و معمولا هم بین کوتیشن قرار میدن. این علامتی که اینجا دارید میبینید no. خب she answered. اون گفت نه. I'm not Spanish and I've never been to Spain. داره میگه که من اسپانیایی نیستم و هرگز هم به اسپانیا نرفتم. I'm a singer and I love music. من یک خواننده هستم. سینگر بچه ها میشه خواننده و من عاشق موسیقی هستم. همین، یعنی داستانش حالا خیلی نکته خاصی نداشت، فقط داستانش این بود که این خانم خواننده بود بعد عاشق موسیقی بود. چون اینو خونده بود این زده بود زیر گریه. احتمالاً انقدر بد بوده از این که داره اینقدر این بد میخونه اینو گریه کرده، هیچ نکته اخلاقی نداشت. heavy cupboard. cupboard بچه ها میشه کابینت. خب heavy میشه سنگین، heavy cupboard میشه کابینت سنگین. Miss Green had a heavy cupboard in her bedroom. خانم گرین تو اتاقش یک کابینت خیلی سنگین داشت. Last Sunday she said. یک شنبه گذشته اون گفت I don't like this cupboard in my bedroom. من خوشم نمیاد که این کابینت توی اتاق خواب منه. The bedroom is very small and the cupboard is very big. اتاق خواب من خیلی کوچیکه و این حالا کابینت دیگه اینجا هست خیلی بزرگه. I'm going to put it in a bigger room. من میخوام اینو توی اتاق بزرگتری بذارم. I'm going to یعنی در واقع در راجع به یک ارزم حضور شما راجع به یک اتفاقی در حال در واقع در مورد آینده داره صحبت می‌کنه که خیلی زود میخواد اتفاق بیفته بچه‌ها. I'm going to در واقع یک حال استمراری هستش که اشاره به آینده داره. من میخواهم آن رو در اتاق بزرگتری بزنم. یعنی داره یه برنامه‌ریزیاشو یواش یواش میکنه که این کار انجام بده. But cupboard was very heavy and Miss Green was not very strong. اما اون کابینت خیلی سنگین بود and Miss Green was not very strong. و خانم گرین هم اونقدر قوی نبود. She went to two of her neighbors and said. neighbors بچه ها میشه همسایه.
she went گذشته go، اون رفت به سراغ دوتا از همسایه هاش and said و گفت please carry the cupboard for me. carry the cupboard for me. لطفاً این کابینت رو برای من جابجا بکنید. then she went and made some tea for them. بعدش اون برگشت خونه و خلاصی یه چایی برای اینا درست کرد. خب ببین بچه برای چای درست کردن چه عبارتی استفاده شده؟ made استفاده شده. make some tea, make some coffee, make some juice. ببینید بچه ها این ساختاری هست که اینجا شما میتونید استفاده کنید و البته made گذشته make میشه. then two men carried the heavy cupboard out of Miss Green's bedroom. بعد اون دوتا آقاه اون کابینت خیلی بزرگو از اتاق خواب خانم گرین بردن بیرون and came to the stairs و اومدن به راه پله ها. stairs میشه راه پله. بعد چی شد؟ one of them was in front of the cupboard and the other was behind it. یکی از اونا جلوی خلاصه این کابینت رو گرفته بود and the other was behind. یکی دیگه هم پشتش رو گرفته بود. they pushed and pulled for a long time and then they put the cupboard down. اونا برای مدت خیلی زیادی هل دادن و کشیدن. پوش بچه ها میشه هل دادن، پول میشه کشیدن. یکی از علامتایی که رفقا وقتی که حالا تو فروشگاه‌های مختلف شما میری مخصوصا تو خارج از کشور میبینی رو بعضی از درها نوشته پوش و پول. بعضی این جزء کلماتی هستش که خیلی اشتباهشون میکنن. پوش که نوشته یهو مثلا درو میکشه به سمت خودش، در حالی که درو باید هول بده. توجه میکنین؟ پس پوش میشه هول دادن، پول میشه کشیدن. خب they pushed and pulled for a long time. اونا برای مدت طولانی خلاصه هول دادن و کشیدن and then they put the cupboard down. و آخرش خلاصه این کابینت رو گذاشتنش رو زمین. well one of the men said to the other. یکی از اون دوتا مردا با اون یکی گفت we're not going to get this cupboard upstairs. ما که نمیتونیم اینا رو این حالا کاپبورد یا این عرضم به حضور شما کابینت رو ببریم بالای پله ها. upstairs the other man said. مرد اون یکی آقا گفت بالای پله ها. aren't we taking it downstairs. نمیخوایم اونو ببریم پایین پله. حالا اینجا دارن اینو با هم دیگه بحث میکنن بالاخره اینو باید ببرن بالا یا باید ببرن پایین. خودشون هم اینجا الان گیج شدن چیکار باید بکنن. اینم باز خیلی پایان باز داره مثل فیلمای اصغر فرهادی، چون یه حالت یه جوکی داره دیگه. متأ این جوکش شاید برای ما فارسی زبانا خیلی خنده‌دار نباشه، ولی خلاص جوکش این بوده که اینا آوردن 2 ساعت از اتاق بیرون، بعد 2 ساعت بردن بالا آوردن پایین، بردن بالا آوردن، این آخرش هم نفهمیدن که این آقا باید ببرن بالا یا باید ببرن پایین. بالاخره این جوکش این بود. امیدوارم که بچه‌ها تا اینجا از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگرچه که جوکایی که داشتی خورده سرد بوده، ولی به نظرم آموزش انگلیسی که توش داشته خیلی گرم بوده و اگر اینطور بوده لطفاً لایک و همین الان به افتخار خودت که برای یادگیری داری وقت میذاری بزن. کاوبوی. خب بچه‌ها خب دیگه کاوبوی دیگه همتون میدونید راجع به در واقع کی ما داریم صحبت میکنیم. یک سوارکار خاص با یه تریپ خاصی دارن دیگه. فیلم‌های کاوبویی همتون دیدید. کاوبوی. A cowboy rode گذشته ride into wind and stopped at the saloon for a drink. یه سوارکاری برای بردن یه مسابقه‌ای خلاصه وارد شهر شد، خب and stopped at the saloon for a drink و برای نوشیدن یه چیزی کنار یه سالونی خلاصه متوقف شد. سالون اینجا حالا میتونه یه کافی شاپ باشه، میتونه ارزم به حضور شما یه رستورانی باشه. وقتی حالا این فیلم‌های کاوبوی اینا رو اگه شما دیده باشید دقیقاً میدونید که راجع به چی داریم حرف میزنیم. Unfortunately, the locals always had a habit of picking on strangers. خب ببینید بچه‌ها یه اصطلاح خیلی خیلی جذاب اینجا داریم، درسته؟ Picking on something or picking on someone. ببین pick on someone خب میشه سر به سر کسی گذاشتن. I was picking on my brother.
من داشتم سر به سر برادرم میذاشتم. I was picking on my little sister. داشتم سر به سر خواهر کوچیکترم میذاشتم. حالا اینجا picking on stranger میشه سر به سر غریبه ها گذاشتن. stranger میشه غریبه. Unfortunately میشه متاسفانه. The locals یعنی محلی ها. Always همیشه. Had a habit یه عادتی داشتن از چی؟ Of picking on strangers. ببین رفقای عزیزم، دوباره مثلا راجع به حرفای اضافه اگه اینجا بخوایم صحبت کنیم، پیک حرف اضافهش میشه آن. وقتی پیک با حرف اضافه آن بیاد چی میشه؟ معناش میشه سر به سر گذاشتن. پیک وقتی با حرف اضافه آپ بیاد یعنی سوار کردن، بلند کردن یه چیزی. پس این حرفای اضافه خیلی نقش مهمی دارن. خب بریم ببینیم چی میشه. When he finished his drink، وقتی که این آقای کابوی خلاصه درینکش و نوشیدنش رو تموم کرد، he found his horse had been stolen. اون دید که اسبش دزدیده شده. خلاصه داستان جالب شد. He went back into the bar, handily flipped his gun into the air. خیلی اینجا جالب شد. He went back، اون برگشت into the bar، برگشت به کافه. handily flipped، ببینید بچه ها handily میشه چی؟ میشه خیلی ماهرانه. flipped his gun into the air، اسلحه‌شو در آورد و گرفت به سمت بالا. دیدیم؟ میبینید الان شما صحنه‌ش رو بکنم خیلی خوب بتونید تصور کنید. این فیلمای کاوبویی دیدی دیگه، اسلحه‌شو یه دفعه از جاش در میاره میکشه به سمت بالا. caught it above his head، caught it above his head، بالا سرش نگه داشت. without even looking، بدون اینکه نگاه کنه. and fired a shot into the ceiling، و یه تیر به سمت سقف شلیک کرد. fired a shot، شلیک کرد. این ceiling بچه ها میشه چی؟ ceiling میشه سقف. خلاصه این آقای برگشته تو تفنگو خیلی ماهرانه در آورد و یه تیر هوایی شلیک کرد. which one of you sidewinders stole my horse. خب بچه ها اینجا باز یه اصطلاح دیگه داریم. sidewinder میشه به درد نخور. خب he yelled with surprising forcefulness. No one answered. خب ببینید بچه ها forcefulness یعنی خیلی مقتدرانه و محکم و خیلی با اقتدار. surprising یعنی با تعجب بسیار. خب which one of you، اون با تعجب خیلی بسیار زیاد yelled، فریاد زد. which one of you sidewinders stole my horse. کدوم یکی از شما آدمای به درد نخور، ببینید which one of you sidewinders، کدوم یکی از شما آدمای به درد نخور stole، دزدیدید my horse، اسب منو دزدیدید. هیچ کسی بهش هیچ جوابی نداد. خب به نظرم یه خورده داستانش باز جذاب‌تر از قبلی هست. alright I'm gonna، بچه ها I'm gonna در واقع مخفف چیه؟ I am going to. I'm gonna میشه gonna همون میشه going to. I'm gonna have another beer. من خلاصه میرم یه آبجوی دیگه بالا. And if my horse ain't back. ببینید بچه ها این خیلی خیلی کلمه جالبی. ain't A-I-N-T چیز مخفف چیه؟ are not بچه ها میشه ain't. are not میشه ain't. If my horse ain't back، یا میتونید ترجمه کنید are not back outside by the time I finish. داره میگه که من میرم یه آبجوی دیگه بزنم. And if my horse، اگر اسب من ain't back بر نگشته باشه outside بیرون by the time I finish، تا زمانی که من دارم اینو تموم میکنم، I'm gonna do what I done in Texas. من همون کاری رو که تو تگزاس انجام دادم انجام خواهم داد. And I don't like to have to do what done in Texas. و من دوست ندارم اون کاری که تو تگزاس انجام دادم و اینجا دوباره تکرار کنم. خب خیلی قصه به نظر من جذاب شد. Some of the locals shifted restlessly. بعضی از اون محلی ها خودشونو جمع و جور کردن. ببینید بچه ها اینجا دوباره یه اصطلاح shift restlessly، جمع و جور کردن. The man true to his word had another beer. اون آقاه طبق گفتهاش، ببینید طبق گفتهاش true to his word، طبق گفتهاش یه آبجوی دیگه زد و walked outside، اومد بیرون
and his horse had been returned to the post. و اسبش برگشته بود به جای اولش. خب ببینیم چی میشه. He saddled up and started to ride out of the town. saddled up بچه ها میشه زین کردن. saddle up میشه زین کردن. خب he saddled up یعنی اسبش زین کرد and started و شروع کرد to ride out of town به سمت خارج شهر حرکت کرد. The bartender wandered out of the bar and asked. اون حالا آقایی که در واقع چی میگن کار درست کردن نوشیدنی اینو انجام میده. حتی اینجا ما ساقی نوشتیم، متو ساقی خیلی ترجمه جذابی نیست واقعا برای کلمه بارتندر. بارتندر اون کسیه که پشت در واقع میز وای میسه و نوشیدنی برای ملت درست میکنه. Wandered با تعجب بیرون اومد از بار و پرسید. Say partner before you go what happened in Texas. هی رفیق قبل از رفتن بگو چه اتفاقی توی تگزاس افتاد. چون تاییدش میگه بگو من همون کاری که تگزاس کردم و با شما میام تکرار میکنم. The cowboy turned back and said. اون سوارکار برگشت و گفت I had to walk home. مجبور بودم پیاده برگردم خونه. یعنی تگزاس هم که بودم عکس اسوان رو دزدیدن، من هیچ کار خاصی نکردم، پیاده برگشتم خونه. اینم خلاصه نشون میده بعضی وقتا تهدید کردنم خوب جواب میده. خب بچه این واقعا داستانش خنده دار بود به نظرم. اگه واقعا اینطور بوده لایکو بزن. اصطلاحات خیلی جذابیه به نظرم توی این قصه تونستیم با هم دیگه یاد بگیریم. من که خیلی کیف کردم. The two brothers. یه قصه دیگه هم با هم دیگه داشته باشیم. دو تا برادر. This is a story about two brothers named James and Harry. این داستان در مورد This is a story. این یک داستانه چی؟ About درباره دو تا برادر two brothers به نامهای جیمز و هنری. One was a very good boy. یکی از اونا پسر خوبی بود. His name was James. اسمش جیمز بود. He always made his mother very happy. اون همیشه مادرشو خیلی خوشحال میکرد. He made his mother very happy. اون مادرش همیشه خیلی خوشحال میکرد. His clothes were always clean and he always washed his hands before he ate his dinner. His clothes were always clean. فکر کنم بچه جملات خیلی واضحه دیگه ها. لباسش همیشه خیلی تمیز بود. He always washed his hands. اون همیشه دستشو قبل از خوردن شام میشست. The other boy was Henry. اون یکی پسر اسمش هنری بود. Henry was a naughty boy. Naughty. بچه ببینید این کلمه naughty میشه شیطون، بازیگوش. He was a naughty boy. هنری خیلی پسر شیطونی بود، خیلی بازیگوش بود. He did not close the doors. اون درا رو نمیبست. He kicked the chairs in the house. به صندلیایی که داخل خونه بود لگد میزد. When his mother asked him to help her, he did not want to. وقتی مادرش از هنری سوال میکرد یا میخواست که بهش کمک بکنه، اون کمک نمیکرد. خلاصه خیلی پسر بدی بود. Sometimes he took cakes from the cupboards and ate them. بعضی اوقات اون از داخل این کابینت کیک رو برمی‌داشت و میخورد. He liked to play in the street. و دوست داشت که توی خیابونا بازی کنه. He always made his mother very angry. اون همیشه مادرشو خیلی عصبی میکرد. One day the school was not open. یه روزی مدرسه تعطیل بود. The two boys went to the park to play. این دوتا داداش یا این دوتا پسره رفتن پارک بازی کنن. Their mother gave them some money. مامانشون بهشون یه مقدار پول داد. خب and told them و بهشون گفت to buy their lunch with their money. که برای خودشون با این پول ناهار رو بخرن. They took a ball with them. اونا یه توپ با خودشون بردن. Before going to the park, قبل از اینکه به پارک برن they stopped to buy lunch. اونا یه جایی توقف کردن که در واقع ناهار رو خلاصه برای خودشون بخرن. James bought a sandwich with his money, but Henry bought a large packet of sweet and ate them all. خب جیمز اون پسر خوبه بود دیگه.
با پولش یه دونه ساندویچ خرید، اما هنری اون پسر بده چیکار کرد؟ Bought بچه گذاشته بایه a large packet، یه بسته بزرگ شیرینی خلاصه خرید و بعد چیکار کرد؟ and ate them all، همش هم یه جا خورد. After lunch the two boys played in the park with their ball. بعد نهار این دوتا برادره با توپشون تو پارک مشغول بازی شدن. Then Henry wanted to go home because he was feeling sick. بعد هنری چون حالش خوب نبود، احساس بیماری داشت، میخواست که بره خونه. He had eaten so many sweets. اون یه عالمه شیرینی خورده بود. When they got home، وقتی که اونا رسیدن خونه، his mother put him in bed. مامانش اونو گذاشت تو رخت خواب without any dinner، بدون اینکه هیچ شامی بخوره. And told him that it was wrong to eat sweets for lunch. و بهش گفتش که خوردن این شیرینی‌ها برای نهار کار خیلی اشتباهی بود. خلاصه اینم داستان دو تا برادر بود که به این شکل تقدیم شما دوستان عزیز شد. بیشتر از حالا این داستانا در واقع به شما کمک میکنه که ساختار سازی، جمله سازی تو انگلیسی رو یاد بگیریم. ببین نکنید این در واقع میتونه به شما کمک کنه. وقتی من حالا فرض کنید که میخوام توی یه مکالمه این نشستم، من میخوام راجع به بچه‌هام صحبت کنم. خب ببین من مثلا میگم آره مثلا این که بچه‌های من خیلی پسر خوبیه، تو همه کارا به من کمک میکنه. اون یکی مثلا بچه‌ای که من دارم همش دنبال شیرینی خوردن و بازیگوشی اینجور چیزاست. دقت میکنین این به شما کمک میکنه که در واقع توی مکالمه از این جملات بتونید استفاده کنید. بریم بچه‌ها یه داستان دیگه ما هم دیگه ببینیم. من که خودم خیلی لذت میبرم از خوندن این داستانا، واقعا یکی از همه ویدیوهایی که ضبط میکنم لذت میبرم، ولی این داستانا برای من از همه خیلی جذاب‌تره. You haven't got a phone. تو هنوز تلفن نداری. Mrs. Harris lives in a small village. خانم هریس توی یک مزرعه کوچیک زندگی میکنه. دوستان عزیزم این جمله حال ساده است. Mrs. Harris lives وقتی که سوم شخص هست ما مجبوریم که یک اس به آخر فعلی که داریم استفاده میکنیم اضافه کنیم، برای اینکه مخصوصا دوستان عزیزی که میخوان امتحان تافل و آیلتس و PTE بدن، خب و توی اینا معمولا خیلی مهم هستش که شما گرامر رو بدونید. حتما توصیه میکنم پلیلیست گرامر ما رو ببینن. ولی حالا رفقایی که میخوان انگلیسیشون رو بهبود بدن، مکالمه راحت صحبت کنن، کشوری خارجی که رفت آمد میکنن، بتونن کار خودشون خلاص راه بندازن، گیریمشون عذاب بکشن بیرون، یا فیلم که نگاه میکنن بدون اینکه نویس ببینه شاید خیلی براشون پوینتی نداشته باشه دیدن این ارزم به حضور شما گرامر، چون ما از روش ایمیتیشن در واقع تو کانال صدای استرالیا استفاده میکنیم و فکر کنم تنها کانال فارسی زبانی هستیم که از این روش استفاده میکنیم. یک روش بین‌المللیه. هنوز متاسفانه خیلی از رفقای ما که الان تو یوتیوب هم دارن انگلیسی درس میدن هنوز با اون روش قدیمی که هنوزم تو ایران تو آموزش داره تدریس میشه همون روش دارن استفاده میکنن. Her husband is dead but she has one son. شوهرش فوت کرده but she has one son، اما یه دونه پسر داره. He is 21. پسرش 21 سالشه and his name is Jeff. اسم پسرش هم جفه. He worked in the shop in the village. اون توی خلاصه فروشگاه تو دهکده کار میکرد. And lived with his mother. و با مامانش زندگی میکرد. But then he got work in a town. اما بعد از یه مدتی اون یه دونه کار تو شهر گرفت and went and lived there. و بعد رفت و خلاصه اونجا شروع کرد زندگی کردن. Its name was Greensea. اسم اون شهره Greensea بود. اصلا بچه میدونید گرین میشه سبز، سی هم میشه دریا. خب منتها ما معمولا این دیگه دریای سبز ترجمه نمی کنیم، اسم چون شهره به همون شکل اینو میام قرارش میدیم. این یادتون باشه. It was quite a long way from his mother's village. ببینید بچه ها به جای اینکه بگی very long way، ببینید این خیلی جذابه که از کلمه quite میاد استفاده میکنه. دقت کنید به این ساختار، مخصوصا اون رفقایی که میخوان تافل امتحان بدن یا PTE امتحان بدن. شما همچین کلمه‌ای مثلا به جای اینکه بگید very much very long از این کلمات این شکلی استفاده کنید، باید از این عبارت رو به کار ببرید که همون اگزمینر رو در واقع یه جوری ایمپرسش کنید، هم نمره خودتون میتونید ببرید بالاتر. It was quite a long way. خیلی جمله جذابیه با اینکه خیلی ساده است. From his mother. از شهر از اون دهکده خیلی دور بود. And she was not happy about this.
و اون از این بابت خوشحال نبود چون شوهرش که فوت کرده بود، بچه‌ش هم ازش دور شده بود دیگه. But Jeff said، اما جف بهش گفت There isn't any good work for me in the country. خب ببینید دوستان عزیزم، اینجا باز یه عبارت خیلی جذاب شما دارید میبینید. country خب معناش اینجا میشه دهکده. خیلی بهش دقت کنید. خب وقتی که در واقع country میاد با home country معناش میشه کشور، اما اینجا معناش میشه چی؟ میشه دهکده، country. خب there isn't any good work for me in the country. داره میگه تو اون دهکده خیلی شغل مناسبی برای من نیست. مامان and I can get a lot of money in Gracie and send you some every week. و من اینجا میتونم خیلی پول در بیارم تو Gracie and send you و برای تو هر هفته یه مقدار بفرستم این پول. Mrs. Harris was really angry last Sunday. میگه یک شنبه گذشته خانم هریس خیلی عصبانی بود. She got in a train and went to her son's house in Gracie. خانم هریس خلاصه به یه دلیل که معلوم نیست خیلی عصبانی بود، خلاصه پرید. She got in a train. She got in a train. اون سوار قطار شد. And went to her son's house. و رفت خونه یه پسرش تو Gracie. Then she said to him. و بعد بهش گفت Jeff, why do you never phone me? و بعد بهش گفت Jeff, برای چی تو هرگز با من تماس نمیگیری، زنگ نمیزنی؟ Jeff laughed. Jeff خندید. But mother, he said. اما بهش گفت اما مامان, you haven't got a phone. تو که تلفن نداری که من بهت زنگ بزنم. بعد she answered no. بهش گفت نه I haven't but you've got one. میگه که بهش گفتش که من که تلفن ندارم اما تو تلفن داری. خلاصه مامان بهش گفت آقا تو تلفن داری من ندارم، چرا به من تماس نمیگیری؟ اینم خلاصه از این داستانه. خدا انشالله همه مادرایی که هستن در بین ما رو حفظ کنه، اونایی هم که در قید حیات نیستن همشون انشالله خدا رحمت کنه. خب امیدوارم که بچه از این داستان هم لذت برده باشین. بریم یه داستان دیگه هم با هم دیگه ببینیم. Mr. Robinson's never went to a dentist. آقای رابینسون هرگز پیش دندونپزشک نرفته بود. Mr. Robinson's never went to a dentist because he was afraid. آقای رابینسون هرگز پیش دندونپزشک نرفته بود because به خاطر اینکه he was afraid، به خاطر اینکه میترسید. خب بعضی داریم که در واقع فوبی دندونپزشکی دارن. But then his teeth began hurting a lot. اما یه روز دندونش به شدت درد گرفت. And he went to a dentist. و اون رفت سراغ یه دندونپزشک. The dentist did a lot of work in his mouth for a long time. دندونپزشک یک عالمه did a lot of work. یه عالمه کار خلاصه داخل دهنش انجام داد و مدت زیادی روی دندوناش کار میکرد. On the last day Mr. Robinson said to him. روز آخر آقای رابینسون بهش گفت How much is all this work going to cost? How much is all this work going to cost? همین کاری که دستمزد همین کاری که کردی چقدر میشه؟ The dentist said 25 pounds. 25 پوند میشه حالا تمام کاری که کردم. But he did not ask him for the money. اما اون از آقای رابینسون تقاضای پول نکرد. After a month, Mr. Robinson phoned the dentist and said. بعد از یه ماه خلاص اون آقای رابینسون با دندونپزشک تماس گرفت و گفت You haven't asked me for any money for your work last month. تو هیچ پولی از من نخواستی برای کاری که ماه گذشته برای من کردی. You haven't asked me. تو از من هیچ درخواستی نکردی. For any money برای پول. For your work برای کاری که انجام دادی. Last month ماه گذشته. The dentist answered. اون خلاصه دندونپزشک گفت I never ask a gentleman for money. من هرگز از انسانهای نجیب کسی که حالا خیلی جنتلمن هستن پول نمیگیرم. Then how do you live? Mr. Robinson asked. بعد آقای رابینسون ازش سوال کسی بعد چجوری زندگی خودتو اداره میکنی؟ Most gentlemen pay me quickly.
The dentist said the gentleman، اونایی که خیلی انسانای شریفی هستن، پول منو سریع پرداخت میکنن. But some don't، اما بعضیاشون نه. I'll wait for money for 2 months. میگه من 2 ماه برای پولم صبر میکنم. And then I say، و بعدش درخواست پولو میکنم. The man isn't a gentleman and then I ask him for the money. اون مرد میگه من 2 ماه برای پولم صبر میکنم ببینم میدی یا نه. و بعد گفتش the man isn't a gentleman and then I ask him for money. بعد میگه که بعد که میبینم اون آقای خلاصه آدم نجیبی نیست، جنتلمن نیست، از او درخواست پول میکنن. اینم خلاصه به نظر من خیلی جذاب بود که میخواست با اون حالی کنه که تو اگه جنتلمن بودی پول ما رو همون اول به بسم الله میدادی. اینم داستان جالبی بود. prescription. بچه prescription میشه نسخه. A woman accompanied her husband to the doctor's office. یه زنه accompany، بچه accompany میشه همراهی کردن. خب accompany گذشتهشه. یه زنه شوهرش رو خلاصه برد مطب دکتر. After the check-up، بعد از اینکه check-up شد، the doctor took the wife aside and said، اون دکتره خانومه رو برد یه کناری and said، took the wife aside بچه ها میشه یه کناری بردن. If you don't do the following your husband will surely die. اگر این کارهایی که میگم رو انجام ندی همسرت، شوهرت حتما خواهد مرد. چیه؟ Each morning makes him a healthy breakfast and send him off to work in a good mood. هر روز صبح براش یه صبحونه مقوی درست کن و با روحیه خوب اونو به سر کار بفرست. بچه send him off to work in a good mood. با یه روحیه خوب خلاص اونو بفرست سر کار. At lunchtime، موقع نهار، make him a warm nutritious meal and put him in a good form. Make him a warm nutritious meal. میگه برای این نهار یه غذای گرم و nutritious بچه ها میشه مقوی، یه غذای مقوی براش درست کن. خب بعد چیکار کن؟ and put him in a good form of mind before he goes back to work. و قبل از این که بخواد دوباره برگرده سر کار اونو یه توی حالت روحی خوب قرارش بده. For dinner، برای شام، make an special meal، داره میگه یه غذای خیلی مخصوص درست کن. and don't burden him with household chores، و از اون برای کارهای خونه کمک نگیر. بچه chores میشه انجام کارهای خونه، مثل چی؟ مثل ظرف شستن، لباس شستن، جمع و جور کردن، جارو پارو کردن. این کارو بهش میگیم chore. خب don't burden him یعنی انجام، burden یعنی یه بار روشونه کسی قرار دادن، بار کارهای خونه رو خلاص رو دوشش قرار نده. At home the husband asked his wife what the doctor had told her. وقتی رسیدن خونه شوهرش از خانم پرسید که دکتره چی بهت گفت؟ You're going، بعد she replied you're going to، تا همسرش بهش گفتش که مرگت نزدیکه. و در واقع این بود دیگه. اون در واقع خانم اینجوری گفتش آقا این نسخه که خلاصه پزشک پیچیده رو عمرن من انجام نمیدم. For mother gifts بچه ها میشه چی؟ هدایا، هدیه ها. gift معناش میشه هدیه. 4 brothers left home for college. 4 برادر خونه رو به مقصد برای تحصیل ترک کردن. left دوستان عزیزم گذشته leave هست. خب و college اصطلاحاً جایی هستش که آدم‌ها وقتی میخوان برن دانشگاه ما چجوری میگیم طرف رفته دانشگاه، این میگیم طرف رفته کالج. خب حالا اینکه یه نفر خونه رو ترک میکنه بره کالج، کار میره بکنه، میره که تحصیلات کسب بکنه. بعد چی میشه؟ and they became successful doctors and lawyers and prospered. و میگی و اونها became گذشته become آدم دکترها و وکیلای موفقی شدن و به طور کلی آدم های موفق و ثروتمندی شدن. دوستان عزیزم prospered اینجا چیه؟ معنای موفق، ثروتمند، آدمی که خیلی برخورداره رو اصطلاحاً هم بهش میگیم. نکته خیلی جذاب میخوام بهتون بگم، left، became و prospered هر صداشون فعل گذشته رو اینجا به شما دوستان عزیز دارن نشون میدن، گذشته ساده. خب
اما سوال چرا لیو و بیکام رو ما نیومدیم مثل پراسپرد آخرشون یه دی یا یه ایدی برای گذاشته کردن استفاده کنیم؟ این بحثی هستش که در واقع باید توی پلیلیست گرامر شما زحمت بکشید ببینید. خب ببینیم چی شد بعد، چه اتفاقی واسه این برادر افتاد. داره میگه some years later، چند سال بعد، they chatted، اونا با هم دیگه صحبت میکردن، after having dinner together، میگه بعد اینکه شام خوردن داشتن خلاصه با هم دیگه، این 4 تا برادر که همراه یه خواهر نبود، یعنی 4 تا بودن، داشتن با هم دیگه گپ میزدن. they discussed the gifts، اونا داشتن در مورد چی با هم صحبت میکردن؟ they discussed، اونا با هم دیگه صحبت کردن در مورد هدایایی that they were able to give to their elderly mother، اونا در مورد هدایایی که به مادر پیرشون فرستاده بودن داشتن با هم صحبت میکردن. دوستان عزیزم کلمه elder میشه حالا کسی که سنش بالاست پیره بهش میگیم elder. elderly mother یعنی مادری که پیر شده. خب حالا این مادر پیر چه ویژگی داره؟ این ویژگیش اینه who lived far away in another city، داره میگه که این مادر پیرشون توی شهر خیلی دور و خیلی دور از اینا زندگی میکرد. دوباره توجه داشته باشید عزیزانم، کلمه live here اینجا یه دی گرفته آخرش، discussed یه ایدی گرفته آخرش. تفاوت اینا چجور هست باید برید اونجا تو گذشته ساده به صورت کامل ببینید. خب the first said، اولین داداشه چی گفت؟ یا اولیشون گفت I had a big house built for mama، میگه که من یه خونه خیلی بزرگ برای مادر ساختم. the second said I had $100,000 theater built in the house، داره میگه دومی گفتش که من تو اون خونه که داداشم ساخته بود اومدم یک سینمای خانگی یک سینمای خانگی $100,000 برای مادر درست کردم. 100,000 بچه ها میشه $100,000، 100,000 تئاتر هم که میشه سینمای خانگی حالا یا یه تئاترگونه، تماشاخونه، حالا هر چی میخواد اسمشو بذارید. build هم که گذاشته build به معنی ساختن هست. بعد چی شد؟ the third said، سومیشون گفتش که I had sent an expensive car، میگه من یه ماشین خیلی گرون فرستادم و and hired a driver، و یک راننده استخدام کردم. ببین رفقا دوباره من میخوام این نکته رو اینجا بهش توجه شما رو بهش جلب کنم. sent گذشته send هست، hire وقتی میخواسته گذشته کنه شده hired، اینو گذشته. خب چرا این اتفاق میفته؟ توضیح کوتاه بدم. برای اینکه بعضی افعالی که ما داریم افعال با قاعده است، بعضی افعالی که ما داریم افعال بی قاعده است. یه خبر خیلی جذاب بهتون بدم، ما یه پلیلیست جدید شروع کردیم به اسم ارزم به حضور شما آموزش زبان انگلیسی در 21 روز، و تو یکی از این قسمتایی که به زودی براتون منتشر میشه من میخوام تمام افعال با بی قاعده رو اونجا براتون لیست کنم، هر سه فرمشو بیارم، معنیشو بیارم و البته مثالم بزنم. بنابراین اگر هنوز سابسکرایب نکردید این یه دلیل خیلی جذاب که در واقع شما سابسکرایب کنید. اگه لایک نکردید لایک کن، افتخار خودت که حداقل داری برای یادگیری وقت میذاری. خب داره میگه and hired a driver to take her anywhere، حالا اینجا البته he نباید می بود she wished، کلمه she در واقع چون داره راجع به مادرشون صحبت میکنه دیگه هان، و داره میگه که یه ارزان به حضور شما چیکار کردم؟ یه راننده استخدام کردم to take her anywhere، که اون رو هر جایی که میخواد ببره. دوستان عزیزم جایی کسی رو بردن، از یه جایی به جای دیگه کسی رو بردن از عبارت take someone somewhere else میتونید در واقع بیاد استفاده کنید. The fourth said listen to this، دیگه میگه چهارشون گفت اینو گوش کنید، یعنی انگار مثلا بچه این listen to this یه حالت اینجوری داره که یعنی اینا که چیزی نیست، حالا اینی که من میگم رو داشته باش، ببین من چه کار کردم. یعنی میخواد بگه اون کاری که شما کردید هیچ، حالا این کاری که من کردم رو ببین. You know how mama loved reading the Bible، میدونید که چقدر مامان خوندن کتاب مقدس رو بهش علاقه داره. And you know، و شما هم میدونید she can't read it anymore، و شما میدونید که دیگه نمیتونست کتاب مقدس رو بخونه. چرا؟ Because she can't see very well، برای اینکه مادرش بیناییش مثل سابق و مثل گذشته نبوده، نمیتونست دیگه خوب ببینه. به نظرم خیلی داستان جذابیه. بریم جلو ببینیم چی میشه. I met this monk
met گذشته meet هست. من یک راهبی رو خلاصه باش ملاقات کردم. who told me که به من گفت about در مورد چی؟ about a parrot خیلی جذاب. خب that can recite the entire Bible. خیلی خب بچه خیلی جذاب شد. داره میگه که من یه راهبی رو ملاقات کردم که در مورد told me و من گفت در موردش a parrot یه توتی that can که میتونه recite the entire Bible که میتونه تمام کتاب مقدس رو از حفظ بخونه. رفقای عزیزم یه کلمه خیلی جالب داریم اینجا recite. ببینید وقتی که به حالا به کتب مقدس میرسیم مثل انجیل، قرآن، تورات، خب به این متنای مقدس وقتی میخوایم میگیم یه نفر میخونه کلمه read رو استفاده نمیکنیم. مخصوصا یه نفر که مثلا اینا رو با صوت میاد میخونه. ما از کلمه recite استفاده میکنیم. recite the Quran, recite the Bible, recite the Torah. توجه کردین از کلمه recite استفاده میشه. خب به نظرم خیلی جذابه. It took 20 months 12 years to teach him. داره میگه که it took 20 months یعنی 20 راهب در طول 12 سال در واقع طول کشیده تا این کتاب مقدس رو به این توتیه یاد بدن. خب I had to pledge اینم بازی از اون عبارت pledge them $100,000 a year for 20 years to the church. I had to pledge. بچه ها pledge یه جور تعهد، یه جور قسم خوردنه. توجه میکنین که مثلا وقتی یه نفر که دستشو مثلا روی کتاب مقدسی میذاره مثل قرآن یا انجیل بهش میگن چی؟ میگن به این فرآیند میگن pledge، قسم خوردن، تعهد کردن. خب میگه من تعهد کردم که سالی $100,000 به اونا به مدت 20 سال بدم. But it was worth it. اما ارزشش رو داشت. حالا اینم خیلی جذابه که چرا اصلا به این توتیه دادن که این کارو بکنه. حالا بگی هر روزی که راهبا میومد. خب Mama just has to name the chapter and verse. خب بازم اینجا یه بخش خیلی جذاب‌تر بهتون میگم. بچه‌ها ما حالا حداقل توی قرآن چیزی که داریم چی داریم؟ ما میگیم سوره داریم و آیه. درسته؟ سوره ترجمهش به انگلیسی میشه chapter، verse میشه چی؟ آیه، verse. Mama has just to name the chapter and verse. مامان فقط باید اون حالا سوره و آیه‌ای که میخواست رو میگفت and the parrot will recite it و اون توتیه اونو براش قرائت میکرد. عبارت read نمیشه، recite میشه قرائت کردن. The other brothers were impressed. بقیه حالا اون برادرها impressed بچه‌ها میشه تحت تاثیر قرار گرفتن، خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن. After the holidays Mama sent out her thank you notes. بعد از ایام تعطیلات holidays بچه‌ها میشه ایام تعطیلات. مامانشون خلاصه یه thank you notes براشون فرستاد، یه نامه تشکر برای اونا فرستاد. She wrote Dear Milton عزیزم, the house you built is so huge. اون خونه‌ای که برای من ساختی خیلی بزرگه. رفقای عزیزم توجه داشته باشین، مثلا اونایی که تو امتحان PTE، IELTS یا امتحان تافل میخوان شرکت بکنن، ببین اینقدر از کلمه لارج یا بیگ استفاده نکنین. این رفقای عزیز من وقتی میخوان جمله سازی کنن مثلا چی میگن؟ میگه this house is very big, this house is very large. ببین نگاه کن، بیگ و لارج خیلی کلمات چیه؟ ابتدایی. به جاش چی میتونی بگید؟ میتونی بگید this house is so huge. ببین اینجا اینجوری در واقع ساختار سازی رو شما با جمله یاد میگیرید. خیلی بزرگ، huge بچه میشه خیلی بزرگ، خیلی عظیم و جثه. I live in only one room but I have to clean the whole house. خب حالا داره میگه که مامانش داره میگه که من فقط یه اتاق زندگی میکنم اما مجبورم تمام خونه رو تمیز کنم. Thanks anyway. ولی به هر حال از تو تشکر میکنم. داستانش به نظرم خیلی جذابه و البته به نظرم یه پیامی هم برامو داره. Dear Mike عزیزم, you gave me an expensive theater with Dolby sound. تو به من یه سینمای خانگی یه خیلی گرون با صدای حالا خیلی خاص، با صدای دالبی و اینا به من هدیه دادی. It could hold
50 people. ببینید رفقا، وقتی میخوایم بگیم ظرفیت یه جا از چه عبارتی استفاده میکنیم؟ از کلمه hold. It can hold 50 people. It can hold 100 people. میخوام بگیم ظرفیت یه سالونی چقدره، از عبارت hold how many people استفاده میکنید. داره میگه این 50 نفر رو خودش میتونه جا بده. But all my friends are dead. اما همه دوستان من فوت کردن. I've lost my hearing and I'm nearly blind. داره میگه که من حس شنوایی خودم رو از دست دادم و من تقریبا نابینا هستم. I'll never use it. من هرگز ازش استفاده نخواهم کرد. But thank you. اما از تو هم تشکر میکنم. من به نظرم داستانش خیلی جذابه. بریم جلوتر ببینیم چی میشه. Dear Marvin, I'm too old to travel. ماروین عزیزم، من خیلی برای حالا مسافرت کردن پیر هستم. I stay home. من تو خونه میمونم. I have my groceries delivered. من grocery بچه ها میشه خریدهایی که معمولا از مثلا سوپرمارکت ها میکنید، خریدهایی که معمولا از میوه فروشی ها میکنید، اینا رو اصطلاحاً بهش میگن grocery. توجه کردید؟ groceries در اون میشه همون خریدای روزمره. داره میگه خریدای روزمره همه رو برام در خونه میارن تحویل میدن. So I never use the car. برای همین من هرگز ماشین استفاده نمی کنم. The driver you hired is a big jerk. ببینید بچه ها، jerk به آدمایی که خیلی حالا چی میگن کار ناجور، حالا ناجور که یعنی کار احمقانه انجام میدن یا یه شخصیت خیلی چیپی دارن میگن jerk. هان میگه راننده‌ای هم که اجیر کرده بودی یا استخدام کرده بودی خیلی آدم واقعا احمق واقعی بود. But the thought was good. اما داره میگه اما فکرت خوب بود. But the thought فکرت ایدت خوب بود. Thanks. از شما متشکرم. Dearest Melvin. پسر عزیزترینم. ببین نکن اونا قبلا دیر بوده اینا، این دیگه بردش تو آخرین درجهش. داره میگه عزیزترین پسرم، یعنی پسر مورد علاقه ملوین. You were the only son to have the good sense to give me a little thought to your gift. داره میگه you were the only son. میگه تو تنها پسری بودی. To have the good sense که ایده خوبی داشتی، منطق خوبی داشتی. بچه سنس میشه منطق، ایده، فکر. که ایده خوبی داشتی. To give که بدی a little thought to your gift که یک هدیه‌ای که لحاظ منطقی و فکری کاری چیزی پشتش بود در واقع بیای انجام بدی. حالا اینم بریم جلوتر ببینیم این ملوینو بالاخره ضایع میکنه یا نه. The chicken was delicious. میگه جوجه که آورده بودی خیلی خوشمزه بود، ازت متشکرم. ببخشید، حالا به نظر شما ممکنه که این داستان خیلی جذاب نباشه، اما بنده خدا توتیه رو برداشته بود کباب کرده خورده خانومه. فکر کن مثلا 20 راهب در طول 12 سال اومدن اینو بهش آموزش دادن و طرف اینو گرفته سرخ کرده. به هر حال ببخشید اگه اینجور که نظر شما خیلی خنده‌دار نبود، ولی برای من جذاب بود. بریم داستان بعد ببینیم. Two soldiers. دو تا سرباز. Two soldiers were in the camp. دو تا سرباز تو پادگان بودن. کمپ بچه ها اینجا معناش میشه پادگان وقتی راجع به سرباز استفاده میشه. اما وقتی شما مثلا میری توی یه جنگلی، یه جایی که مثلا وسط حالا چه میدونم کوهی جایی میری یه اتراقی میکنی، به این کارم میگن کمپ رفتن، کمپینگ. The first one's name was George and the second one's name was Bill. اسم اولی جورج بود، اسم دومی بیل بود. George بهش گفت Have you got a piece of paper and an envelope, Bill? جورج به بیل گفتش که یه تیکه کاغذ، یه پاکت نامه داری. Have you got a piece of paper؟ یه تیکه کاغذ and an envelope و یک پاکت نامه داری. Bill said yes, I have. بله من دارم. And he gave them to him. بله و اونا رو به اون خلاص جورج داد. دوستان عزیزم،
یه نکته خیلی مهم میخوام اینجا بهتون بگم. توی قسمت اول آموزش مکالمه زبان انگلیسی در 21 روز من بیش از 200 کاربرد از کلمه گات رو در واقع حالا آماده کردم که به زودی بر شما دوستان عزیز منتشر خواهم کرد. ضمناً تو اون قسمت اولش که منتشر شده که حالا انتهای این ویدیو میتونید ببینید، من اونجا در مورد درخواست کردن، چجوری یه چیزی رو درخواست بکنیم از یک کسی به زبان انگلیسی صحبت کردم. یکی از عباراتایی که اونجا آورده بودم همین بود. Have you got؟ Have you got something؟ حالا هر چیزی، مثلا have you got a piece of paper؟ Have you got an extra mouse؟ یه موس اضافه داری به من بدی. Have you got an extra keyboard؟ یه کیبورد اضافه به من داری بدی. درخواست کردن از یه نفر و بعد اینجا شما می‌بینید پاسخ درخواست ده. Yes I have، یا چی میگیم؟ No I haven't، نه ندارم. یک کدوم این دوتا رو اینجوری باید جواب بدیم. بریم بعدی. Then George said no I haven't got a pen. و بعد جورج بهش گفت خب الان من خودکار ندارم، یعنی اون دوتا رو گرفت ازش گفت حالا خودکارم ندارم. Bill gave him his. بیل خودکار خودش بهش داد and George wrote his letter. و جورج اون نامه خودش رو که میخواست بنویسه نوشت. Then he put it in the envelope and said. بعد اون نامه رو داخل پاکت نامه گذاشت و گفت، ببینید بچه دوباره ساختار رو دقت کنید. Have you got a stamp Bill؟ بعد بیل بهش گفتش، یعنی جورج به این بیل گفتش که have you got. ببین نکن رفقای عزیزم، همین تو همینجا رو داشتم توضیح میدم. Have you got a piece of paper؟ خب بعد میتونست اینجا دوباره بگی have you got a pen؟ Have you got a stamp؟ یه تم دادی یا نه؟ بیل بعد بیل gave him one. بعد بیل یه دونه تمرم بهش داد. Then Bill got up and went to the door. بعد بیل بلند شد و به سمت در رفت. So George said to him are you going out؟ جورج بهش گفتش که داری میری بیرون. فکر کنم جورج یه خورده اگه اجازه بدی میگم شیرازی بوده. با عرض سلام و درود به همه دوستا و رفقای شیرازی گلم. شوخی بود دیگه واقعا، یعنی شیرازی اون درجه یک همشون. خلاص به جورج گفت داری میری بیرون. بیل said yes I am and he opened the door. بعد بیل بهش گفت آره دارم میرم. در رو باز کرد. جورج بهش گفت please put my letter in the box in the office. He stopped. جورج بهش گفتش که لطفاً نامه منو بنداز تو صندوق پست و بعد یه مکسی کرد. What do you want now؟ بیل بهش گفتش که دیگه چی میخوای؟ بیل said to him، یعنی خسته شده بود دیگه از این درخواستای به قول معروف ریز. George looked at the envelope of his letter and answered, what's your girlfriend's address؟ جورج به پاکت نامش نگاه کرد و گفت آدرس دوست دخترت چیه؟ خلاصه این از این داستان است دیگه. جورج با اون وظایفی که خود بیل بهش داده واسه دوست دختر بیل میخواسته خلاصه نامه بنویسه و بهش ابراز محبت کنه. اینم از اون داستانا بود. خلاص امیدوارم لذت برده باشید. Last second، آخرین ثانیه، آخرین لحظه. A 45-year-old woman had a heart attack. یه خانوم، حالا اینجا نوشته ببین نگاه کن، نوشته خانوم 45 ساله، حالا had a heart attack، یه حمله قلبی داشت. And was taken to the hospital. و بردنش خلاصه بیمارستان، اونجا بستریش کردن. While on the operating table، وقتی که در اتاق جراحی بود، she had a near-death experience. Seeing God, she asked, is my time up؟ یک تجربه نزدیک به مرگ داشت. حالا این رفقای عزیزم که تو ایران این برنامه زندگی پس از زندگی رو نگاه کرده باشن راجع به همین صحبت میکنه دیگه دوستان. NDE رو حتی اگه شما تو یوتیوب هم سرچ کنید همینا رو برای شما میاره بالا. near death experience اصطلاحاً بهش میگن، تجربه نزدیک به مرگ. بعد در همون حالی که seeing God، خدا رو دید، ازش سوال کرد is my time up؟ وقت من تموم شده؟ God said، خدا بهش گفتش که no you have another 43 years 2 months and 8 days to live. بعد خدا بهش گفتش که نه تو 43 سال و 2 ماه و 8 روز دیگه عمر میکنی. Upon recovery، بعد که به هوش اومد یا مرخص شد،
the woman decided to stay in hospital and have a facelift. بعد از اینکه liposuction, breast implant and tummy tuck. خب ببینید بچه اینجا چند تا اصطلاح خیلی خیلی جذاب داریم. بعد اینکه عمل یعنی خانم از این حالتش اومد بیرون، ریکاور شد و فلان این حرفا، the woman decided، خانم تصمیم گرفت که چیکار کنه، to stay in the hospital، که تو بیمارستان بمونه. بعد چیکار کنه؟ a facelift، یعنی پوست صورتش رو بکشه. liposuction، چربیاشو تخلیه کنه. breast implant، عمل جراحی سینه انجام بده، حالا این سینه‌های مصنوعی اینا بذاره. and tummy tuck، تامی بچه‌ها به این ناحیه شکم اصطلاحاً میگن تامی. خب و شکمش اینا رو خلاصه چیکار کنه؟ جمع جور کنه. she even had someone come in، اون حتی یه کسی رو استخدام کرد که بیاد and change her hair color and brighten her teeth. خلاصه میخواست خودش رو، فهمیده بود 43 سال خلاصه اینا عمر داره، اینا میخواست خودش رو جوون کنه. یکی رو آورده بود که چیکار کنه؟ change her hair color، رنگ موهاشو عوض کنه، and brighten her teeth، و دندوناش هم سفید کنه. since she had so much more time to live، برای اینکه اون یه عالم زمان برای زندگی داشت. she figured she might as well make the most of it. she figured، اون تصمیم گرفت she might as well make the most of it، که بیشترین استفاده رو از این موقعیت زندگیش ببره. after her last operation she was released from the hospital، بعد از آخرین عملش اون از بیمارستان مرخص شد. عبارت مرخص شدن از بیمارستان بچه‌ها، یه مرخص شدن از جایی چیه؟ release from somewhere، release from hospital، release from duty، release from هر جایی که شما ازش مرخص میشید. خلاصه ببینیم این خانم چی شد بالاخره. while crossing the street، اون وقتی داشت از خیابون عبور میکرد، on her way home، تو مسیر خونه وقتی داشت از خیابون عبور میکرد، she was killed by an ambulance. این خلاصه با یه آمبولانس زد و کشتش. arriving in front of the god، همین که داشت خلاصه با خدا روبرو میشد، she demanded، اون سوال کرد، پرسید. I thought you said I had another 43 years. میگه که من فکر کردم شما گفتی که من 43 سال دیگه وقت دارم. Why didn't you pull me out from the path I was the ambulance؟ میگه why didn't you pull me؟ چرا منو از زیر from out of the path of the ambulance، چرا من از مسیر آمبولانس کنار نکشیدی؟ God replied، خدا به جواب داد I didn't recognize you. من شما رو تشخیص ندادم. این افغازه از اون جوکای تقریبا یخ بود که من از یخی آدم بهش خندش میگیره. امیدوارم شما هم لذت برده باشید. ولی چند تا اصطلاح خیلی جذاب داشت، این که باگی ما یکی نشناختمت همین میشه I didn't recognize you، من نشناختمت، شما رو تشخیص ندادم. خب بریم بچه‌ها داستان بعدی رو با هم دیگه ببینیم. امیدوارم که خسته نشده باشید. من که خودم خیلی لذت میبرم از اینکه این داستان رو میخونم با شما. امیدوارم شما هم لذت ببرید. اگه واقعا تا این دقیقه 25 اومدی، احتمالاً جز کسایی هست که واقعا برای یادگیری انگلیسی خیلی جدی هستی و من به تبریک میگم. و اگه احتمال خیلی زیادم لایک زدی تا اینجا، ولی اگه هنوز نزدی به افتخار خودت لایک کن دیگه ویدیو رو. American officer، افسر آمریکایی، General Pershing was a famous American officer. دارم میگه این جنرال پرشینگ یه جنرال آمریکایی معروف بود. He was in the American army، اون تو ارتش آمریکا بود. And fought in Europe in the First World War، و در اروپا در جنگ جهانی اول جنگیده بود. بعدش چی شد؟ After he died، بعد اینکه مرد، some people in his home town wanted to remember him. بعد اینکه حالا مرد، بعضی از مردم تو اون حالا زادگاهش، هوم تاون بچه‌ها، اون حالا جایی که به دنیا اومده بود، میخواستن که خلاصه یادشو گرامی بدارن. So they put up a big statue of him on a horse. بعد به خاطر همین، برای اینکه این کارو بکنن، اومدن یه مجسمه خیلی بزرگی از اونو روی یه اسب خلاصه قرار دادن. There was a school near the statue، یه مدرسه نزدیک اون مجسمه بود. And some of the boys passed it every day on their way to school.
داره میگه بعضی از پسرها هر روز در مسیر رسیدن به مدرسه از کنار این عبور میکردن. past it یعنی ازش عبور میکردن. every day هر روز on their way to school تو مسیر مدرسه. and again on their way home و بعد در مسیر برگشت به خونش. after a few months some of them began to say بعد از چند ماه بعضی از اونا شروع به گفتن کردن. good morning Pershing صبح بخیر Pershing. whenever past the statue اونا هر موقع که از کنار این مجسمه عبور میکردن بهش صبح بخیر میگفتن. whenever they passed the statue and soon all the boys at the school were doing this و بعد از یه مدتی همه بچه‌هایی که تو مدرسه بودن شروع کردن خلاصه این کار رو انجام دادن. one Saturday one of the smallest of these boys میگه خلاصه یه روز شنبه‌ای یکی از کوچکترین این پسرها was walking to the shops with his mother when he passed the statue. یه روزی که از این پسرها یکی از کوچکترینشون با مامانش داشت میرفت فروشگاه که از کنار این مجسمه عبور کرد. حالا اینم جذاب ببینیم چی شد آخرش. he said good morning Pershing. بعد اون طبق حالا اون عادت همیشگی داشت گفت صبح بخیر Pershing. but then he stopped and said to his mother. اما اون وایساد و به مامانش گفت I like Pershing very much. من پرشینگ رو خیلی دوست دارم. but who's that funny man on his back. اما اون مرد خنده‌داری که پشتش سواره کیه؟ اینم از اون داستان بود. برای اینکه ملت فکر میکردن که اصل کار این اسب است. اسم این اسب پرشینگه. کل قضیه کلا رفت و هوا. واقعا یعنی حال میکنید با این داستان ها یا نه؟ A blonde and a lawyer. یعنی blonde بچه به خانومی که حالا موش طلایی باشه میگن blonde. lawyer هم میشه وکیل. A blonde and a lawyer sit next to each other on a plane. داره میگه یه خانم بلوند یا یه وکیل در کنار هم دیگه تو هواپیما نشسته بودن. The lawyer asked her to play a game. وکیل پیشنهاد داشت که بیا با هم دیگه بازی کنیم. If he asked her a question that she didn't know the answer to, she would have to pay him $5. داره میگه که if he asked her a question اگر اون وکیل از اون خانم بلونده یه سوالی کرد that she didn't know the answer to که اون خانم جوابشو نمیدونست she would have to pay him $5. اون باید به اون خانم باید به این آقای وکیل $5 بده. And every time the blonde asked the lawyer a question that he didn't know the answer to, the lawyer had to pay the blonde $50. اینم خیلی جذابه. داره میگه به هر دفعه که اون خانم بلوند سوالی رو از اون وکیل میکرد و از اون وکیل جوابش رو نمیدونست وکیل باید بهش $50 میداد. یعنی ببین اگه بلوند نمیدونست جوابش رو $5 باید میداد، وکیل اگه نمیدونست $50. ببینیم داستانش چی بوده. So the lawyer asked the blonde his first question. اون وکیله از اون خانم اولین سوالش رو پرسید. What is the distance between the earth and the nearest star. این بلوند ازش ازش سوال کرد. وکیل سوال کرد که فاصله بین زمین و نزدیکترین ستاره چقدره. Without a word, the blonde pays the lawyer $5. اون خانم بلوند بدون اینکه کلمه‌ای بگه $5 به اون وکیل خلاصه پولو داد. یعنی انگار جوابشو نمیدونست دیگه. The blonde then asked him. بعد اون خانم بلونده ازش سوال کرد. What goes up a hill with 4 legs and down a hill with 3. بعد اون خانم بلونده از وکیل سوال کرد که اون چیه که با 4 تا پا از یه تپه میره بالا ولی اون موقع که میخواد بیاد پایین با 3 تا پا میاد پایین. The lawyer thinks about it but finally gives up. داره میگه که اون وکیل یه خورده بهش فکر کرد but finally gives up. Give up بچه یعنی تسلیم شدن. Gives up تسلیم شد and pays the blonde $50 و بعد به اون خانم $50 رو پرداخت کرد. خلاص ببینیم چی میشه حالا. بعد
این داستانش هم به همین شکل در واقع تموم شد دیگه. یعنی اومده یه سوالی کرده که از این جوابی نداشته که بتونیم $50 خلاصه بگیره، چون نوبتی بوده این بازی که کردم و بعد هم خلاصه فکر کنم بازی تموم شد دیگه. ببخشید خیلی چیز داستانش شاید خنده‌دار نبود، خیلی نکته چیزی هم نداشت، فقط قرار بود که شما زبان انگلیسی یاد بده. بریم بعدی. looking for address، دنبال آدرس گشتن. Jack worked in an office in a small town. جک توی شهر کوچیک توی اداره کار میکرد. One day his boss said to him, Jack, I want you to go to Manchester. یه روز رئیسش بهش گفت جک I want you، من میخوام که تو به منچستر بری، to an office there، به یه حالا اداره‌ای که اونجاست بری، to see Mr. Brown. Here's the address. خلاصه رئیس جک بهش گفتش من میخوام تو بری توی اداره‌ای تو منچستر و آقای براون اونجا ببینی، اینم آدرسشه. ببینیم بنده خدا جک چی کار کرده. جک went to Manchester by train. جک رفت به منچستر به وسیله ترن. خب رفقای عزیزم ساختار رو لطفاً دقت کنید. وقتی میخوایم راجع به این بگیم که یه نفر با ترین یه جایی رفته، از حرف اضافه by استفاده میکنیم، by train. He left the station and thought the office isn't far from the station. I'll find it easily. داره میگه که جک با قطار بس خلاصه رفت اینجا. He left the station، اون از ایستگاه خارج شد and thought، و با خودش گفت، فکر کرد، the office اداره isn't far from the station. اداره خیلی از این ایستگاه نباید خیلی دور باشه. I'll find it easily، به راحتی میتونم پیداش کنم. But after an hour he was still looking for it. اما بعد 1 ساعت هنوز دنبالش میگشت. So بنابراین he stopped and asked an old lady. بنابراین اون بالاخره ایستاد و از یه خانم پیر در مورد آدرس سوال کرد. She said، اون خانم بهش گفت go straight، مستقیم برو، along this street، در ادامه این خیابون، turn to the left at the end، در انتهای خیابون بپیچ به چپ، and it's the second building on the right، و اون اداره دومین ساختمون سمت راست. Jack went and found it. جک رفت و اون ساختمون رو پیدا کرد. رفقای عزیزم لطفاً به آدرس دادن اینجا دقت کنید. go straight، مستقیم برو، along this street، در ادامه این خیابون رو تا ته برو. میخوام بگم این خیابون رو ته برو، این میشه دیگه go straight along this street، این خیابون رو تا ته برو، اینجوری. خب ببینیم چی شد. A few days later he went to the same city. چند روز بعد دوباره برگشت به همون شهر منچستر. But again he did not find the office. اما اون دوباره خلاص آفیس نمیتونست پیدا کنه. So he asked someone the way. بنابراین اون از یه نفر دوباره آدرس پرسید. It was the same old lady. این دوباره همون خانم پیره بود. She was very surprised and said، اون خیلی خلاص سورپرایز شد و ازش سوال کرد که Are you still looking for the place؟ آیا هنوز دنبال اون آدرس میگردی؟ خلاصه اینم عرضم به حضورتون که فکر کنم این داستان همون خانم پیره بود. بعد خب اینم که داستان چیز بود که با هم دیگه داشتیمش. Boy and Niles ببخشید. There once was a little boy who had a bad temper. There once، در میگه زمانی، was a little boy، یه پسر کوچولی بود who had a bad temper، که رفتار بدی داشت. His father gave him a bag of nails. پدرش یک کیسه پر از میخ بهش داد. And told him that every time he lost his temper، هر بار که یه رفتار بدی انجام دادی، خب بچه من فکر کنم تو عبارت این ما یه اشتباه تایپی داریم. boy and nails بچه ها میشه میخ میشه. He must hammer a nail into the back of the fence. داره به بابای بهش گفت، فکر کنم این داستانش همتون شنیدید، فکر کنم و داستان به نظر من خیلی جذابی هم هست، تو زندگی روزمره‌مون امروز هم خیلی به دردی میخوره. بابای یه پک میخ بهش داد و بهش گفتش آقا هر دفعه یه رفتار بدی شما انجام میدی، بایستی که he must hammer a nail، بعد یه میخ به پشت این دیوار بکوبه. The first day the boy had driven 37 nails into the fence. روز اول پسر 37 میخ به دیوار زد. Over the next few weeks، در طول چند هفته بعد، as he learned to control his anger
همینطور که اون یاد گرفت که چطور خشم خودش رو کنترل کنه. The number of nails hammered daily gradually dwindled down. داره میگه تعداد میخایی که میزد به مرور کاهش پیدا کرد در طول حالا هفته‌های بعد. He discovered it was easier to hold his temper. اون کشف کرد، فهمید که کنترل رفتار بدش to hold his temper، اینکه خودش رو بتونه حفظ کنه، راحت تر هست than to drive those nails into the fence. اون متوجه شد که کنترل کردن خشمش از اینکه اون میخا رو بتونه به اون دیوار رو بزنه راحت تره. Finally the day came when the boy didn't lose his temper at all. بالاخره روزی رسید که پسر اصلا عصبانی نشد. He told his father about it. اون به پدرش گفت. And the father suggested that the boy، و اون پدر بهش پیشنهاد داد که الان now pull out one nail for each day that he was able to hold his temper. و اون بعد پدر بهش گفتش که حالا هر روز که عصبانی نشدی یه دونه از این میخا رو خلاصه از اون حالا فنس یا هر چی که بود بکش بیرون. The days passed and the boy was finally able to tell his father that all the nails were gone. بعد باباش داره بهش میگه day passed، میگه روزها گذشت. And the boy و اون پسره was finally able، و اون پسره بالاخره تونست to tell his father که به پدرش بگه that all the nails were gone، همه میخا بیرون کشیده شد. The father took his son by the hand. باباش دست پسرش گرفت. And led him to the fence، و بردش به سمت دیوار. He said، بهش گفت You have done well my son. تو خیلی کار فوق‌العاده‌ای انجام دادی پسرم. But look at the holes in the fence. اما به سوراخ‌های دیوار نگاه کن. The fence will never be the same. اون دیوار هرگز مثل شکل قبل خودش نخواهد بود. When you say things in anger، وقتی که با چیزی رو با عصبانیت تو میگی، they leave a scar just like this one. بچه scar میشه زخم. داره میگه وقتی یه چیزی رو از رو عصبانیت میگی they leave a scar just like this، میگه یه زخمی رو مثل این باقی میگذاره. You can put a knife in a man and draw it out. You can put a knife in a man. میتونی فردا یه مردی رو با چاقو بزنی، یه چاقو رو وارد بدنش کنی and draw it out، و بعد درش بیاری. It won't matter how many times. این مهم نیست که تو چند بار you say I'm sorry. It won't matter. این مهم نیست. How many times. Won't بچه میشه will not. It won't matter. این مهم نیست how many times you say I'm sorry. این مهم نیست که چند بار تو بگی که من متاسفم. The wound is still there. wound بچه ها میشه جراحت. اون زخم هنوز اونجا هست. A verbal wound یه زخم بیانی، یه رفتار بد is as bad as a physical one. به اندازه یک زخم و جراحت فیزیکی بده. و بچه من به نظرم این یه داستان جذابی که واقعا قصه امروز ما هستیم. ما خیلی راحت یه پستی رو میذاریم، بعضی وقتا یه کامنتی رو خیلی راحت رفقا مثلا زیر یه ویدیو می‌نویسن که یهو می‌بینی که احساسات بچهای تیم کلا صدای استرالیا رو جریحه دار میکنه. مثلا می‌نویسه آقا این چه ویدیویی اومدی تو درست کردی، اصلا به هیچ دردی نمیخوره، در حالی که نمیتونه ببینه که خیلی از همین ویدیوها اومدن استفاده کردن و سطح زبان انگلیسیشون رو پیشرفت دادن و توسعه دادن. بچه‌ها این معنیش نیست که برای ما کامنت نذارید، ما رو نقد نکنید، نه. معنیش اینه که بعضی وقتا بین نقد و اینکه ما یه حرف زشتی زیر کامنت یه نفر بخوام بزنیم خیلی تفاوت زیادی وجود داره. خیلی خوب، بریم بچه‌ها داستان بعدی رو با هم دیگه ببینیم. امیدوارم که خسته نشده باشید و همچنان منو تو این داستان همراهی کنید. خب دوستان، این آخرین داستانی هستش که تو این ویدیو در خدمت شما دوستان عزیز هستم. homeless woman، خانم حالا بی سرپناه یا بی خانمان. I was walking down the street when I was accosted by a particularly dirty and shabby looking homeless woman. داره میگه در حال قدم زدن توی خیابون بودم
که I was accosted روبرو شدن بچه میشه I was accosted میشه روبرو شدن by a particularly که با یک خانم dirty and shabby looking homeless که با یک خانم نسبتاً کثیف و کهنه پوش که شبیه looking homeless woman که شبیه خانومای بی سرپرست بود یا بی خانه بود مواجه شدم که چی؟ Who asked me که از من سوال کرد که از من خواست for a couple of dollars for dinner که از من $2 برای تهیه نهار درخواست کرد. خلاصه داره میگه داره از زبان گوینده حالا ببینیم داستان چی بوده. I took out my wallet من کیف پولم رو در آوردم. Got out $10 and asked $10 در آوردم و پرسیدم If I give you this money اگر من این پول رو به تو بدم Will you buy wine with it instead of dinner اگه من این پول رو بهت بدم تو میری حالا نهار میخری یا شام میخری یا مشروب در واقع میری باش میخری. یعنی انگار نگران از این بوده که این پولی که حالا داره بهش میده انگار این حالا خانم ظاهرا الکلی بوده معتاد به الکل بوده میخواست بدونه که اگه من این $10 رو بهت بدم تو با شام میخری یا میری دوباره مشروبات الکلی میخری باش. No I had to stop drinking years ago نه من مجبور بودم که نوشیدن مشروبات الکلی رو چندین سال قبل ترک کنم. The homeless woman told me اون زنبی خانمان به من گفت Would you use it to go shopping instead of buying food? I asked. ازش پرسیدم که آیا از این پول برای خرید کردن استفاده میکنی به جای اینکه غذا بری باش بخری؟ No, I don't waste time shopping, the homeless woman said. بعد اون خانم بی خانم گفت نه من وقتمو با خرید تلف نمی کنم. I need to spend all my time trying to stay alive. من تمام وقتم رو صرف این میکنم که چجوری خلاصه زنده بمونم. Stay میشه زنده، stay alive میشه زنده ماندن، spend میشه گذروندن، waste بچه ها میشه تلف کردن. Will you spend this on a beauty salon instead of food? I asked. بعد میگه دوباره ازش سوال کردم خلاصه یه پولی میخواسته بده داشته یا رو چی میگن زجرکشش میگرده. Will you spend this money on a beauty salon میگه میخوای این پولو میری توی سالن زیبایی صرفش میکنی به جای اینکه غذا بخری. بعد میگه اون خانومه به من جواب داد که Are you nuts? تو دیوونه ای؟ I haven't had my hair done in 20 years. میگه من 20 ساله که دست به موهام نزدم. بچه nuts در واقع یه معنای دیوانه خیلی ارزم به حضور شما خولی مثلا یه همچین چیزی معنا میده. بعد well I said من گفتم خیلی خوب I'm not going to give you the money من این پول رو بهت نمیدم. Instead به جاش I'm going to take you out for dinner with my husband and me tonight. من این پول رو بهت نمیدم در عوض من تو رو در واقع برای صرف شام من میخوام ببرم بیرون که با من و همسرم با شوهرم در واقع بیایی با هم دیگه شام بخوریم. The homeless woman was shocked. اون زن بی خانمان خیلی شوکه شده بود. Won't your husband be furious with you for doing that? Won't your husband be furious? میگه همسرت furious یعنی ناراحت نمیشه، غیرتی نمیشه، متعصب نمیشه که بخوای تو این کار انجام بدی. I know I'm dirty and I probably smell pretty disgusting. I know I'm dirty. داره میگه میدونم که من خیلی کثیفم. I probably smell pretty disgusting و احتمالا بوی خیلی منزجر کننده و بدی هم میدم. I said that's okay. من بهش گفتم که این کاملا اوکیه. It's important for him to see what a woman looks like after she has given up shopping, her appointments and wine. گفتش که میخوام به شوهرم نشون بدم که یه زن چه اتفاقی براش میفته وقتی که دیگه نه خرید کنه نه موهاشو شونه کنه و نه دیگه مشروبات الکلی بخوره. خلاصه یعنی میگفتش که ظاهرا خانم همش این کار رو انجام میده و شوهرش از این موضوع ناراحت بوده. واسهش بگی نگاه کن اگه نذاری من برم خرید و نذاری موامه خرج خودم کنم و چه میدونم مشروبات الکلی استفاده کنم این میشه آخر وقت من. بانک رابینگ یا زدن بانک یا دزدی از بانک اصطلاحاً میشه. A man with a gun goes into a bank
and demands their money. داره میگه یه آقایی با اسلحه وارد بانک شد و تقاضای پول کرد. demand یعنی تقاضا کردن، بقیه‌اش هم که فکر میکنم تقریبا مشخصه. خب بعدش چی شد؟ once he is given the money وقتی که پولا رو گرفت he turns to a customer and ask. اون از یکی از مشتری‌های رو به یکی از مشتری‌های بانک کرد و ازش پرسید. he turns to a customer یعنی شروع کرد با یکی از مشتری‌ها صحبت کردن دیگه. did you see me rob this bank؟ آیا تو دیدی که من از این بانک دزدی میکنم؟ rob دزدی کردن. خب چی گفت؟ the man replied yes sir I did. اون آقای پاسخ دادش که بله من دیدم. the robber then shot him in the temple killing him instantly. بعد داره میگه که اون آقای اسلحه رو گرفت به سمت و شقیق اون مرد و درجا خلاص اون بنده خدا رو فرستاد به رحمت ایزدی. تمپل بچه ها میشه شقیقه تو این عبارتی که شما دارید اینجا میبینید. instantly یعنی چی؟ یعنی خیلی سریع، خیلی سریع. بعد چی شد؟ he then turned to a couple standing next to him. couple بچه ها یعنی چی؟ یعنی یه زوج. couple دوتایی میشه دیگه، درسته؟ بعد رو به یه زوج کرد که نزدیک اون وایستاده بودن. and asked the man و بعد از اون آقای سوال کرد did you see me rob this bank؟ آیا دیدی که من از این بانک دزدی کنم؟ then man replied آقای جواب دادش که no sir I didn't but my wife did. اینجا این جوک قضیه اینجاست، میگه که نه من ندیدم اما همسرم دید. moral یعنی نکته اخلاقی قضیه. when opportunity knocks make use of it. وقتی شانس در خونه شما رو میزنه از اون استفاده کنید. حتما من امیدوارم که شما دوستان عزیز از این شانس ها استفاده توانید، این اصلا جذاب نیست. به هر حال کلمه مورال همون اخلاقی یا نکته اخلاقی قضیه میشه. opportunity توی این جمله معنای شانس میده. make use of it هم که اینجا یک اصطلاح خیلی جذابه که شما میتونید ازش استفاده کنید. بریم بچه‌ها سراغ داستان بعد و اگر لذت میبری از این ویدیوها لطفاً لایک کن، شیر و کامنت یادت نره و بنویسید کدوم یکی از این داستانا برای شما رفقای عزیزم جذاب‌تر بوده و اگر هنوز به خانواده صدای استرالیا نپیوستی همین الان دکمه سابسکرایب بزن و زنگوله رو روشن کن، چون ما اینجا تضمین میکنیم که اگر 3 تا 6 ماه با ما باشید زبان انگلیسی شما بین 50 تا 80% رشد خواهد کرد. داستان دوم ببینیم. A little girl story. داستان دختر کوچک. A little girl asked her father. یه دختر کوچیک از باباش سوال کرد How did the human race appear؟ نژاد انسان ها چطوری به وجود اومده؟ ریس بچه ها میشه نژاد. حالا کلمه ریسیست میشه نژاد پرست. یه کلمه جدیدم گفتم خدمتون تقدیم میکنم. پس میگن طرف ریسیسته یعنی چی؟ یعنی طرف نژاد پرسته که در واقع حالا تو جمع ما انشالله همچین چیزی رو نداریم دیگه هان. بعد the father answered اون پدرش به جواب داد God made Adam and Eve. خدا آدم و حوا رو خلق کرد. آدم بچه ها میشه همون حضرت آدم که خودمون داریم. ایو هم میشه حوا. They had children and so all mankind was made. داره میگه که اونا بچه دار شدن و بعد بشریت mankind بچه ها میشه بشر، بقیه بشریت از اونها در واقع به وجود اومد. خب بریم ببینیم چه جوری قصهش. 2 days later the girl asked her mother the same question. 2 days later یعنی 2 روز بعد دختره همین سوالو از مادرش پرسید. The mother answered many years ago there were monkeys from which the human race evolved. خب ببین اینجا در واقع داره میگه باباش انگار یه آدم خداپرستی بوده، مادرش از اینایی بودی که به خدا اعتقاد نداشته، که اصطلاحاً بچه‌ها بهشون میگن ایثیست. بهشون میگن ایثی. حالا کسایی که اعتقادی به خدا ندارن رو اصطلاحاً بهشون میگن ایثیست. خب حالا
مادرش چی گفت؟ گفت many years ago، خیلی سالهای گذشته، there were monkeys، میمونهایی وجود داشتن from which the human race evolved، که از اونها evolve بچه ها در واقع تبدیل شدن یه موجود پست به یک موجود برتر یا رشد کردن رو اصطلاحاً بهش میگن evolve، یعنی رشد کردن، به وجود آمدن. حالا تو این اصطلاحی که اینجا داریم ما evolve به وجود اومدن ما اومدیم ترجمه کردیم. تو هر موقع یه چیز پستر به یه چیز بالاتری تبدیل میشه به این فرایند اصطلاحاً میگن evolve. خب بعد ببینیم چه اتفاقی افتاد. The confused girl went back to her father and said، این دختره که بنده خدا گیج شده بود رفت پیش باباش و ازش پرسید. confused بچه ها میشه گیج شدن، confused girl میشه دختری که گیج شده. went back رفت پیش باباش. رفقای گلم went جزء اینا دیگه، حالا من با خیال راحت میتونم بگم، تو بعضی از ویدیو گفتم که این چه جوریه. went بچه ها جزء افعال گذشته go هست. go در واقع جزء افعال irregular verb میشه، یعنی افعال بدون قاعده میشه. من تو یک ویدیویی که الان شما اگه روی آی بالا سمت راست صفحتون کلیک بکنید یا انتهای این ویدیو ببینید، تمام افعال بی قاعده رو اومدم جمع کردم که 680 تاست. یعنی خود فعل آوردم، گذشته‌شو آوردم، قسمت سوم یا اسم مفعول یا past participle رو هم آوردم، معنای فارسیش هم آوردم، همه اونجا جمعه. گو یکی از اون افعالی بود. حالا بعد از این ویدیو اگه دوست داشتین میتونید برید اونو تماشا کنید. خب خلاصه این دختر رو رفت پیش باباش و ازش سوال کرد. Daddy, how is possible that you told me human race was created God and mommy said they developed from monkeys. خب Daddy, how is it possible؟ بابا این چطور ممکنه؟ That که you told me human race، که تو به من گفتی نژاد انسان ها was created God، خدا خلقشون کرده، and mommy said they developed from monkeys، و مامان گفتش که اونا تکامل یافته میمون ها هستن. سوال خیلی به نظر من جذابی کردش، دختر باهوشی هم بوده. The father answered، باباش جواب داد که well dear، خب عزیزم، it is very simple، خیلی ساده است. I told you about my side of the family. چوکش اینجاشه بچه ها، ببخشید من شاید به نظر شما خیلی خنده‌دار نباشه، اما برای من جذابه. به هر حال امیدوارم شما هم کیف کنید همینقدر که من کیف میکنم. جوابش خیلی ساده است. I told you about my side of the family، من در مورد فامیلای خودم به تو گفتم، and your mother told you about her، و مامانت هم در مورد فامیلای خودش گفت. بله این جواب بسیار بسیار جذابی بود که به نظر من این دختر کوچیک دریافت کرد. بچه واقعا اگر این داستانایی که به نظر من جذاب و خنده‌دار و خوشتون اومده لایک رو بزنید، برای رفقاتون هم بفرستید. بریم بچه داستان بعدی رو با هم دیگه داشته باشیم. The loan. loan بچه ها در واقع میشه وام. Two friends Sam and Mike were riding on a bus. دو تا دوست به نام های سام و مایک سوار در حال مسافرت کردن یا سوار اتوبوس بودن. Suddenly یهو the bus stopped. اتوبوس ایستاد and bandits got on. bandits و راهزنها وارد اتوبوس شدن. خلاصه داستانایی که امروز داریم همش داستانای جنایی و جذابه. bandits بچه ها میشه راهزن. bandits میشه راهزن. خب رفقا من دو تا نکته اینجا بهتون بگم. یکی کلمه استاپ رو لطفاً بهش دقت کنید که وقتی گذشته شده ایدی گرفته، و یکی هم حالا کلمه گات رو بهش توجه کنید که گات بچه‌ها گذشته گت هست. درسته؟ حالا این دو تا اینجا وقتی توی جمله کنار هم دیگه داریم، شما تفاوت افعال با قاعده و بی قاعده رو می‌بینید. ببین کلمه استاپ وقتی می‌خواسته گذشته بشه ایدی گرفته و چون حرف آخرش پی بوده یه دونه پی دیگه خودمون اضافه کردیم، و کلمه گت خیلی راحت اون ای که وسطش بوده شده او شده گات و شده گذشته. این تفاوت بین افعال با قاعده و بی قاعده است. باز عرض می‌کنم خدمتتون تو اون ویدیو من اساساً کل افعال با قاعده بی قاعده تفاوتش اینا رو کامل توضیح دادم. اگه دوست داشتید برید اونو ببینید، یعنی توصیه میکنم که حتما برید ببینید. ببینیم بعدش چی میشه. The bandits began robbing the passengers. راهزنها شروع کردن، began گذشته، شروع کردند خلاصه جیب مسافرها رو خالی کردن، دزدی کردن از مسافرها. They were taking
the passengers jewelry and watches. jewelry بچه ها میشه جواهرالات، اینطوری بگم. اونها they were taking، اونها میگرفتند passengers jewelry یعنی جواهرات مسافرها رو و watches و ساعتاشونو. بعد چی شد؟ they were taking all their money too. اونها تمام پولاشون هم میگرفتن. they were taking all their money too. Sam opened his wallet and took out $20. سام خلاصه کیف خودش رو باز کرد و opened his wallet and took out $20 و $20 ازش بیرون آورد. He gave the $20 to Mike. اون $20 رو داد به مایک. Why are you giving this money? Why are you giving me this money? برای چی داری این پولو داری به من میدی؟ مایک خلاصه آرش سوال شد که چرا این $20 داری به من میدی؟ Mike asked, last week I didn't have any money. اینو بچه اینجا بهتون بگم، این که الان این جمله رو گفته ادامش این بره، درسته؟ یعنی مایک asked، یعنی مایک ازش سوال کرد. چون من قبلا هم خدمتتون توضیح دادم وقتی تو انگلیسی ما داریم قصه میگیم، اون کسی که حالا تو فارسی چه میگیم مایک پرسید، این جمله رو میگیم. اما تو انگلیسی برعکسه، یعنی تو انگلیسی اول جمله رو میگه و اینجوری معمولا داخل کوتیشن میذاره و بعد میگه کی اینو پرسیده. Why are you giving me this money? Mike asked، ازش سوال کرد. Last week، بعد حالا ببین این بهش جواب داده. Last week I didn't have any money. هفته گذشته من هیچ پولی نداشتم. And you loaned me $20. Remember؟ بچه لون یه معنای دیگهش میشه قرض دادن. البته حالا من اگه بودم تو این قصه اینجا کلمه لون استفاده نمی‌کردم، چون لون اساساً برای وام استفاده میشه. مثلا بانک‌ها از کلمه لون استفاده میکنن، مثلا هوم لون، کار لون، مثلا وام ماشین، وام خونه. برای قرض دادن معمولا از lend استفاده میشه. میتونست مثلا میگه you lent me 20، حالا گذشته lend میشه lent. تو به من $20 قرض دادی. حالا اینجا از کلمه loan استفاده کردی، حالا اشکالی هم نداره. Sam said، حالا اون سام بهش جواب داد. بعد گفت که yes I remember، بله یادمه. I'm paying you back Sam said. بعد سام بهش گفتش که من این پولو دارم بهت پس میدم. و در واقع حالا نکته جذاب قضیه هم همینجاست دیگه. حالا الان که دیگه دزد اومده بالا داره پولاشونو میزنه و همه پولا رو داره از مسافرها میگیره، تازه ایشون یادش افتاده که آقا اون $20 که قرض گرفته بوده رو باید پس بده. خلاص اینم حالا نکته قضیه بود که امیدوارم از دیدن این داستان، شنیدن و دیدن این داستان هم لذت برده باشید. بریم بچه‌ها با هم دیگه قصه بعدی رو داشته باشیم. Love and time، زمان و عشق. Once upon a time، روزی روزگاری. بچه‌ها این جمله معنیش میشه یکی بود یکی نبود، خودمون تو قصه ها مثلا میگیم. یا روزی روزگاری Once upon a time there was an island where all the feelings lived. داره میگه که یک جزیره‌ای بود. من به نظرم این حالا اون داستان خیلی خوب میتونه باشه که تمام احساسات اونجا زندگی میکردن. happiness، sadness، خوشحالی، خوشبختی، شادی، حالا میشه معنی کرد. sadness میشه غم، knowledge دانش، and all of the others including love و سایر احساسات من جمله love، یعنی including که حالا بچه اینجا میشه در واقع همون فارسیش میشه من جمله. البته خود من جمله هم باز عربیه ولی حالا ما این استفاده میکنیم دیگه. ضمناً عشقم اونجا بود، حالا اگه بخوایم اینجوری بگیم. One day it was announced to the feeling. announce بچه ها یعنی اعلام کردن. یک روز it was announced to the feeling، یه روز به این احساسات اعلام شد that the island would sink، که جزیره داره غرق میشه. So all constructed boats and left، بنابراین همشون یه قایق ساختن و اونجا رو ترک کردن except for love. So all constructed boats یعنی همشون قایق ساختن and left و جزیره رو ترک کردن except for love، بجز عشق. حالا باید ببینیم چرا این کارو نکرده. Love was the only one who stayed. عشق تنها احساسی بود که خلاصه اونجا باقی موند. stayed فعل با قاعده ed. Love wanted to hold out until the last possible moment. Love wanted، عشق میخواست، hold out،
مقاومت کردن، ایستادگی کردن. بچه دقت کنید. Until the last possible moment. تا آخرین لحظه مقاومت کنه، اونجا باقی میمونه. When the island had almost sunk. گذشته sink به معنی غرق شدن. وقتی که جزیره تقریبا دیگه داشت غرق میشه. Love decided to ask for help. عشق تصمیم گرفتش که خلاصه کمک بخواد. به نظرم قضیهش میتونه جالب باشه. Richness was passing by love in grand boat. Richness یعنی ثروت. Was passing by love. در in a grand boat. توی قایق مجلل ثروت داشت از کنار عشق عبور میکرد. Love said richness. Can you take me with you? بعد عشق به ثروت گفتش که میتونی منو با خودت ببری؟ بعد richness answered no I can't. نه نمیتونم. There is a lot of gold and silver in my boat. داره میگه که یه عالم طلا و نقره توی قایقم هست. There is no place here for you. و جایی برای تو نیست. Love decided to ask Vanity, who was also passing by in a beautiful vessel. عشق تصمیم گرفت to ask Vanity. Vanity بچه همیشه غرور. Who also passing by. که اونم در حال گذر بود in a beautiful vessel. توی یه کشتی خیلی زیبا. ببینید رفقا اینجا حالا مخصوصا اونایی که دارن امتحان آیلتس میدن یا امتحان تافل میدن، خب اون کسی که اگزمینر یا ممتحن شماست دقت میکنه آیا شما از کلمات متعدد تو متنی که رایتینگ که دارین مینویسی استفاده میکنی یا نه. خب ببین به جای شیپ شما اینجا وسل هم اومده استفاده کرده. یعنی شما باید کلمات متفاوت استفاده کنید که بتونید نمرات بالا بگیرید. Vanity please help me. غرور لطفاً به من کمک کن. I can't help you love. من نمیتونم به تو کمک کنم عشق. You are all wet and might damage my boat. Vanity answered. تو خیسی و ممکن هستش که به قایق من آسیب برسونی. من الان خودم دیگه خیلی کنجکاوم که ببینیم بالاخره این داستان به کجا میرسه. Sadness was close by, so love asked. غم اون دور و برا بود، نزدیک بود و بنابراین عشق ازش سوال کرد. Sadness, let me go with you. اجازه بده من باهات بیام. Oh love, I'm so sad that I need to be by myself. غم بهش جواب داد که عشق من خیلی غمگینم و نیاز دارم تنها باشم. بریم بچه‌ها ببینیم چی میشه آخرش. Happiness passed by love. خوشبختی و شادی از کنار عشق گذشت. But she was so happy that she did not even hear when love called her. اما اون انقدر خوشحال بود، به قدری شاد بود که حتی صدای درخواست عشق رو هم نشنید. But she was so happy. خیلی خوشحال بود. That she did not even hear که اصلا نشنید when love called her. وقتی که عشق صداش کرد. Suddenly there was a voice. یهویی ناگهان یه صدایی به گوش رسید. Come love. بیا عشق. I will take you. من تو رو خواهم برد. It was an elder. صدای پیری بود. So blessed and overjoyed, love even forgot. Blessed and overjoyed یعنی با خوشحالی و با عشق بسیار زیادی که تو اون لحظه داشت. Love even forgot to ask. عشق فراموش کرد که حتی سوال کنه. The elder where they were going. که از اون حالا پیر یا اون حالا کسی که سن بالاتری داشت سوال کنه که ما کجا اصلا قراره که بریم. When they arrived at dry land. وقتی که اونا به یه خشکی رسیدن. The elder went her own way. اون پیر راه خودش رو در پیش گرفت. Realizing how much was owed to the elder. عشق فهمید how much he was owed to the elder. عشق فهمید که چقدر به اون حالا پیر بدهکاره. Love asked knowledge. Love از دانشی که حالا اون پیره بود سوال کرد. Who helped me. چه کسی من رو
نجات داد. love asked knowledge another elder who helped me. از دانش که یه پیر دیگه ای بود سوال کرد چه کسی. پس 2 تا پیر بوده، یه پیری که اینو نجاتش داده، یه پیر دیگه که حالا این نالج بوده. حالا باید ببینیم که نجات داده. it was time. اون زمان بود. knowledge answered. knowledge بهش، حالا دانش بهش گفتش که اون زمان بود. time ask love. اش سوال کرد که زمان. by why did time help me. اما چرا زمان من رو نجات داد. knowledge smiled with deep wisdom. knowledge یک حالا لبخندی زد با یک deep wisdom. بچه ها میشه با یک دانش عمیق، با یک عقل عمیقی که داشت لبخند زد. and answered و پاسخ داد because only time is capable of understanding how valuable love is. because only time، به خاطر اینکه تنها زمان هست capable of که قادر understanding فهمیدن، که میتونه بفهمه how valuable love is چقدر عشق ارزشمنده. و بچه امیدوارم که عشق در زندگی تک تک شما دوستان عزیزم جاری باشه. واقعا این به نظرم حرف بسیار زیباییه. یعنی عشق در گذر زمانه که مشخص میشه و میتونه خودش رو نشون بده. بچه داستانه امروزمون خیلی فوق العاده‌ان. من که خودم خیلی دارم کیف میکنم الان این ویدیو رو ضبط میکنم. نمیدونم این لذت رو میتونم به شما هم منتقل کنم یا نه، ولی اگه شما هم کیف میکنید انصافا یه لایک مشتی بزن، به خاطر اینکه واقعا قصه های امروزمون خیلی جذابه. من خودم خیلی لذت، هم خنده توش هست، هم درسای عمیق مثل اینی که الان اینجا داشتیم. Mountain Story. قصه کوهستان. A son and his father were walking on the mountains. یه پسر با باباش روی کوه تو کوهستان خلاصه با هم دیگه راه میرفتن، قدم میزدن. Suddenly his son falls, hurts himself. یهو ناگهان پسره سقوط کرد، به زمین خورد. hurts himself زخمی شد. and screams و فریاد زد. آی مثلا دردش گرفت و یه همچین چیزایی. To his surprise با یعنی تعجب بسیار he hears the voice repeating somewhere in the mountain. اون شنید که این صدا یه جایی تو کوهستان داره تکرار میشه. یعنی همون صدای آهی که کشیده بود انقدر بلند بود انگار برگشت صدای خودش رو داشت میشنوید. Curious he yells who are you. Curious یعنی با کنجکاوی he yells فریاد زد who are you تو کی هستی. He receives the answer who are you. اون پاسخ رو دریافت کرد که تو کی هستی، چون داد میزد صدای خودش رو میشنیدی. حالا باید بریم ببینیم چه درسی تو این داستان برای ما هست. And then he screams to the mountain I admire you. و بعد اون فریاد زد تو کوهستان I admire you یعنی من تو رو ستایشت میکنم. The voice answers I admire you. اون صدا پاسخ داد که من ستایشت میکنم. Angered at the response he screams coward. Angered at the response به خاطر عصبانیت، یعنی با عصبانیت پاسخ داد. He screams اون و داد زد که coward ترسو بزدل. بچه coward میشه ترسو بزدل. He receives the answer coward و اون جواب دریافت کرد که ترسو. بعد ببینیم حالا ته قصه چیه. He looks to his father and asks what's going on. ببینید رفقا یکی از حالا اون جملاتی که شما میتونید استفاده کنید وقتی میاید وارد میشید یه اتفاقی افتاده نمیدونید چی، میتونید بگید what's going on یعنی چی شده، چه اتفاقی افتاده. اون به بابا شما که بابا چه اتفاقی داره میفته، چه اتفاقی افتاده. The father smiles and says my son pay attention. پدر لبخند زد و گفت پسرم توجه کن. pay attention یعنی توجه کن. حالا اینجا در واقع حالا شما اگه ترجمه آزاد بخواید انجام بدید میگی گوش بده. Again the man screams you are a champion. این بار باباش فریاد زد تو قهرمانی. The voice answers you are a champion. اون صدا پاسخ اومد که you are a champion تو قهرمانی. The boy is surprised but does not understand. پسر خیلی شگفت زده است اما متوجه موضوع نیست. Then the father explains
بعد پدرش توضیح داد people call this echo. مردم به این میگن اکو یا حالا فارسیش میشه پژواک. But really this is life. اما این در واقع اسمش زندگیه و حالا به نظر منم واقعا این حرف درستی. یعنی اون چیزی که شما سعی کنید در واقع میگی خودمون هم داره میگی به هر دستی بدی با همون دستم میگیری. من تمام سعیم رو اینجا میکنم که به شما رفقای عزیز انرژی بدم و واقعا هم وقتی شماها کامنت میذارید من با عشق میخونم کامنت ها رو جواب میدم، لایک میکنید، واقعا این انرژی بچه‌ها برمیگرده. اینو جدی بهتون میگم. It gives you back everything you say or do. It gives you back. اون به تو برمیگردونه everything هر چیزی که you say تو بگی or do یا انجامش بدی. Our life is simply a reflection of our actions. Our life زندگی ما is simply خیلی ساده a reflection یه بازتاب reflection بچه میشه بازتاب of our action یه بازتابی از اعمال و کارهای ماست. If you want more love in the world اگر در دنیا عشق بیشتری میخوای create more love in your heart عشق بیشتری تو قلبت درست کن. بچه ها منم واقعا این ویدیو رو با عشق برای شما ضبط میکنم. اگه واقعا تا این دقیقه از ویدیو اومدی فکر میکنم تا الان تونستی این عشق رو ببینی و واقعا بهت افتخار میکنم که 27 دقیقه است تقریبا داری این ویدیو رو تماشا میکنی و داری واسه یادگیری خودت وقت میذاری. این خیلی ارزشمنده. بدون جز 1% بالای اجتماعی همین الان تو همین لحظه. If you want more competence بچه competence میشه قابلیت. خب یک مهارت اصطلاحاً هم بهش میگن مهارت قابلیت. In your team اگر قابلیت دنبال قابلیت بیشتر تو گروه دستی improve your competence قابلیت خودت رو در واقع بیا بهبود بده. This relationship applies to everything. این رابطه applies to everything شامل همه چیز میشه. In all aspects of life. خب بچه کلمات خیلی جذابی داریم. relationship میشه رابطه، apply میشه شامل شدن، کاربرد داشتن ها to everything. aspect میشه جنبه، شامل همه جنبه‌های زندگی میشه. life will give you back everything you have given to it. life will give you back زندگی همون چیزی رو که به تو دادی به تو برگشت خواهد داد. خب رفقای عزیزم داخل کامنت ها بنویسید که شما چه چیزهایی رو به زندگی دادید و زندگی اون چیزها رو به شماها برگردونده. Your life is not a coincidence. Your life is not a coincidence. خیلی جمله بچه جذابیه. من اگه بودم این جمله رو چاپ میکردم روی تیشرتم میزدم. It's a reflection of you. زندگی تو یک اتفاق نیست. It's a reflection of you. واقعا این از اون جملاتی که به نظرم روی تیشرت میشه چاپش کرد و پوشیدش. Your life is not a coincidence. واقعا به این درک برسیم که زندگی ما یه اتفاق نیست، انعکاسی از وجود توست. من اگر میخوام زبان انگلیسیم بهبود پیدا بکنه این اتفاق نمیتونه باشه. این یک انعکاسی است که از این که من نشستم تا این لحظه واسه یادگیری خودم وقت گذاشتم. بریم بچه‌ها این داستان خیلی به نظر من جذاب بود. جمله آخرش واقعا قابلیت اینو داره که روی تیشرت چاپ بشه. اگه شما موافق هستید داخل کامنت همین جمله رو برای من بنویسید که My life is not a coincidence, it's a reflection of me. زندگی من یک اتفاق نیست، یک انعکاسی از وجود منه. بنویسید این جمله برای من داخل کامنت ها. Eagles in a storm. این عرضم به حضورتون این داستان خیلی جذابیه. این داستان رو تقریبا میتونم بگم میدونم. عقاب در طوفان، عقاب‌ها در طوفان. Did you know that an eagle knows when a storm is approaching long before it breaks? خیلی خوب، خیلی کلمات جذابی داره. اولا که ایگل بچه‌ها میشه عقاب. approach یعنی رسیدن، نزدیک شدن. before it breaks بچه‌ها break میشه شکستن. اما وقتی اینجا تو طوفان شما میای استفاده میکنی از اصطلاح storm breaks یعنی طوفان اتفاق افتاد ها. Did you know that میدونستی که an eagle knows که یه عقاب میدونه when a storm is approaching long before it breaks که یک عقاب میدونه که قبل از شروع شدن طوفان متوجهش میشه. The eagle will fly to some high spot. داره میگه عقاب‌ها به نقطه‌های بلند معمولاً پرواز میکنن و پرواز میکند. And wait for the winds
to come و صبر میکنه تا باد بیاد. When the storm hits وقتی که طوفان شروع میشه از راه میرسه. خب رفقای گلم نگاه کنید، الان ما 2 تا فعل استفاده کردیم عزیزانم. ببین اینجا وقتی میگم ساختار یاد میگیری یعنی همین. ببین الان مخصوصا اون دوستانی که نمیدونم من تا الان داری گوش میکنی یا نه، ولی اگر شما امتحان تافل داری یا امتحان آیلتس داری و بخش در واقع بحث رایتینگ داری، ببین الان برای استورم چه فعلی استفاده کردیم. یه بار کلمه بریک رو ما اومدیم استفاده کردیم، یه بار کلمه هیت رو داریم استفاده میکنیم و این جذابیت قضیه هستش. When the storm hits وقتی که طوفان اتفاق میفته از راه میرسه، it sets its wings so that the wind will pick it up. It sets its wings یعنی داره میگه چی؟ یعنی بالهاش رو باز میکنه که چی بشه؟ So that the wind will pick it up بنابراین باد او رو به سمت بالا میبره. And lift it above the storm و اون میره بالای طوفان قرار میگیره. پس وقتی که طوفان شروع میشه it set its wings داره میگه که بالاشو باز میکنه so that the wind will pick it up and lift it above the storm. داره میگه طوفان میبرتش بالا و میاد بالای طوفان قرار میگیره. While the storm rages below. ببین نگاه کنید این سومی فعلی بود که بچه‌ها برای استورم استفاده شد تو این داستان کوتاه. breaks, heats, rages. rage بچه‌ها میشه یه حالت خشمگین بودن، یه حالت عرضم به حضور شما قررش کردن. داره میگه وقتی که طوفان خلاصه داره اون زیر قررش میکنه و جریان داره the eagle is soaring above it. عقاب بالای اون در حال soar پرواز کردنه. ببینید چقدر عبارت اینجا جذابه. خب بعد چی میشه؟ The eagle does not escape the storm. داره میگه عقاب از طوفان فرار نمی کنه. ببینید بچه‌ها اینم به نظر من از اون جملات خیلی جذاب واقعا. امروز چقدر داستانمون باحاله. It simply uses the storm to lift it higher. آقا من جو زده نیستم و الان بگید که مثلا چون خودش داره ضبط میکنه انقدر هی داره جو میده. نه واقعا من خودم دارم کیف میکنم از این داستانا. It simply uses the storm to lift it higher. این از اون طوفان داره استفاده میکنه که بالاتر بره. It rises on the winds that bring the storm. اون از اون بادها. It rises on the winds. Rise یعنی بالا رفتن، اوج گرفتن. اون از با استفاده اون بادهایی که هست اوج میگیره بالا میره. That bring the storm. اون هم از همون بادهایی که در واقع طوفان رو میاره استفاده میکنه که چی بشه؟ اوج بگیره. When the storms of life come upon us. ببینید واقعا اینجا درسش شروع میشه. When the storms of life come upon us. وقتی که طوفان‌های زندگی به سمت ما میاد. come upon us به سمت ما اومدن. And all of us will experience them. و بچه این جمله معترضه است دیگه و داره میگه که و بیشک همه ما اون رو تجربه خواهیم کرد. We can rise above them. میتونیم ما بالاتر از اونها قرار بگیریم و بالاتر بریم. چجوری؟ By setting our minds and our beliefs toward God. این خیلی قشنگ بود این جمله. داره میگه با اینکه اعتقاداتمون و ذهنمون رو به سمت خدا ببریم. داره میگه که ما وقتی که طوفان زندگی به سمت ما میاد و بیشک همون رو تجربه میکنیم میتونیم با قرار دادن ذهن و اعتقاداتمون به سمت خدا بر اونا چیره بشیم. حالا این فارسی روونش بود، من کلمه به کلمه براتون ترجمه کردم. The storms do not have to overcome us. overcome بچه‌ها میشه چیره شدن، غلبه کردن. The storms داره میگه که اون طوفانا do not have to overcome us. نباید بر ما غلبه کنن. We can allow God's power. ما میتونیم اجازه بدیم که قدرت خدا to lift us above them که ما رو به بالاتر و فراتر از اونا ببره. God enables us to ride the winds. داره میگه خداوند ما رو توانا ساخته to ride the winds که بتونیم چیکار کنیم؟ به قول معروف از تو این بادها عرضم به حضور شما to ride the winds of the storm that bring sickness. داره میگه که ما خداوند به ما رو قادر ساخته تا از این بادها رو برونیم. چه بادهایی رو؟ بادهایی که این طوفانا رو برای ما میارن. مثل چه طوفانهایی؟ مثل مصیبت، sickness مریضی، tragedy مصیبت، failure شکست،
and disappointment ناامیدی in our lives. میدونید چی داره میگه؟ پس من کلمه به کلمه براتون ترجمه کردم که خیلی کلمات جذابی هم داریم بچه‌ها. enable یعنی قادر ساختن، توانا ساختن. sickness میشه مریضی. tragedy میشه مصیبت. failure بچه‌ها میشه شکست. disappointment میشه ناامیدی. داره میگه که God enables خدا ما رو قادر میکنه تا با استفاده از همین بادایی که به سمت ما میان مثل اینا چیکار کنیم؟ در واقع بر فراز این طوفان‌ها حرکت کنیم. We can soar above the storm. ببینید بچه‌ها این اصطلاحشه. ما میتونیم بالای این ارزم به حضور شما طوفان‌ها در واقع پرواز کنیم. Remember یادت باشه it is not the burdens of life. این حالا اینجوری داره میگید این بار زندگی نیست that weigh us down. Remember it is not the burdens of life that weigh us down. یادت باشه این بارهای زندگی نیست that weigh us down. بچه ببینید کلمه weigh اینجا به صورت فعل اومده استفاده شده. weigh به معنی وزن کردن. وزن weigh us down یعنی چی؟ یعنی پایین آوردن، باعث سقوط شدن. It is how we handle them. داره میگه که یادت باشه که این بارهای زندگی نیست باعث میشه که باعث میشه ما پایین بیایم. But it is how we handle them. این در واقع این نوع عکس العمل ماست نسبت به این اتفاقات که باعث میشه ما بالا بریم یا پایین بیایم. سلام و ارادت خدمت شما رفقای عزیزم به یک قسمت دیگه از سری 400 داستان کوتاه انگلیسی. خیلی خیلی خوش اومدین، جایی که ما با استفاده از داستان‌های انگلیسی می‌خوایم به شما دوستان گلم لغات‌های جدید یاد بدیم، اصطلاحات جدید یاد بدیم، جمله سازی یاد بدیم، یک کوچولو گرامر صحبت کنیم و لابلای این داستان‌ها هم داستان‌های هست که برای ما درسی رو در واقع تو زندگی داره و هم در یه سری داستان‌های خنده‌دار وجود داره. دوستان گلم امروز با چند تا داستان در خدمتتون هستیم که اغلب توش حیوانات زیاده. ما رو تا انتهای این ویدیو دنبال کنید. اولین داستان امروزمون چیه؟ راجع به فراگز در واقع میشه چی؟ میشه قورباغه. یه کتاب خیلی معروفی هم داریم تو ایران هم ترجمه شده. Eat that frog. اون قورباغه رو قورت بده. حالا اگر دوست داشتید در واقع میتونیم کتاب‌های اینجوری هم بیاریم با هم دیگه، انگلیسیشو ببینیم، فارسیشو ببینیم که بتونیم روی اینم کار کنیم. اگه دوست داشتید داخل کامنت‌ها برام بنویسید. فراگز داخل کامنت‌ها بنویسید آموزش زبان انگلیسی که ما حالا آموزش کتاب‌ها رو در واقع شروع کنیم. A group of frogs were traveling through the woods. داره میگه که یک گروه a group of frogs were traveling through the woods. گروهی از قورباغه‌ها در حال عبور از جنگل بودن. Two of them fell into a deep pit. داره میگه دو تا از اونها افتادن داخل یک گودال خیلی بزرگ. خب دوستان گلم fell گذشته fall هست. من تو یه دونه ویدیو اومدم 680 تا فعل ارزم به حضور شما بیقاعده رو لیست کردم. fall جز افعال بیقاعده است. یعنی چی؟ یعنی گذشتهش که میشه قسمت دومش و قسمت سومش با همدیگه متفاوته. ایدی نمیگیره یا دی مثل افعال با قاعده. بعد برید اون ویدیو رو کامل نگاه کنید. انتهای این ویدیو بهتون پیشنهاد میکنم که اونو ببینید. روی آی هم کلیک بکنید بالا. بعد از این ویدیو میتونید ببینید. خب ببینید چی شد بعد این دوتا قورباغه‌ها اومدن افتادن داخل این داستان. When the other frogs saw how deep the pit was. وقتی که قورباغه‌های دیگه متوجه شدن که چقدر گودال عمیقه. They told the two frogs that they were as good as dead. به اون دوتا قورباغه دیگه گفتن که دیگه دارید میمیرید دیگه. خلاصه با این وضعیتی که شما افتادین توی این داستان دارید میمیرید. ببینید رفقای گلم دوباره تو همین دوتا جمله‌ای که داریم ما چی داریم؟ فعل سارا داریم و فعل told رو داریم. توجه داشته باشید هر دو اینا جز افعال بیقاعده هستن. حتما برید بچه اون لیست رو ببینید. The two frogs ignored. ببینید رفقای گلم ignored اینجا ایدی گرفته. الان فکر کنم یا tried تو انتهای این جمله دوباره ایدی گرفته. ببینید الان تفاوتشو کامل دارید میبینید دیگه. The two frogs ignored the comments and tried. داره میگه اون دوتا قورباغه ignore یعنی بچه چی؟ یعنی توجه نکردن، نادیده گرفتن به اون حرفای اون دوتا قورباغه رو نادیده گرفتن و تلاش کردند که چی بشه؟ To jump up out of the pit with all their might. داره میگه که با تمام توانشون سعی کردن که از اون ارزم به حضور شما
گودالی که داخلش بودن بیان بیرون. حالا یه نکته جذاب‌تر اینجا براتون بگم، نکته گرامری. ببین ایگنور، ببین تو بچه‌ها تو قبلی ما هدفم اینجا یادگیریه دیگه ها، در کنار که حالا یه داستان خوشگلم دارید میشنوید. سا و تولد من گفتم گذشتن، بی‌قاعدن. ببینید چجوری گذشته شدن، فعلشون چی میشه؟ میشه see and tell. خب توجه کردیم بچه‌ها؟ الان دیگه فکر کنم یعنی این دوتا رو الان من کنار هم دیگه وقتی برای شما رفقای گل بزنم به صورت کامل تفاوتشون متوجه میشید. بعد چی میگه؟ میگه finally one of the frogs took heed to what the other frogs were saying and gave up. داره میگه خلاصه یکی از اون دوتا قورباغه خب به اونی که در واقع قورباغه‌های دیگه میگفتند توجه کرد، خب و دست از تلاش برداشت. بچه توجه کردن به اون حرفای دیگه میشه take heed بود دیگه هان، که گذشته شده took heed. توجه کرد؟ این یه اصطلاح خیلی جذاب بود که تقدیم شما شد. خب gave up یعنی چی؟ gave up هم دوره یه اصطلاحه، میشه در تسلیم شدن، تلاش نکردن. این هم یه دونه اصطلاح دیگه. بعد چی شد؟ he fell down and died. خب اون وقتی تسلیم شد he fell down، افتاد پایین و مرد. the other frog continued to jump as hard as he could. اون یکی قورباغه تا جایی که توان داشت سعی کرد که بیرون بپره و به تلاش خودش ادامه داد. once again یه بار دیگه the crowd of frogs yelled at him to stop the pain and just die. یه بار دیگه قورباغه‌ای که دور و برش بودن yelled، بچه فریاد زدن که آقا این رنجی که داری میکشی رو قطع کن، تمومش کن و بمیر. خیلی خیلی راحت. he jumped even harder and finally made it out. خب ببینید رفقای گلم یه اصطلاح خیلی جذاب داریم اینجا. made it out یعنی چی؟ یعنی که از اون، چون made حالا اگه بخوایم خیلی راحت مثلا بگیم made میشه معنی متفاوتی داره ها، اما تو این جمله خاص اینجا وقتی که شما میاد در واقع چیز میکنید سرانجام بیرون اومدن، یعنی سرانجام موفق شد. اگه راحت بخوایم ترجمه کنیم ما made it out میشه سرانجام موفق شدی. jumped even harder داره میگه چی؟ اون خیلی حتی سخت‌تر برید، با شدت بیرون برید و and finally made it out و سرانجام بیرون اومد و موفق شد. when he got out وقتی که اون بیرون اومد the other frogs said did you not hear us. قورباغه‌های دیگه بهش گفتن که تو صدای ما رو نمیشنیدی. ببین حالا خیلی جالبه، دوست دارم شما هم به من بگید که چه درسی از این واقعا داستان میرید. داخل کامنت ها برام بنویسید. The frog explained to them that he was deaf. قورباغه با اونا توضیح داد که اساسا این deaf بچه‌ها میشه ناشنوا و کر. خب بعد چی میشد؟ حالا he thought they were encouraging him the entire time. اون فکر میکرد، he thought گذشته think، فکر میکرد که اونها در تمام این مدت چیکار داشتن میکردن؟ داشتن تشویقش میکردن. حالا چی داره میگه؟ This story teaches 2 lessons. آهان این داستان 2 تا درس رو برای ما داره. ببین رفقا گلم این داستان، حالا من که هنوز درس‌ها رو براتون نگفتم، ولی به فضای مجازی که این روزا دور و بر ما هست مربوط میشه. There is a power of life and death in the tongue. ببینید رفقای گلم قدرت مرگ و زندگی در زبان است. فکر کنم همه شما با من همراه هستید. خیلی از دیدید که زندگی و دور و برتون، زندگی مثلا آدم، زندگی مشترک به خاطر یک کلمه حرف دیگری به هم خورده یا به خاطر یک کلمه حرف دیگری چی شده؟ اگه تلخی توش بوده شیرین شده. Encouraging word to someone who is down can lift them up and help them make through the day. استفاده. ببین نگاه کنید بچه‌ها چقدر قشنگه و واقعا این درسته. یعنی وقتی که من کامنت های شما رو میخونم، بعضا دعایی خیلی خوشگلی کردید تو کامنت رو من میخونم، واقعا هم دل من هم دل رفقایی که توی صدای استرالیا هستن خیلی گرم میشه. این یه حرف واقعا درسته. به خاطر همینه که واقعا میخوام خواهش کنم از همتون که این انرژی رو به ما برگردونید و شما هم با کامنتاتون به ما انرژی بدید، چون من با انرژی خیلی زیاد دارم این ویدیو رو براتون درست میکنم. Encouraging word داره میگه کلمات تشویق کننده، دلگرم کننده to someone، به کسی who is down که پایینه، غمگینه، can lift them up، میتونه باعث پیشرفتشون بشه. عزیزان من این چیه؟ یک
عبارت lift someone up. I'm gonna lift you up. معناش این نیست که من بلندت میکنم میارمت بالا. من از رو زمین ها. معناش اینه که من کمکت میکنم پیشرفت کنی. And help them make it through the day. و به اونها کمک میکنه که در طول روز یا در طول زندگی که دارن سرزنده باقی بمونن. A destructive word to someone. Destructive بچه ها میشه مخرب. Destructive میشه مخرب. یک کلمه مخرب to someone به کسی who is down که در موقعیت بدی هست، غمگینه، can be what it takes to kill them. میتونه همون چیزی باشه که که در واقع باعث مرگ اونها بشه. خان can be what it takes to kill them. میتونه چیزی باشه که so be careful of what you say. بنابراین مواظب اون چیزی که دارید میگید و اون حرفی که دارید میزنید باشید. خیلی به نظرم داستان جذابی بود رفقا. هم کلمات و اصطلاحات خیلی جذابی یاد گرفتیم، هم چند تا درس خیلی خوب داشت. رفقای گلم این کلمات و عباراتی که استفاده میکنم چند تا الان تو همین یه دونه داستان بود، بعد یه جای یادداشت بکنه اینا رو و باهاشون جمله بساز، داخل کامنت ها بنویس که بقیه رفقا هم یاد بگیرن. بریم بچه داستان بعدی. The peacock and the tortoise. The peacock and the tortoise. بچه ما توی در واقع انواع لاک پشتا رو داریم، خب، و هر کدوم از این لاک پشتا اسمای متفاوتی دارن و شکلشون هم متفاوته. یه مدل از این لاک پشتا میشه تورتیس. خب منتها اگر شما لاک پشت سرچ کنید میبینید که کلمات دیگه هم براش بالا میاد، منتها اینا هر کدومشون رو یه چیزی بهش میگن. پیکاک بچه‌ها میشه چی؟ پیکاک میشه طاووس. Once upon a time a peacock and a tortoise became great friends. این داستان بچه‌ها یه مقدار طولانیه ولی عبارت‌ها و درس‌های خیلی جذابی توش هست. روزی روزگاری، once upon a time میشه روزی روزگاری، یه طاووس و یه لاک پشت دوستای خوبی شدن. به نظرم خیلی میتونه جذاب باشه. The peacock lived on a tree by the bank of a stream in which the tortoise had his home. داره میگه طاووس the peacock lived on a tree، روی درخت زندگی میکرد که چی بشه؟ by the bank of the stream. خب یعنی در لب یک رود. ببین نکن چقدر لب رود و قشنگ گفته. the bank of the stream میشه لب رود. خب in which the tortoise had his home، جایی که محل زندگی لاک پشت، یعنی طاووس بالای درخت زندگی میکرد، لاک پشتم کنار اون درختم یک عرضم به حضور شما رودی رد میشد که لاک پشتی اونجا زندگی میکرد. Every day after he had a drink of water، هر روز بعد از اون که اون پیکاک یا اون طاووسه یه قلوب آب می نوشید، the peacock will dance near the stream to the amusement of his tortoise friend. ببینید بچه ها، amusement میشه سرگرمی. ما یه مدل پارک هایی داریم بهش میگیم amusement park ها، یه مدل پارک های معمولی، یه مدل پارک های amusement park. amusement park بچه ها میشه تو مایه‌های شهر بازی، پارک همون چیزایی که خودمون هم داریم. داره میگه هر روز وقتی که خلاصه آبو میزد تو رگ، the peacock will dance، میرقصید کجا؟ near the stream، نزدیک رودخانه، to the amusement of his tortoise friend، برای اینکه خلاصه رفیقش رو سرگرم کنه میرقصید. عجب رفیق در باحالی بوده. One unfortunate day، یک روز ناخوشایند و متاسفانه در یک روز چی شد؟ a bird catcher، یک شکارچی پرنده. بچه a bird catcher میشه شکارچی پرنده. caught the peacock and was about to take him away to the market. داره میگه که یک روزگاری a bird catcher، یه اصطلاح، شکارچی چیکار کرد؟ caught بچه ها میشه گرفتن، گذشته catch هست، غیر بدون قاعده است، irregular verb بهش میگن. اون خلاصه طاووس رو گرفت و چیکارش کرد؟ برد، میخواست ببرتش خلاصه بازار بفروشتش دیگه. The unhappy bird begged his captor to allow him to bid his friend the tortoise goodbye. حالا چیکار کرد؟ چه اتفاقی افتاد؟ The unhappy bird، اون پرنده غمگین، خب beg میشه التماس کردن، گذشته شده ایدی گرفته، چون ایدی اومده حرف جی دوتا شده. His captor، اون شکارچیش، captor میشه شکارچی، bird catcher شکارچی پرنده، captor میشه شکارچی. To allow him که بهش اجازه بده، to beat his friend که چی؟ که از دوستشو ببینه و
اون لوسی لاک پشت باش خداحافظی کنه. The bird catcher allowed him his request. شکارچی به درخواست اون پاسخ مثبت داد. And took him to the tortoise. و اون رو پیش لاک پشت برد. The tortoise was greatly disturbed to see his friend a captive. بچه captive میشه اسیر. کسی که یه جا اسیر شده باشه بهش میگن captive. لاک پشت the tortoise was greatly disturbed. خیلی ناراحت بود، خیلی به هم ریخته بود خان از اینکه میدید دوستش اسیر شده. The tortoise asked the bird catcher to let the peacock go. خب لاک پشتی گفت the tortoise asked the bird catcher. اون لاک پشت به اون کسی که پرنده رو گرفته بود چی گفت؟ گفت to let the peacock go. اجازه بده که طاووس بره in return for an expensive present. گفتش که به در ازای یک هدیه بسیار گران قیمت in return. خب اجازه بده که این طاووسه بره. The bird catcher agreed. شکارچی پذیرفت. داستانش بذارم خیلی جالبه. اصطلاحاتش هم بچه‌ها خیلی جالبه. حتما بنویسید یه جایی. The tortoise then dived into the water and in a few seconds came up with a handsome pearl. The tortoise then dived into the water. داره میگه که اون لاک پشته then dived شیرجه رفت داخل آب and in a few seconds و بعد چند ثانیه came up اومد بیرون with a handsome pearl با یه pearl بچه ها میشه مروارید handsome میشه خیلی زیبا خوشگل با یه مروارید خیلی خوشگل بیرون اومد to the great astonishment بچه ها چقدر کلمه جذابیه of the bird catcher astonishment astonishment بچه ها میشه حیرت شدید بهت خیلی عجیب و غریب تعجب خیلی زیاد داره میگه که خلاصه یه مرواریدی آورد که خیلی اون شکارچیه حیرت زده شد as this was beyond his exceptions داره میگه و این خیلی فراتر از اون حالا انتظارات اون شکارچی بود خیلی متحیر شد he let the peacock go immediately فوراً خلاصه طاووس آزاد کرد خیلی جالب شد ببینیم چی میشه ادامش a short time after یک کمی بعد the greedy man came back آخ the greed میشه چی بچه میشه حریص the greedy man came back اون مرد حریص برگشت and told the tortoise that he had not paid enough داره میگه چی شد بعد برگشت and told به اون لاک پشت گفت که آقا تو به اندازه کافی پرداخت نکردی he had not paid enough به اندازه کافی پرداخت نکردی for the release of his friend داره میگه به اندازه کافی برای آزادی دوستت پرداخت نکردی and چیکار کرد بعدش threatened to catch the peacock again threatened داره میگه تهدید کرد که چی to catch the peacock again که اون خلاصه طاووس رو دوباره بگیره unless مگر اینکه an exact match of the pearl is given to him مگر اینکه دقیقاً همون مروارید چی دوباره بهش بده ببین که حالا طمع چیکار میکنه بگی با آدم the tortoise who had already advised his friend اون لاک پشت که قبلا به دوستش نصیحت کرده بود the peacock to leave the place داره میگه که قبلا بهش گفته بود که leave the place که اونجا رو ترک کنه کجا بره to a distant jungle upon being set free داره میگه به یه جنگل خیلی دور بره که بتونه راحت اونجا آزاد باشه was greatly enraged at the greed of this man خب حالا اینجا خیلی به نظرم جذاب شد داستان بچه ها چند تا کلمه خیلی خوب داره این داستان ها خب من امیدوارم که یه جای این کلمات رو بنویسید حتی تو اون 5550 تا کلمه ما اینا رو داشتیم این یه جوری تکمیل کننده اون درسه اونایی که اینو ندیدن برن ببینن داره میگه که چی شد upon being set free خب بچه was greatly enraged بچه ها greatly enraged یعنی چی؟ یعنی عصبانی شدن خیلی شدید greatly enraged خیلی عصبانی شد به خاطر چی؟ at the greed میشه هرس از دست اون حریص بودن اون مرد خیلی خلاص عصبانی شد بعد گفتش که well لاک پشت گفته well said the tortoise لاک پشت گفت خب if you insist یه کلمه جذاب دیگه
اگر تو اصرار میکنی، اصرار داری، پافشاری داری on having another pearl، که یه دونه دیگه مروارید داشته باشی، like it gave it to me and I will fish you out an exact match for it. چی شد؟ خیلی قشنگ شد. بهش گفتش که تو اگه اصرار داری که من حتما یکی شبیه اون بیارم بهت بدم، چیکار کن؟ Give it to me. داره اینو میگه دیگه. If you insist on having another pearl like it. داره میگه که اگه اصرار داری که یه دونه دیگه ارزم به حضور شما مروارید شبیه اون داشته باشی، give it to me. اونی که بهت داده بودم بده به من. And I will fish you out. و من برات میگیرم یکی دیگه an exact match for it. یکی دیگه دقیقاً این اون برات پیدا میکنم. Due to his greed, the bird catcher gave the pearl to the tortoise. به خاطر حرص و طمعی که داشت، due to his greed، به خاطر حرص و طمع، به خاطر حریص بودنش، اون شکارچیه مروارید رو داد به لاک پشت. Tortoise who swam away with it saying. Tortoise داره میگه که اون لاک پشته who swam away با شنا کردن داشت از اون مرد دور میشد. I'm no fool to take one and give two. من نادون نیستم که یکی بدم دوتا پس بدم. من یه همچین کاری یعنی نمی کنم. داشت خلاصه اونو پیچون. بعد چی شد؟ The tortoise then disappeared into the water, leaving the bird catcher without a single pearl. داره میگه که the tortoise then disappeared. داره میگه که اون لاک پشته بعد ناپدید شد. کجا؟ Into the water. تو آبها. Leaving the bird catcher without a single pearl. داره میگه بدون اینکه شکارچی رو ترک کرد، بدون اینکه حتی اون شکارچی یه دونه مروارید هم تو دست و بالش باشه. خیلی به نظرم جذاب بود بچه‌ها این داستان. حالا این مروارید، این ارزم به حضور شما لاک پشت و طاووس به نظرم خیلی داستان درس جذابی میتونست تو این داستان برای همه ما وجود داشته باشه. به نظرم واقعا این که چیزی که امروزه همه خیلی از زندگی‌ها رو تحت تاثیر قرار دادن همین حرص و طمع هست. بچه‌ها امیدوارم که اینجا لذت برده باشید. اگه اینطور بوده حتما لایک رو بزنید و یه کامنت خیلی خوشگلم بذارید که ما هم انرژی بگیریم. دمتون گرم. امیدوارم که بچه‌ها تا اینجا ویدیو لذت برده باشید. بریم یه داستان دیگه رو با هم دیگه نگاه کنیم. Princess and Frog. این داستان دوباره قورباغه‌ایه. داره میگه an older gentleman was playing a round of golf. داره میگه یه پیرمردی که خیلی هم کار درست بود و خوشتیپ بود و اینا در حال بازی کردن گلف بود. Suddenly his ball sliced and landed in a shallow pond. داره میگه که یهو حالا توپشو که شوت کرد sliced. ببینید بچه‌ها چی شد. داره میگه که slice یعنی سر خوردن، رفتن تدریجی ها. sliced and landed یعنی فرود اومدن in a shallow pond. داره میگه توی برکه خیلی کم آب فرود اومد. بعد چی شد؟ He was attempting to retrieve the ball. He discovered a frog that he was attempting to retrieve the ball. بچه‌ها attempt میشه تلاش کردن، retrieve میشه در واقع پیدا کردن، دوباره به دست آوردن چی؟ توپ. اون داشت تلاش میکرد که دوباره توپو به دست بیاره. He discovered a frog. اون یک قورباغه رو کشف کرد که چی؟ That to his great surprise که در نهایت تعجب started to speak. آها، در نهایت تعجب یه قورباغه‌ای رو پیدا کرد که این قورباغه داشت حرف میزد. Kiss me and I will change into a beautiful princess and I will be yours for a week. بهش گفتش که من رو ببوس و من تبدیل به یک شاهزاده زیبا میشم و بعد یک هفته میتونم در واقع مال تو باشم. یعنی پیرمرد خلاصه داشته گلف بازی میکرد، یهو این اتفاق افتاد. He picked up the frog. اون قورباغه رو برداشت and placed it in his pocket. و اونو گذاشت داخل جیبش. He continued to play golf. اون به بازی کردن گلفش ادامه داد. The frog repeated its message. اون قورباغه پیامش رو دوباره تکرار کرد. Kiss me and I will change into a beautiful princess and I will be yours for a whole month. این daffe یه مقدار تغییر داد. گفتش که منو ببوس و من تبدیل به یه شاهزاده زیبا خواهم شد و برای یک ماه مال تو خواهم بود. The man continued to play his golf game and once again the frog spoke out. داره میگه اون پیرمرده همچنان به بازی گلف خودش ادامه داد
و قورباغه یه بار دیگه همون پیامو تکرار کرد. چی گفت kiss me and I will change into a beautiful princess and I will be yours for a whole year. این دفعه از خلاصه رسید به 1 سال. گفت منو خلاصه ببوس و من تبدیل به شاهزاده زیبا میشم و برای 1 سال مال شما خواهم بود. Finally the old man turned to the frog and exclaimed. میگه آخرش نهایتا سرانجام the old man turned to the frog. اون پیرمرده رو به قورباغه کرد and exclaimed و فریاد زد at my age I'd rather have a talking frog. در این سنی که من هستم ترجیح میدم که یک قورباغه سخنگو داشته باشه. یعنی بعد خدا دیگه اینقدر تنهایی کشیده بود کسی نبود باهاش حرف بزنه، دنبال یه جفت یکی میگشت که باهاش حرف بزنه. اینم به هر حال به نظرم داستان جذابی بود. بریم بچه دوستان بعدی رو ما میگیم ببینیم بیگ هاوس. John lived with his mother in a rather big house. جان با مادرش در یک خانه نسبتا بزرگ زندگی میکردن. When she died, وقتی که مادرش فوت کرد, the house became too big for him. اون خونه خیلی دیگه براش بزرگ به نظر میرسید. So he bought a smaller one in the next street. برای همین اون he bought یه دونه کوچیکترش رو تو خیابون بعدی خرید. There was a very nice old clock in his first house. تو خانه قبلیش یه ساعت قدیمی بسیار زیبا وجود داشت. چیکار کرد؟ When the man came to take his furniture, وقتی که خلاصه کارگرا اومدن که اسباب اساسیش رو بردارن تو the new house که ببرن خونه جدیدش, جان با خودش فکر کرد I'm not going to let them carry my beautiful old clock in their truck. من به اونا اجازه نخواهم داد که این ساعت قدیمی و زیبای منو بخوان خلاصه با کامیون ببرن. Perhaps they'll break it. ممکنه که بشکننش. And then mending it will be very expensive. و بعد تعمیر کردن اون بسیار گران خواهد بود. mending بچه ها. So he picked it up. برای همین اونو برداشت and began شروع کرد to carry down the road. خلاصه اونو برداشت و شروع کرد خودش اینو بردن به سمت ارزم به حضورش خونه. همین پایین جاده حرکت میگه که بره به سمت خونش. It was heavy. خیلی سنگین بود. So he stopped 2 or 3 times. برای همین 2 یا 3 دفعه برای استراحت to have a rest برای استراحت توقف کرد. Then suddenly a small boy came along the road. که یهویی یه پسری خلاصه اومد کنار جاده. He stopped and looked at the John for a few seconds. اون وایساد و برای چند لحظه‌ای به جان نگاه کرد. Then he said to John و بعدش به جان گفت You're a stupid man, aren't you? تو یه مرد احمقی مگه نه؟ Why don't you buy a watch like everybody else? برای چی مثل بقیه مردم یه ساعت مچی نمیخری؟ یعنی و اینم در واقع چی بود؟ و اینم در واقع جوک قضیه بود. The lump of gold. Paul was a very rich man. پول یک مرد بسیار ثروتمند بود. But he never spent any of his money. اما هیچ وقت پولاشو خرج نمی کرد. اگه از این آدمو میشناسید داخل کامنت برای من بنویسید. He was scared that someone would steal it. اون میترسید که کسی آن را بدزدد. ضمناً دوستان عزیزم این که من اینجوری انقدر آروم و کلمه به کلمه برای شما رفقای عزیزم دارم جملات و کلمات رو ادا میکنم و بعضی وقتا یه مقدارم اغراق‌آمیز، دلیلش اینه که میخوام شماها یاد بگیرید، درسته؟ وگرنه در زبان انگلیسی من یه جمله رو بخوام بگم طبیعتا اینجوری نمیگم. مثلا میگم he was scared that someone would steal it. خب اینطوری میگمش، اما وقتی آموزش میشه این تغییر میکنه، میشه he was scared that someone would steal it. اون میترسید که کسی اونو بدزده. He pretended to be poor and wore dirty old clothes. اون وانمود میکرد. بچه pretend میشه وانمود کردن، چون فعل با قاعده است گذشته که شده ایدی گرفته. میدونید که افعال بی قاعده ایدی نمیگیرند، شکل‌های دیگه ای دارن. یه ویدیو ساختم تمام اون افعال بی قاعده رو تو جمع کردم، برید اون ویدیو رو ببینید. He pretended اون وانمود میکرد که چی؟ که فقیره. and wore هم بچه گذشته wear هست، W-E-R میشه wear.
پوشیدن گذشتهش میشه wore. لباسای چی میپوشید؟ لباسای کثیف و کهنه میپوشید. الان بعضی از این متاسفانه متکدیایی که الان تو شهرها میبینید از همین دستن. People laughed at him but he didn't care. مردم بهش میخندیدن اما اون اهمیتی نمیداد. He only cared about his money. اون فقط به پولهاش اهمیت میداد. One day he bought a big lump of gold. یه روز یک تکه بزرگ طلا خرید. He hid it in a hole by a tree. اونو در چاله نزدیک یه درخت مخفیش کرد. hide میشه پنهان کردن. No one will ever find my gold, he said. اون با خودش گفتش که No one will ever find my gold. هیچ کس نمیتونه طلای منو پیدا کنه. But one night, اما یک شب, a thief saw Paul looking at his gold. اما یه شب یه دزده دید که خلاصه پول بنده خدا داره به اون طلاش نگاه میکنه. And when Paul went home, و زمانی که پول رفت خونه, went گذشته go هست, the thief picked up the lump of gold. اون دزده اون طلا رو برداشت, slipped it into his bag and ran away. slipped it into his bag یعنی سرش داد داخل کیفش یا انداخت داخل کیفش و بعد چی شد؟ ran away میشه فرار کرد. ran away بچه گذاشته run میشه. توضیح دادم. ببین تو همین جمله که الان ما همین دو خطی که الان اینجا داریم رفقای گلم توجه کنید. went و ran میشه افعال بی‌قاعده. چرا؟ چون went گذشته go هست, ran گذشته run هست و pick و sleep. pick میشه برداشتن, sleep میشه سر دادن, قرار دادن. خب که افعال با قاعده هستن ایدی گرفتن. چون sleep آخرش حرف پی داره, یه پی هم اضافه شده دو تا پی یعنی گرفته. یعنی در حالت عادی شما اگه نگاه کنید sleep یه دونه پی داره, اما چون ایدی اضافه شده یه پی هم مامانی بهش اضافه کردیم. اینا یعنی قشنگ این قاعده رو اینجا شما تو این دو تا جمله دیدید. خب بریم ببینیم این بنده خدا پول چه اتفاقی براش میفته. The next day Paul went to look at his gold. روز بعد خلاصه این پول رفت که این طلاش رو نگاه کنه. But it wasn't there. اما اونجا نبود. It had disappeared. ناپدید شده بود. disappeared ناپدید شده بود. Paul cried and cried. پول شروع کرد به گریه و زاری کردن. He cried so loud that a wise old man heard him. اون انقدر بلند گریه میکرد که a wise old man heard him که یه مرد خیلی خلاصه پیر دانا صداشو شنید. And came to help و اومد که کمکش کنه. Paul told him, پول بهش گفتش که the sad tale of the stolen lump of gold. پول بهشون خلاصه ماجرای tale بچه ها میشه قصه, ماجرا. بعد مثلا میشه fairy tale میشه داستانه, مثلا یه داستانی که عرضم به حضور شما تخیلیه, مثلا سیندرلا, مثلا فیلم های دیگه مثلا تو این فضا رو شما وقتی نگاه میکنید مثل شرک بهش میگن fairy tale. خب خلاصه چی شد؟ این این قصه رو برای اون بنده خدا پیرمرده تعریف کرد. فکر کنم این از اون داستانه که یک درسی برای ما میتونه داشته باشه. Don't worry he said. اون بهش گفت که نگران نباش. Get a big stone and put it in the hole by the tree. اون بهش گفتش که یه سنگ رو بیار و تو چاله نزدیک درخت بنداز. بعد پول بهش گفتش که چی؟ چرا؟ What did you do your lump of gold؟ گفتش که چرا این کار رو باید بکنم؟ با تیکه طلات اگه بود مثلا چی کار میکردی؟ I sat and looked at it every day said Paul. پول گفتش که من اون تیکه طلا رو برمی‌داشتم و هر روز بهش نگاه میکردم. بعد اون exactly said the wise old man. اون پیرمردانه گفتش که دقیقاً رفقای گلم ببینید توی فارسی ما وقتی میخوایم قصه تعریف کنیم اول میگیم اون شخص رو میگیم. ببین مثل همین که اینجا شما الان میبینید پاول گفت 2 نقطه, پیرمردانه گفت 2 نقطه. خب منتها تو انگلیسی اینجوری نیست. اون جمله رو میگن داخل کوتیشن قرار میدن, بعد میگن said, بعد اون نفر رو اضافه میکنن. ببینید مثل این 2 تا جمله‌ای که اینجا دارید میبینید. You can do exactly the same with a stone. تو میتونی دقیقاً همین کار رو
با یه سنگ هم بکنی. Paul listened, thought for a moment and then said. پول خیلی با دقت گوش کرد. thought گذشته think، یه لحظه فکر کرد و بعدش گفت yes you're right. بله تو درست میگی. I've been very silly. من خیلی احمق بودم. I don't need a lump of gold to be happy. من واسه خوشحال بودن نیازی به یه تیکه طلا ندارم. خلاصه ببین با یه جمله طرف بنده خدا سر به راه شد. دیگه امیدوارم که از این حرفای خیلی جذاب تو زندگی شما قرار بگیره. بریم بچه داستان بعد ببینیم. Pete the cat I love my white shoes. Pete the cat was walking down the street in his brand new white shoes. Pete گربه. Pete the cat بچه همون میشه پیت گربه. Was walking داشت راه میرفت down the street به سمت خلاص خیابون داشت قدم میزد in his brand new white shoes توی اون کفشای سفید نوش خلاصه داشت قدم میزد. He loved his white shoes so much he sang this song. اون انقدر این کفشای سفیدش دوست داشت که این آواز رو میخوند. I love my shoes, I love my white shoes. همین تکرار میکرد دیگه. من کفشای سفیدمو دوست دارم، من کفشای سفیدمو دوست دارم. خلاصه خیلی خوشش میومده با این کفشش حال میکرده. بعد یهو شد oh no, Pete stepped in a large pile of strawberries. Pete stepped in یعنی پاش رفت توی یک کپه بزرگی توت فرنگی. پایل بچه ها میشه کپه. pile of cloth مثلا یه تپه لباس. pile of strawberries یا هر چیز دیگه. What color did it turn his shoes? حالا کفشاش چه رنگی شده بود؟ Red. Did Pete cry? به نظر شما پیت گریه کرد؟ Goodness no. نه به هیچ وجه. He kept walking along and singing his song. یعنی در نهایت تعجب این پیت نه تنها گریه کرد بلکه به مسیرش هم ادامه داد و این آوازش رو همچنان میخوند. I love my red shoes. I love my red shoes. من کفشه قرمزمو دوست دارم. Oh no. Pete stepped in a large pile of blueberries. بعدش چی شد؟ پیت خلاصه پاش رفت تو یک کپی بزرگ بلوبری. بچه بلوبری آبی رنگه، کوچولو میوه‌هاشن. What color did it turn his shoes? کفشش چه رنگی شدن؟ Blue. Did Pete cry? گریه کرد؟ Goodness no. نه به هیچ وجه. He kept walking along and singing his song. اون در راهش ادامه داد و شروع کرد آوازش رو خوندن. I love my blue shoes. I love my blue shoes. خلاص باید بریم ببینیم آخر این داستان چی میشه با هم دیگه. من کفشه آبیمو دوست دارم. خلاص اول پرسپولیسی بود، بعد شد استقلالی. Oh no. بعدش دوباره چی شد؟ Peter stepped in a large puddle of mud. بچه‌ها خواهش می‌کنم به این کلمات دقت کنید. توی گودال پر از گل پاش رفت. What color did it turn his shoes? کفشش چه رنگی شدن؟ Brown. قهوه‌ای. Did Pete cry? گریه کرد؟ Goodness no. نه به هیچ وجه. He kept walking along and singing his song. بعد به راهش ادامه داد. I love my brown shoes. من کفش قهوه‌ایمو خیلی دوست دارم. و بعد این داستان ادامه پیدا کرد تا اینکه چه اتفاقی افتاد؟ Oh no, Peter stepped in a bucket of water. bucket میشه بعد bucket of water سطل پر از آب. خلاصه پیت رفت داخل یه سطل پر از آب and all of the brown and all blue and all red were washed away. دقت کنید washed away. بعد تمام اون رنگایی که خلاصه بود روی کفشش washed away شد. یعنی چی شد؟ پاک شدن، شسته شدن، رفتن. What color were his shoes again? کفشش چه رنگی بود دوباره؟ White. سفید. But now they were wet. اما الان کفشش خیس بودن. Did Pete cry? Goodness no. He kept walking along and singing his song. اون همچنان به مسیرش ادامه داد و بازم آوازشو میخوند که I love my wet shoes. من کفشای خیسمو دوست دارم. امیدوارم که بچه از این داستان یخی که من اینجوری میخندم شما هم خندتون بگیره. بریم خلاصه ببینیم قضیه چیه. حالا اینجا الان درس اخلاقیش میخواد بده. The moral of each story is no matter what you step in,
The moral of each story. نکته اخلاقی داستان اینه. No matter what you step in، که پاتون توی هر چیزی که رفت، keep walking along، به مسیرت ادامه بده، and singing your song because it's all good. یعنی اینکه هر اتفاقی که افتاد شما به مسیرتون ادامه بدید و آوازتون رو بخونید، چون هیچ مشکلی نیست. بچه به نظرم خیلی داستان جذابی بود، هم خیلی کلمات جدیدی داشت، هم به نظرم درس خیلی خوبی داشت. اگه شما با هم موافقید هم لایک رو بزنید، هم داخل کامنت ها برای من بنویسید. بریم بچه سراغ داستان بعدی. The Magic Paint Brush. The Magic Paint Brush، قلموی نقاشی جادویی. Rose loved drawing. Rose عاشق نقاشی بود. She was very poor. اون خیلی فقیر بود. And didn't have pens or pencils. و هیچ خودکار و مدادی نداشت. She drew pictures in the sand with sticks. اون با چوب روی ماسه نقاشی میکشید. دوستان عزیزم، drew گذشته draw هست به معنی کشیدن. One day، یک روز، an old woman saw Rose and said، یک روز یک خانم پیر، یک پیرزنی خلاصه روز رو دید و گفت Hello, here's a paintbrush and some paper for you. گفتش که بیا این قلم و کاغذ رو بگیر مال تو. Thank you, smiled Rose. روز در حالی که خلاصه لبخند میزد تشکر کرد. و بعد این که نمیشه، یعنی با خودش داشت فکر میکرد. What can I paint؟ چی میتونم نقاشی بکنم؟ She thought، با خودش فکر میکرد چی میتونم نقاشی کنم. She looked around، اون به اطراف نگاه کرد. And saw a duck on the pond، و در داخل برکه یک اردک رو دید. I know I'll paint a duck. فهمیدم یک اردک میکشم. دوستان گلم، خواهش میکنم به کلمه duck، اردک، اگه بلد نبودید، و pond به معنی برکه دقت بفرمایید. So she did، و همین کارو کرد. Suddenly، یه دفعه، the duck flew off the paper and onto the pond. و یهویی اردکی که کشیده بود از کاغذ به بیرون پرید و به سمت برکه پرواز کرد و گفتش که واو، she said. اون تعجب کرد. A magic paintbrush. این قلمو سحرآمیزه. بریم بچه‌ها ببینید این آخرین داستان چی میشه. به نظرم داستان خیلی جذابیه. Rose was very kind girl and she painted pictures for everyone in her village. روز خیلی دختر مهربانی بود. And she painted pictures. اون برای همه اهالی روستا نقاشی کشید. She painted a cow for the farmer. او برای کشاورز یه دونه گاو کشید. Pencils for teacher. برای معلمش مداد. And toys for all the children. و مداد برای همه بچه ها اسباب بازی کرد. خلاصه پادشاه از قلموی سحرآمیز باخبر شد و سرباز فرستاد تا روز رو پیدا کنه. The king heard، این ترجمهش بچه اینجا نوشته شده. The king heard about the magic paintbrush. اون خلاصه پادشاه از قلموی سحرآمیز باخبر شد. And sent a soldier to find Rose. و سربازی رو فرستاد تا روز رو پیدا کنه. Come with me. بیا با من. Said the soldier. اون سرباز بهش گفت The king wants you to paint some money for him. پادشاه میخواد براش مقداری پول نقاشی کنی. ببینید بچه‌ها، همیشه یه سری هستن که از اون موارد چیزایی که دیگران دارن میخوان نهایت سوء استفاده رو ببرن. چقدر بده. But he's already rich, said Rose. اما روز گفتش که اون که الان خیلی ثروتمنده. He only paints to help poor people. من فقط واسه آدمای فقیر نقاشی میکشم. But the nasty، ببینید بچه‌ها، nasty خیلی کلمه جذابیه. Nasty soldier took Rose to the king. اما اون سرباز بدجنس روز رو برد پیش پادشاه. ببینید بچه‌ها، اصلا کلمه بچه‌ها نسلی بدجنس رو ما تو فارسی هم ممکنه خودمونم استفاده کنیم تو روزمره، ولی نسلی یه مقدار معنای منفی تری نسبت به بدجنس داره. یعنی از عرضم به حضور شما بدجنس یه ذره اونورتره به لحاظ زشت بودن. Paint me a tree with lots of money on it. He shouted. اون پادشاه خلاصه داد زد که برای من یک درخت بکش که روی شاخه‌هاش پر از پول باشه. Rose was brave and said, No,
روز خیلی شجاع بود و گفت نه. So the king sent her to prison. به خاطر همین پادشاه اونو زندانی کرد. But اما روز painted the key for the door. یک کلید نقاشی کرد برای در. And a horse to help her escape. اما روز چیکار کرد؟ یک کلید نقاشی کرد، یه اسب خلاص نقاشی کرد برای اینکه بتونه اونجا فرار کنه. The king chased after her. بچه چیس میشه دنبال کردن، تعقیب کردن. خیلی کلمه جذابیه. The king chased after her. خلاص پادشاه رفت دنبالش. And so she painted a big hole and splat. و اون یک ارزم به حضور شما سوراخ بزرگ نقاشی کرد. And splat. و تالاپی خلاصه اون پادشاه افتاد داخل چاله. The king fell in. پادشاه افتاد داخل چاله. Today Rose only uses her magic paintbrush to help people who really need help. حالا روز فقط از قلموی سحرآمیزش برای کمک به آدمایی استفاده میکنه که خیلی به کمک نیاز دارن. خیلی خوب بچه‌ها، بریم یک داستان دیگه هم با هم دیگه داشته باشیم. اگر شما هم از این آدمای خوشقلب مثل روز تو اطرافتون هست، داخل کامنت ها برای من بنویسید که این خوب بودن رو پخش کنیم با هم دیگه. خیلی خوب، اینم بچه‌ها این داستان رو با هم دیگه بخونیم و این آخرین داستان هست که تو این ویدیو تقدیمش رفقای گلم میشه. Pete the cat and his 4 groovy buttons. بریم ببینیم این داستان جذاب که دوره این گربه پیت برگشته، ببینیم چیه. Pete the cat put on his favorite shirt with 4 big, colorful, round, groovy buttons. خلاصه داره میگه که این پیته، این گربه پیرن محبوبش رو پوشید که 4 تا دکمه گرد و شیک و رنگ و بزرگ داشت. خیلی خلاصه دوست داشته. He loved his buttons so much he sang this song. دوباره برگشتیم سر این آقای پیت و این آوازایی که میخونه. اون انقدر عاشق دکمه هاش بود که این آوازا میخونه. My buttons, my buttons, my 4 groovy buttons, my buttons, my buttons, my 4 groovy buttons. groovy بچه ها میشه شیک، خیلی با کلاس. دکمه هام 4 تا دکمه شیکم، دکمه هام 4 تا دکمه شیکم. Oh no. دوباره شروع شد بچه ها. One of the buttons popped off. ببینید چقدر بچه ها قشنگه این جمله. popped off، کنده شد. and rolled away و قل خورد، دور شد. ببینید رفقای گلم، خب این کلمات رو که مثل groovy که شما الان اینجا دارید میبینید، مثل button که میشه دکمه، مثل pop off که میشه کنده شدن، roll away که میشه قل خوردن، در قالب داستان برای شما کامل الان جا میفته. How many buttons are left? 3. 3 تا دیگه. حالا چند تا دکمه مونده؟ 3 تا دیگه. بعد چی میشه؟ 4 minus 1 equals 3. 4 منهای 1 میشه 3. Did Pete cry? Goodness no. Buttons come and buttons go. به هیچ وجه. خلاصه دوره همون داستان قبلیه. پیت گریه کرد. Goodness no. نه، دکمه ها میان و میرن. buttons come and buttons go. He kept on singing his song. بس بازم با آواز خوندنش ادامه داد. دوباره همین داستان تکرار شد با 3 تا دکمه. Another button popped off and rolled away. How many buttons are left? چند تا دکمه مونده؟ 2 تا دکمه مونده. Oh no, another button popped off and rolled away. How many buttons are left? 1. 2 minus 1 equal 1. و اینم خلاصه دوره همین داستان ادامه داره دیگه. Buttons comes and buttons go. دکمه ها میان و میرن. He kept on singing his song. My button, my one groovy button. و خلاصه این داستان همینجوری ادامه داشت که دا گفتش که oh no, my button تا اینکه آخرین دکمه ای هم که داشت the last button popped off، خط آخر بچه ها، and rolled away، آخرین دکمه ای هم که داشت خلاصه کنده شد و قیل خود رفت اونور. بعد گفتش که how many buttons are left؟ چند تا دکمه باقی مونده؟ 0 میشه 0. 1 minus 1 equals 0. 1 منهای 1 میشه 0. Did Pete cry?
buttons come and buttons go. دکمه ها میان و میرن. Pete looked down at his buttonless shirt. حالا چیکار کرد؟ پیت خلاصه به اون looked down یه نگاهی کرد به پیرنش که دیگه دکمه ای نداشت. And what do you think he saw؟ و به نظر شما چی دید؟ His belly button. His belly button. بچه ها belly button میشه ناف. And he kept on singing his song. و اون به این آوازش خلاصه ادامه داد که نافم هنوز سر جاشه. Still have my belly button. یعنی هنوز نافم چی؟ سر جاشه. همه دکمه با این که افتاده ولی نافم هنوز سر جاشه. I guess it simply goes to show that stuff will come and stuff will go. من به گمونم it simply goes این قصه نشون میده که همه چیز میاد و میره. But do we cry؟ اما باید برشون گریه کنیم. Goodness no, we keep on singing. ما باید با آواز خوندنمون ادامه بدیم. مشکلات و تمام سختی ها میاد و میره. ما باید همچنان به این مسیر زندگی با انرژی زیاد ادامه بدیم. امیدوارم که از شنیدن و دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. شما عزیزان ما تو ویدیو بعد میبینم. موفق باشید.